رتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و صلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، عزیزان گران قدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بسیار خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز و ارجمند قرار داریم. عزیزان، موضوع بحث ما عقیده هست و عقیده در پرتو قرآن و سنت. اصلا عقیده چی را میگن و چرا ما عقیده اسلامی را میخوانیم؟ دانستن عقیده در زندگی یک مسلمان چی حکم داره و عقیده چی مقام و منزلت و یا هم چی اهمیتی داره؟ در نخستین برنامه سر از این موضوعات بحث میکنیم. اول کلمه عقیده هست که عقیده در زبان عربی از کلمه عقد گرفته شده است و عقد غالبا در زبان عربی به معنای بستن میشه در بخش مادی و گاهی هم به شکل معنوی استعمال میشه. در بخش مادی وقتی در زبان عربی میخوانیم که عقد فلان الخیط، فلان شخص تاری را با هم بسته کرد، یعنی گره زد. و در اشیاء معنوی میگن عقد فلان شخص عقد نکاح نمود. پس عقد نکاح را به خاطر از این عقد نکاح میگن که بین یک خانم و یک آقایی که با هم هیچ رابطه‌ای نداشتن، بین از اینا یک رابطه مستحکم خانم شوهری پیدا میشه. عقیده اسلامی را چرا عقیده میگن؟ به خاطر از که قلب انسان مسلمانه با خالق متعال بسته میکنه. کسی که عقیده اسلامی را نمیفهمه، به شکلی از اشکال شیطان قلب از را به اشخاص و افراد دیگه وابسته میسازه. اما انسان مسلمان موحد یکتا پرست فقط قلب از او ربط داره، ارتباط داره با خالق یکتا. در اصطلاح علما عقیده را میگن که هر چیزی که قناعت قلبی در او حاصل شوه و در او انسان شک نداشته باشه، او را عقیده میگن. پس وقتی ما مسلمان ها به وجود خالق یکتا ایمان داریم که او دارای صفات خاص است، ذات است موجود، ذات است یگانه، ذات است که دارای صفات عالی هست، در این عقیده ما هیچ شک نداریم. پس این را عقیده توحید اسلامی میگن. حکم عقیده چی هست؟ حکم عقیده نظر به آیت قرآن، وقتی شما بین به سوره محمد و آیت 19 ببینین، در آیت 19 سوره محمد الله سبحانه و تعالی خطاب به رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنن که فعلم انه لا اله الا الله واستغفر لذنبك وللمؤمنین. فعلم، پس بدان ای پیغمبر و هر کسی که شما قرآن عظیم شانه میخوانین و به قرآن عقیده دارین، باید علم داشته باشین. فعلم یعنی بدان و علم داشته باش انه یقینا که لا اله الا الله، نیست هیچ کسی مستحق این که ذاتش عبادت شوه و قانون و شریعتش تطبیق شوه الا الله، بغیر از
الله سبحانه و تعالی. نظر به یه آیت قرآن، یاد گرفتن عقیده اسلامی بالای هر انسان مؤمن فرض عین می باشه و فرق است بین فرض اعتقادی و فرض در سایر عبادات. اگر یک کسی یک عبادتی که عادی هست او را ترک میکنه، مثلا روزه بالای مسلمان فرض است، یک کسی روزه نمیگیره، این از دایره ایمان خارج نمیشه، مسلمان است، مؤمن است، ولی گناهکار است. اما اگر یک کسی با وجود ازی که مسلمان هست در عقیده توحید مشکلی داشته باشه، بناهن ای حتی از دایره اسلام خارج میشه. امام بخاری رحمت الله علیه در صحیح البخاری یک بابی را ذکر میکنن که باب العلم قبل القول والعمل، باب است درباره علم قبل از سخن گفتن و عمل کردن. منظور از امام بخاری دیری با چی هست؟ علامه بدرالدین عینی میگه که منظورش این است که علامه بدرالدین عینی، کسی که صحیح بخاری را تشریح کردن، اونا میگه که منظور این است که پیش از اینکه انسان سخن بگوید و پیش از اینکه یک انسان یک سخنی بگوید، قبل از او باید علم داشته باشه. عمر رضی الله تعالی عنه در مارکت های تجارتی که در اونجا وجود داشت، حتی برای تاجرا و دکاندارا اجازه نمیداد که اونا تجارت بکنن تا زمانی که قواعد و احکام اقتصاد اسلامی را یاد نداشته باشن. به خاطر از اینکه اگر کسی تجارت میکنه و قواعد و احکام اسلامی را نمیفهمه، حتما برای او مشکل در سود و در مسائل دیگه پیدا میشه. وقتی در مسائل اقتصادی اینقدر باید ما دقیق باشیم، شما ببینید که در مسئله عقیده بی‌تفاوتی برای ما چقدر مشکل ایجاد میکنه. به این خاطر دانستن عقیده توحید مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم و فهم صحابه کرام، کسانی که شاگردای مستقیم رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن، دانستن عقیده با در نظر داشت امی سه اصل بالای هر انسان مؤمن یکتاپرست فرض عین است. خب شاید کسی سوال بکند که عقیده اسلامی چی مقام و منزلتی داره؟ مقام و منزلت هر علم به اساس معلوماتی که او علم برای ما تقدیم میکنه می باشه. رشته انجینیری، مهندسی رشته بسیار عالی هست. برای یک مهندس ما در جامعه بسیار ارزش میدیم. چرا؟ رشته از اونا مربوط میشه به ساختمان ها و ما نیازمند ساختمان ها هستیم. وقتی پیش یک دکتر طب میریم، دکتر طب یا طبیب برای ما بسیار ارزش داره. چرا؟ به خاطر معلوماتی که رشته که اونا دارن مربوط میشه به وجود انسان. حال عقیده موضوع چی است؟ موضوع عقیده نسبت به طب، نسبت به هندسه و نسبت به تمامی علوم رتبه و مقام بلند داره. چرا؟ به خاطر آنچه در عقیده بحث میشه موضوع وجود خالق یکتاست، صفات خالق یکتا هست. بنابراین عظمت، منزلت و مقام عقیده اسلامی در معلومات است که درباره خالق یکتا هست. ایمان به ملائکه، ایمان به کتاب‌های آسمانی، ایمان به قدر اندازه خیر و شر از جانب الله، ایمان به معاد، روز قیامت، جنت، دوزخ و غیره. به این اساس اهمیت عقیده در قرآن و سنت برای ما ثابت میشه. اگر سوال شود که عقیده در قرآن و سنت چی اهمیت داره، میشه درباره از او چندین دلیلی را بیان کرد. علما و دانشمندان عرصه عقیده اسلامی به این نظرند که عقیده توحید ارزشش از آب، اکسیژن و غذا کده برتر است.
اگر من آب نداشته باشم و یا غذا و اکسیژن نداشته باشم، تنها زندگی دنیایی من تباه میشه و برباد میشه و شاید من بمرم. اما اگر عقیده نداشتیم، خساره دنیا و آخرت است. هم در دنیا تباهی و بدبختی است و هم در آخرت. چرا؟ در شما اگر آیت 65 سوره زمر را باز بکنین در قرآن عظیم الشان و با دقت این آیت شریف بخوانین، ببینین که الله سبحانه و تعالی میگه که ولقد اوحی الیک، یقینا که وحی شده به سوی تو ای پیامبر صلی الله علیه و سلم، و الی الذین من قبلک، و به کسانی که قبل از شما بودن، لئن اشرکت، اگر شرک بیاوری، لیحبطن عملک، حتما تمام اعمال شما از بین میره، ولتکونن من الخاسرین، و شما حتما از جمله خسران کنندگان می باشین. شما دقیق تر در این آیت ببینین. ما در این آیت شریف یک فعل داریم، یحبطو. یحبطو در زبان عربی به معنای از بین رفتن و نابود شدن است و الله سبحانه و تعالی به پیغمبر اسلام، به شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم خطاب میکنه که ای پیغمبر، لئن اشرکت، اگر خودت چیزی را در ذات الله، در صفات الله، در افعال الله، در عبادت الله و در اطاعت از شریعت الله چیز را شریک کنی، لیحبطن. ببینین یحبطو فعل مضارع هست و به معنای از بین رفتن و نابود شدن است. الله نگفت که اگر شریک بکنی یا کسی را با الله در این 5 چیز شریک بسازی یحبطو عملک، بلکه گفت لیحبطن عملک. از دیدگاه قواعد گرامری شما ببینین لام به معنای تأکید است، یعنی حتما. وقتی میگیم یحبطو ولی میخوایم بر کسی تأکید بکنیم برش میگیم لا یحبطو. وقتی نون در آخرش 2 مرتبه دیگه تأکید میشه، پس 3 مرتبه تأکید صورت گرفت که لئن اشرکت، اگر شرک بیاری، لیحبطن، حتما و حتما 3 مرتبه تکرار میشه، 3 مرتبه تأکید میشه، حتما اعمال تو کاملا نابود میشه و از بین میره. ولتکونن، این قاعده سر تکونو شما می باشین. وقتی میگه لتکونو 1 مرتبه حتما می باشی، لتکونن 3 مرتبه تأکید شد که حتما می باشین شما من الخاسرین، از کسانی که خسران و زیان کردین. خیلی خطرناک است یک کسی نماز میخونه، یک کسی روزه میگیره، یک کسی حج میره، یک کسی عبادت میکنه، تمام عبادات و طاعات از اینا با یک شرک از بین میره و نابود میشه. این خطرناکترین چیز است در زندگی انسان. به خاطر از اینکه ما از نابودی اعمال خوب خود جلوگیری بکنیم، باید عقیده توحید به شکل حقیقی از او باید بفهمیم. در آیت دیگری الله سبحانه و تعالی میگن، این آیت هم در سوره آیت 31 سوره الحج، و من یشرک بالله، الله سبحانه و تعالی میگه که و من یشرک، و هر کسی که شرک بیاره به الله، فکأنما خر من السماء، مثل کسی است که از آسمان سقوط کرده باشه، فتخطفه الطیر، بازی را اختطاف بکنه و بگیره یک پرنده، او تهوی به الریح فی مکان سحیق، و یا هم تندبادی او را به یک جای دوردست پرتاب کنه. پس اگر کسی شرک میاره و شرک وقت پیدا میشه وقتی انسان عقیده
توحید به شکل درست نفهمید. وقتی انسان عقیده توحید درست نفهمید، به شکل از اشکال شرک در وجود ازی داخل میشه، در عقیده و در فکر ازی داخل میشه. پسی از مقام بلند که در نزد الله داره یک انسان یکتا پرست، از اون مقام سقوط میکنه و مثل یک چیز بی ارزش میشه که یک پرنده عادی میتونه او را گرفته و هر طرف با خود ببره. به می خاطر است که انسان هایی که عقیده توحید درست نمیفهمه دشمنای اسلام و یا انسان های بیدین و مشرک دیگه به بسیار سادگی را شکار میکنه، مثل از این پرنده، و مثل باد ایره از صحنه دور میکنه و در یک جای بسیار دور ایره پرتاب میکنه که اصلا از صف مؤمنین و موحدین میبره. دلیل دومی که عقیده توحید بسیار اهمیت داره این هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم 13 سال زندگی که در مکه مکرمه داشتن، تمام زندگی خود وقف توحید کرده بودن و برای آل و اصحاب خود کلمه به کلمه توحید، وحدانیت الله را و صفات الله را بیان میکردن. به می اساس وقتی رسول الله صلی الله علیه و سلم 13 سال توحید درس میده، تمامی آیات قرآن که در عصر مکی نازل شده است در مکه مکرمه قبل از هجرت رسول الله صلی الله علیه و سلم به مدینه، تمامی آیات درباره عقیده توحید است. 10 سال تمام آنچه از نظامهای اقتصادی و سیاسی و اجتماعی و عبادی و اخلاقی و تمام نظامهای اسلام در 10 سال بیان میشه. عقیده 13 سال پیغمبر او را بیان میکنه. چرا؟ به خاطر ازی که اساس، زیربنا و تهداب عقیده هست. اگر عقیده خراب شد، دیوار تا به آخر کج است. تمام عبادات درست نمیشه. آن عبادتی که قبول میشه عبادت حقیقی از انسان موحد یکتا پرست است که خالق خدا با تمام نامها و صفاتش به شکل حقیقی بشناسه و مطابق اسما و صفات الله زندگی بکنه، زندگی عملی. یک حدیث است عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، شخصیت بزرگوار صحابی گران قدر ما ابو هریره رضی الله عنه میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت بادروا بالاعمال الصالحه، شما مبادرت بکنین، پیش دستی بکنین به اعمال صالحه و نیک، فستکون فتن که قطع اللیل المظلم، فتنه های بسیار خطرناک مثل شب تاریک که روشنایی ها را از بین میبره، اینا خواهد آمد. این عصر ما و شما هست. در این عصر چی مشکل است؟ یصبح الرجل مؤمنا و یمسی کافرا. استغفر الله. خیلی خطرناک است و خیلی دردآور است. یک کسی صبح مسلمان می باشه و یمسی کافرا و در عصر و مغرب کافر میشه. و یمسی مؤمنا و یصبح کافرا. شخص دیگه شما میبینین که در شام در عصر با شما نماز میخونه، مؤمن است، و فردای این روز در نماز صبح میبینین که این کافر شده و از دین اسلام خارج شده. چرا؟ به خاطر ازی که تقسیم امت اسلام به فرقه ها و گروه های مختلف، ازدیاد مکاتب فلسفی الحادی، موجودیت احزاب کفری و بیدینی، اندیشه های که انسان از دایره ایمان دور می سازن، این در آخر زمان بسیار زیاد میشه و انسان مسلمان وقتی عقیده توحید درست نفهمه، عقیده در اصل مثل ازی است که یک انسان در کامپیوتر خود وقتی شما انتی ویروس اینستال میکنین، ویروس نمیتونه به کامپیوتر شما صدمه برسانه، و اگر شما
عقیده توحیدی که از قرآن عظیم شان و از احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم و از فهم سلف صالح اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، تابعین و تبع تابعینشان، اینا عقیده درست گرفتن، از او بگیرین. پس در ذهن شما عقیده توحید تمام ویروس های گمراهی های عصر آخر زمان از بین میبره. به این اساس است که عقیده اسلامی دارای این اهمیت است. دلیل سومی که عقیده اسلامی بسیار ارزش داره، عقیده اسلامی، عقیده توحید، انسان از ذلت و خواری و پستی در دنیا و آخرت نجات میده. شما ببینید کسایی که عقیده توحید ندارن، با وجود از اینکه انسان با کرامت است، با عزت است، به ذلیل‌ترین اشیا و ذلیل‌ترین حیوانات و پرنده ها و یا هم چیزای بسیار ذلتبار اینا خود پست میسازن. شما ببینید کسایی هستن به موش سجده میکنن، به درخت سجده میکنن، به چوب سجده میکنن، به سنگ سجده میکنن، او را معبود خود قرار میتن، خود در مقابل از او ذلیل میسازن، به مجسمه یک انسان و حتی به حیوانات مثل مار و شادی و دیگر حیوانات، گاو، به این سجده میکنن. این ذلت نصیب کسایی میشه که عقیده توحید نمیفهمن. اما انسان مؤمنی که عقیده توحید به شکل درست از او میفهمه و هیچ وقت بغیر از بارگاه رب العالمین سر خود حتی انحنا به غیر الله نمیکنه. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدن و گفتن ای رسول الله، در امپراتوری های فارس قدیم وقتی اونجا دیدن که مردم به پادشاه ها و امپراتورها سجده میکنن، خدایگان فلان، خدایگان امپراتور، خدایگان فلان شخص و فلان شخص، به اونا رکوع و انحنا میکنن. از رسول الله پرسان کردن وقتی ما دوست خدا، که منظورشان از دوستشان شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم است، وقتی با او ملاقات میکنیم، ینحنی له، آیا بر از او خدا منحنی بکنن؟ یعنی مستقیم هستم، خط مستقیم، ایر میخوایم کما که منحنی سر خودم بر روزو سر خود خم کنم. رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که لا، اجازه نیست، نه خیر. این عقیده توحید اسلامی هست که بغیر از بارگاه الله به امت رسول الله صلی الله علیه و سلم به هیچ کس سجده اجازه نیست. حتی سجده های احترامی که در امت های قبلی وجود داشت او هم در امت رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. فقط سجده و انحنا از عبادت است که به ذات ذوالجلال شود. ای که چی دلایل دیگه ما به خاطر اهمیت عقیده توحید داریم، ایره در برنامه بعدی خدمت شما عزیزان تقدیم میکنیم. تا برنامه بعدی شما را به ذات ذوالجلال میسپاریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار.
اقتدار آلاء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان عزیز موحد و یکتاپرست، خواهران و برادران گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم جای مسرت است که در خدمت شما عزیزان قرار داریم و باز هم درباره موضوع عقیده توحید صحبت میکنیم. در برنامه قبلی سر اهمیت عقیده توحید و دلایل از او بحث کردیم. تقریبا دلیل اول و دوم خدمت شما و دلیل سوم بیان کردم که چهارمی دلیلی که در عقیده توحید اسلامی اهمیت دانستن عقیده را بر ما نشان میده این هست که عقیده اسلامی انسان از بدبختی دنیا و آخرت نجات میده، سعادت دنیا و آخرت نصیب انسان میکنه. کسانی که عقیده توحید اسلامی درست دارند در زندگی با شخصیت عالی توحیدی زندگی میکنن، سر خود فقط به بارگاه خالق متعال پایین میکنن. سبحان ربی العظیم، سبحان ربی الاعلا، سبحان پاک است ربی پروردگار من العظیم که او بسیار با عظمت است. سبحان، سر خود به زمین میگذاره و میگه سبحان ربی، پاک است رب من الاعلا که دارای مقام بسیار عالی هست. پس عقیده توحید اسلامی سبب از این میشه که انسان در زندگی خود از بدبختی ها نجات پیدا میکنه. ما یک مضمونی داریم به نام روانشناسی اسلامی. در روانشناسی اسلامی وقتی انسان معتقد و انسان بی عقیده را با هم مقایسه میکنن، انسانی که عقیده دارن اگر عقیده شما 10% است، آرامش روانی شما 10% است، و اگر عقیده 50% است، آرامش روانی 50% است، و اگر عقیده 100% است، آرامش روانی هم 100% به شکل موازی به پیش میره. به این خاطر است که انسان هایی که عقیده توحید درست دارن الله برشان آرامش روانی بسیار خوبی نصیب میکنه و در زندگی دنیا همیشه سعادتمندانه زندگی میکنه. اگر الله برش نعمتی را داد، رحمت الله دانسته، از اون نعمت با شکر و سپاس استفاده میکنه، و اگر از نعمت منع میشه و برش داده نمیشه، این انسان مؤمن یکتاپرست منع یا ندادن یا به دست آوردن نعمت از نعمتها را حکمت از حکمتهای خالق خود میدانه. از این خاطر همیشه به قضا و قدر الهی قناعتش حاصل است، تسلیم است و راضی هست، و امی قناعت اساس و ریشه سعادت دنیا هست. در آخرت هم روز قیامت یوم الدین میگن، روز کسانی که اونا دیندار هستن، روز آخرت است. روز آخرت روز دین است، روز ایمان است، روز توحید است، روزی است که یکتا پرستا در اونجا با عزت زندگی میکنه. القارعة ما القارعة و ما ادراک ما القارعة یوم یکون الناس كالفراش المبثوث و تكون الجبال كالعهن المنفوش فاما من ثقلت موازینه فهو في عیشة راضیه. کسانی که ترازوی اعمالشان ثقیل شده، و ثقیل ترین چیز در ترازوی میزان انسان مؤمن عقیده توحید است. لا اله الا الله. لا اله الا الله با امون مفهومه که لا نیست اله هیچ کسی
مستحق ای که ذاتش عبادت شود و شریعت و قانونش تطبیق شود الا الله، بغیر ذات یکتا. بناهن یکی از دلایل اهمیت عقیده توحید و دانستن از او امی هست که انسان که عقیده توحید میفهمه بر از او دو سعادت حاصل میشه، سعادت دنیا و سعادت آخرت. آن کس که تو را شناخت جان را چی کند؟ فرزند و عیال و خانمان را چی کند؟ دیوانه کنی هر دو جهانش بخشی، دیوانه تو هر دو جهان را چی کند؟ یعنی کسی که خالق متعال با عظمتش میشناسه، اگه سعادت دنیا و آخرت نصیب ازی میشه، ولی سعادت دنیا را و سعادت آخرت در رضایت خالق خود احساس میکنه. حتی مؤمنین آخرین و بزرگترین نعمت الله در روز قیامت چی هست که نصیب از اونا میشه؟ وقتی برشان تمام نعمتهای دنیا داده میشه، خالق متعال بر از اینا میگه که یک نعمت بزرگی که اون نصیب شما میشه در جنت الهی، و هی است که خالق متعال به شکل که به ذات و عظمت و جلال از او شایسته هست، لیس کمثله شیء، تشبیه نمیکنیم با دیدن مخلوقات، باز اونجا هستن که انسان ها او خالق متعال خود در روز قیامت میبینن. وجوه یومئذ ناظره، وجوه یومئذ ناظره، روحایی هستند که در روز قیامت ندرت و زیبایی و شادابی نصیب از اونها میشه. الی ربها ناظره، به طرف خالق یکتای خود نظر میکنن. این است اهمیت و ارزش عقیده توحید که الله نصیب مؤمنان موحدین یکتا پرست میکردن. آخرین و پنجمین دلیلی که عقیده توحید اسلامی بسیار ارزش داره و دارای اهمیت بسیار زیاد است برای یک انسان، این هست که در عقیده توحید، خود عقیده توحید زیربنای سایر اعمال است و سبب تقویت دیگر اعمال میشه. مثلا چرا یک کسی با بسیار اخلاص و دقت نماز میخوانه، در 10 دقیقه 15 دقیقه درکات نماز میخوانه و قطرات اشک از چشمان از او جاری میشه، با محبت، با امید، با خوف، همه در قلب ازی هست. ولی برعکس از او کسی دیگه نماز نمیخوانه. او کسی که نماز نمیخوانه مشکلش اصلا در عقیده هست. اگر عقیده توحید قوی داشته باشین، این عقیده انسان مسلمان به بزرگترین اعمال دیگی که هر قدر سخت باشه، و انها لکبیرة الا علی الخاشعین، نماز بسیار بزرگ است، بسیار سخت است، الا علی الخاشعین، مگر بر کسانی که اونا خاشعانه در مقابل خالق یکتا سر خود به زمین میگذارن. پس هر عبادت دیگیره از پایین ماشینی که کنترل میکنه و او رو در حرکت میاره عقیده هست. عقیده تهداب است، زیربنا هست، اساس است، محرک است، در حرکت میره و تمام اعمال دیگر عقیده جور میکنه، تصحیح میکنه و قوی میسازه. به این خاطر هر قدر عقیده قوی داشته باشیم، به مو اندازه بیشتر به عبادات خالق متعال، الایمان بدء و سبعون شعبه، به 70 و چند شعبه از شعبات ایمان نائل میشیم، عبادت میکنیم. و هر قدر عقیده کس ضعیف شد، به مو اندازه دیگر عبادت ها ضعیف میشن و بالاخره از بین میرن. پس اگر میخواهیم که خالق متعال عبادت بکنیم همون قسم که شایسته هست، باید عقیده توحید خدا بیشتر و مستحکمتر مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم بگردانیم. اگر کس عقیده درست نداشت، شیطان
به شکل از اشکال از عبادت خالق او را به عبادت مخلوق میکشانه. به عوض استعانت و استغاثه به بارگاه خالق او را به استعانت و استغاثه به مخلوق میکشانه. به عوض این که سر ذلت به خالق یکتا پایین بکنه، خدا به سر ذلت در مقابل یک مخلوقی که از خود از که ذلیل‌تر است به او پایان میکنه. پس اهمیت عقیده در این است که عقیده هر عمل دیگر را تقویت میکنه. اگر عقیده قوی بود اخلاق قوی تر میشه. اگر عقیده قوی بود عبادات و معاملات قوی تر میشه. به اندازه قوت عقیده قوت دیگر اعمال زیادتر و بیشتر میشه و به اندازه ضعف و خرابی عقیده اعمال بدتر میشه. کسانی که عقیده درست ندارن و لاف از دینداری میزنن اونا غلط میکنن. ترسن نرسی به کعبه اعرابی که این ره که تو میروی به ترکستان است. سوال دیگه که مطرح میشه و این است که اصول و اساسات عقیده در قرآن و سنت چیست؟ در قرآن عظیم شان و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم 3 اصل برای عقیده توحیدی وجود داره. اصل اول اصل ایمانی هست. اصل ایمانی که 6 بخش داره: آمنت بالله و ملائکته و کتبه و رسوله و الیوم الاخر و القدر خیره و شره من الله تعالی و البعث بعد الموت. آیت قرآن این موضوع رو برای ما تشریح میکنه در سوره 285 سوره بقره: آمن الرسول بما انزل الیه من ربه والمؤمنون. آمن الرسول، ایمان آورد رسول، بما انزل الیه من ربه، با آنچه که نازل شده از جانب پروردگارش، والمؤمنون و مؤمنان همچنان، کلون تمامی آنان، آمن ایمان دارن بالله و ملائکته و کتبه و رسوله لا نفرق بین احد من رسله و قالوا سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. دومین اساس از اصول یا اساسات ایمان اصل عملی هست. دومین اصل عملی هست. اصل عملی چی هست؟ که انسان مسلمان با آنچه که عقیده داره باید به او عمل بکنه. و قضا ربک، و فیصله نبود پروردگارت، الله تعبدوا الا ایاه، که شما عبادت نکنین الا ایاه، مگر او را. پس کسانی که عقیده توحید درست دارن زندگی عملی از اونا فقط به عبادت خالق متعال میشه. آیا سجده عبادت است؟ بله عبادت است. و قضا ربک، و فیصله نمود پروردگارت، الله تعبدو، این که شما عبادت نکنین الا ایاه، مگر خالق یکتا را. عبادت خالق یکتا در سجده، در رکوع، در نظر، در قربانی، در ذبح حیوانات، تمام از اینا عبادت هاست که انسان مسلمان وقتی این آیت قرآن میخوانه این عبادت ها را هر کدامش عملی میکنه. و بالوالدین احسانا، و باز حکم الله هست که به والدینتان نیز احسان بکنین. این اصل دوم ما که هست 2 بخش داره. یکی مربوط میشه به توحید عبادات الله و قضا ربک الا تعبدوا الا ایاه، که فقط باید به الله عبادت شود. و بخش دوم از او مربوط میشه به تطبیق شریعت الله. ان الحکم الا لله، حکم حاکمیت نیست مگر مخصوص الله هست. و در ختم آیت میگه الله تعبدوا الا ایاه، پس تطبیق حاکمیت الهی نیست شامل عبادت است. پس ما عبادات در بخش سایر عبادات نماز و روزه و رکوع و سجده و نذر و قربانی و اینا داریم.
و عبادت های دیگی داریم که مربوط به تطبیق شریعت الله هست. این الحکم الا لله، شما در سوره یوسف آیت 40 میخوانین که این الحکم نیست حاکمیت الا لله، مگر این که خاص مخصوص الله هست. امر کرده الله تعبدو، که شما عبادت نکنین، یعنی عبادتی که مربوط به حاکمیت میشه، الا ایاه، مگر الله را. ذالک، این اسلوب زندگی که شریعت الله در زندگی شما تطبیق شود، الدین القیم، ای هست دین استوار و ثابت. ولکن اکثر الناس لا یعلمون، ولکن اکثریت مردم نمیدانند. پس در اینجا در اصل دوم دو امر اساسی شامل میشه که یکی مربوط به عبادت است و دومش مربوط به تطبیق احکام شریعت الهی است. اصل سوم اصل اخلاقی می باشه. اصل سوم اصل اخلاقی است. در اصل اخلاقی انسان مسلمان به اساس عقیده توحیدی که داره، اخلاقیات با آنچه که در معتقدات او از او است مراعات میکنه. ادب و اخلاق با کتاب الله، ادب و اخلاق با خالق یکتای ما الله سبحانه و تعالی، ادب و اخلاق با رسول الله صلی الله علیه و سلم و تمامی پیامبران، ادب و اخلاق با ملائکه الله، ادب و اخلاق با آنچه که در قرآن عظیم الشان من حیث یک اصل اعتقادی بر ما بیان شده است. ادب با روز آخرت، بحث بعد الموت، و ادب با اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم که الله بر ما اونا را معرفی کرده. لقد رضی الله عن المؤمنین، الله در قرآن عظیم الشان کسانی را که با رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت کردن در بیعت رضوان زیر شجره، لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره، در اینجا که بیشتر از 1400 یا 1500 صحابی رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار دارن و کبار صحابه ابوبکر صدیق، عمر فاروق، عثمان ذوالنورین، علی ابن ابی طالب و کبار صحابه مهاجرین و انصار اینجا قرار دارن. اینا با رسول الله بیعت میکنن و در این بیعت آیت قرآن نازل میشه که بر از اونا دو صفت میده که لقد رضی الله عن المؤمنین، اینا مؤمن هستن، الله بر ما معرفی کردن و الله از همین مؤمنین راضی هستن. پس یک اصل قوی اعتقادی، اصل اخلاقی با معتقدات است. ما اخلاق با خالق خود، با کتاب‌های آسمانی، با پیامبران، با اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، با معاد و با جنت و با دوزخ، حتی دشنام دادن دوزخ و قبر از دیدگاه اخلاقی درست نیست. پس همه آداب در مقابل آنچه در معتقدات ما هست به اونا ادب و احترام میکنیم. به اون شکل گفتم. به می خاطر است که زمان یک شخص در یکی از مجالس امام طبری رحمه الله در شأن نزول ای آیت قرآن که ولئن سألتهم لیقولون انما كنا نخوض و نلعب، در آیت 65 و 66 سوره التوبه شما دقیق ای آیت قرآن ببینید که در این آیت قرآن الله سبحانه و تعالی در مورد کسانی که استهزاء به مقدسات، به معتقدات میکنن، آنچه که در قرآن و سنت درباره از اونا
و در پاکی از اونا و در عصمت از اونا و در خوبی از اونا و در ایمان از اونا بحث شده، اینجا الله متعال میگه که کسانی که در مورد از اونا بی‌ادبی میکنن ولئن سألتهم، و اگر شما از اونا سوال بکنین، لیقولن انما كنا نخوض و نلعب، میگویند که ما خوشگذرانی میکردیم و ما ساعت تیری و بازی میکردیم. قل بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم برشان، اب الله، آیا شما به الله و آیاته و آیات الله و رسوله و رسول الله کنتم تستهزئون، شما استهزا میکنین؟ لا تعتذروا، شما آزار پیش نکنین، قد کفرتم بعد ایمانکم، شما بعد از ایمانتان کافر شدین. ببینین اینجا این شخصی که این آیت در مورد از او نازل شده، امام طبری در شأن نزول این آیت شریف نوشته میکنه که یک شخصی از منافقان به عوف ابن مالک رضی الله عنه گفت که اونجا البته مجلسی بوده، در این مجلس رسول اکرم صلی الله علیه و سلم و تعداد از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم از یکی از غزوات برمیگردن و اونا وقت در یک جای توقف میکردن، فرصت غنیمت شمرده تلاوت قرآن میکردن و ذکر و عبادت میکردن. در اینجا امام طبری میگه که شخص از دور اشاره میکنه به عوف ابن مالک، میگه که این قاریان قرآن، یعنی کسایی که قرآن عظیم شان تلاوت میکنه، میگه اینا را نمیبینی که از ما نفسانی تر، زبانهای دروغگوتر و در میدان جنگ از همه ترسوتر هستند. ببینین 3 کلمه خطرناک، از ما نفسانی تر یعنی زیاد نفس خدا خوش دارن، دروغگوتر بسیار دروغ میگن العیاذ بالله، و سومیش ترسو اینا را خطاب کرده. اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم نفسانی، دروغگو و ترسو خطاب میکنن. عبدالرحمن ابن عوف صحابی دیگه بر از این شخص میگه که ای منافق، تو پیغمبر و اصحاب پیغمبر این قسم الفاظ استعمال میکنی؟ من میرم و پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم امین سخنان تو را به رسول الله میرسانم. عوف رضی الله تعالی عنه میگه که عوف به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم میره تا او را خبر بده. عبدالرحمن ابن عوف، عبدالله ابن عمر رضی الله عنه میگه که ما دیدم، یعنی در این لحظه است پیش از اینکه عبدالرحمن ابن عوف به نزد رسول الله صلی الله علیه و سلم بیاید و درباره از این منافق صحبت بکنه که شما ببینین که برای پیامبر و اصحاب پیغمبر این قسم الفاظ زشت را استعمال میکنه، قبل از اینکه او برسه از عرش پیام توسط جبریل امین به رسول الله صلی الله علیه و سلم با شکل عاجل میرسه. و عبدالله ابن عمر رضی الله عنهما میگه که ما دیدم امی شخص منافق پیغمبر میخوایش و برش ابلاغ میکنه آیت قرآنه، میگه من برش میبینم که پیغمبر بالای شتر خود سوار است و امی منافق در کمربند شتر رسول الله صلی خود آویزان کرده و در زیر پایش جغله ها در حرکت هستند، کشان کشان، و بالا سعی میکنه و صدا میکنه یا رسول الله انما كنا نخوض و نلعب، و رسول الله صلی الله علیه و سلم از بالای شتر برایش میگه که اب الله و آیاته و رسوله کنتم تستهزئون، شما به الله و به رسول الله و به آیات الله استهزا میکنین، لا تعتذروا، عذر نکنین، قد کفرتم بعد ایمانکم، شما بعد از ایمانتان، بعضی که ادعا میکردی که من مسلمان هستم، لا اله الا الله میگم، محمد رسول الله میگم، ولی به اساس بی ادبی و بد اخلاقی و با این الفاظ زشتی که شما استعمال کردین بر از اینا، قد کفرتم بعد ایمانکم، لا تعتذروا، عذر نخواین، عذر شما قبول نمیشه، شما بیدین هستین و مرتد شدین، قد کفرتم، یقینا که شما کافر شدین به خاطر بی ادبی. از این خاطر یکی از اصول و یکی از اساسات عقیده توحید ادب و اخلاق است. با آنچه به او عقیده داریم ادب داریم با خالق متعال سبحانه و تعالی، در شأن از او
امو سخنایی را میگیم که در قرآن گفته شده. نصفه کما وصف نفسه، همو قسم الله را توصیف میکنیم مثل که خودش خود توصیف کرده. او وصفه رسوله، یا رسولش او را توصیف کرده. چرا؟ سبحان ربک رب العزت عما یصفون و سلام علی المرسلین. پاک است رب تو، رب با عظمت، اما یصفون، از این توصیف هایی که انسان های بیدینی که مخالف منهج قرآن و سنت هستند کلمات را به اون نسبت میدن. و سلام علی المرسلین، چرا سلام است بر پیغمبرا علی المرسلین؟ به خاطر از اینا که پیغمبرا فقط در مورد خالق متعال با آنچه که برشان وحی میشد از او سخن میگفتن. و ما ینطق عن الهوا ان هو الا وحی یوحى. پس ادب و اخلاق با پیغمبرا و ادب و اخلاق با ملائکه و ادب و اخلاق با کتاب‌های آسمانی منزله غیر تحریف شده و ادب و اخلاق با اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم و ادب و اخلاق با آنچه در قرآن آمده است از ذکر معاد، جنت و دوزخ، صراط و قنطره، به تمام از اینا با نهایت ادب و اخلاق و حتی ادب و اخلاق با تابعین و تبع تابعین رضی الله و رحمهم الله اجمعین، با اینا با بسیار ادب و اخلاق مراعات کردن جزء اساسی عقیده توحید و یکتاپرستی هست که الله متعال بر ما نصیب بکنه. در قسمت این آیت قرآن امام جساس میگه که در این دلالت است بر این که لعب کننده و انسان جدی در اظهار کلمه کفر مساوی می باشند. یعنی امام جساس رحمه الله میگه که اگر کسی در مورد مسائلی که مربوط به عقیده توحید و یکتاپرستی میشه، اگر کسی به شکل جدی در اینجا کدام گپ میزنه و یا هم با لعب و ساعت تیری و خوشطبی و فکایی گپی را میزنه که در اونجا بوی از کفر است، این مساوی هستند. امام جساس رحمه الله تعالی ایره میگن به شرطی که در آن اکراهی وجود نداشته باشد، زیرا منافقان استدلال نمودن که آنان این کلمات را به شکل لعب و بازی گفتن. شما ببینین کسی که به لعب و بازی که خودش اعتراف میکنه که جدی نیست، ولی در مقابل پیامبر و اصحاب پیامبر بیادبی میکنه، اتو آیت قرآن نازل میشه. بدا به حال کسانی که به شکل جدی به پیغمبر و به اصحاب پیغمبر توهین میکنن. اگر اصحاب پیغمبر زشت باشن، مرتد شون و یا صفات زشت دیگی داشته باشن، در حقیقت این صفات برمیگرده به شخص پیغمبر، زیرا معلم و مربی کامیاب کسی است که شاگردای کامیابی را تربیت کرده باشه. دوستان عزیز، خواهران و برادران گران قدر، ای بود داشته های امروزی برنامه عقیده در پرتو قرآن و سنت که خدمت شما دوستان تقدیم شد. تا برنامه بعدی باز هم وقتی در خدمت شما قرار میگیریم، شما را به خالق یکتا میسپاریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل
ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، دوستان عزیز، خواهران و برادران محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. شکر است به خالق یکتا، خالقی که بر ما توفیق داد که عقیده توحید بفهمیم و خدمت دوستان عزیز تقدیم بکنیم. عزیزان، توحید به معنای یگانگی، یکتایی و حکم نمودن به یگانگی خالق یکتا هست و در اصطلاح عقیده اسلامی توحید در 5 نقطه خلاصه میشه. اول، وحدانیت و یگانگی الله در ذاتش. الله سبحانه و تعالی در سوره اخلاص که سوره توحید هم گفته شده هست می فرماید قل، بگو ای پیغمبر، هو الله احد، الله ذات یگانه هست. الله صمد، الله ذات بی‌نیاز است. لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد، نه کسی را زاده و نه کسی از او زاده شده هست و کسی هم شریک و همتا و مثل او نیست. زمانی که در عصر جاهلیت یهودیا بودن، نصرانیا بودن، مشرکین قریش بودن، مشرکینی که در امپراتوری های فارس و روم بودن، به شکل از اشکال در توحید مشکل داشتن. نصرانی ها با وجود از اینکه خود پیروان عیسی مسیح علیه السلام می دانستند، لکن وقالت النصارى المسیح ابن الله، اینا می گفتن که مسیح پسر الله است. یهودیا که ادعا می کردن که ما پیروان موسی یکتاپرست هستیم، ولی با گذشت زمان منحرف شدن. و قالت الیهود عزیر ابن الله، بعضی از طایفه های یهود می گفتن که عزیر پسر الله است. مشرکین قریش اینا ادعا می کردن که پیروان ابراهیم و اسماعیل هستند، اولاده این دو پیغمبر هستند و حتی می گفتن که ما کسانی هستیم که کلید کعبه در نزد ماست، خدمت حجاج میکنیم. ولی ادعا میکردن که پیروان ابراهیم بت شکن هستند، ولی خودشان بت می ساختند و به بتها سجده میکردند. مشرکین حبشه به قبرهای شخصیت های بزرگ خود همون کاری را میکردن که بت پرستا در مقابل بت میکردن. فرق بین مشرکین قبر پرست حبشه و مشرکین بت پرست قریش در همی بود که قریشی ها مجسمه اشخاص نیک ساخته بودن، پرستش میکردن، ولی در حبشه قبرهای از اونا را پرستش میکردن. یهود و نصارا هم لعنت شدن. لعن الله الیهود و النصارا اتخذوا قبور انبیائهم مساجد.
اونا لعنت شدن به خاطر از اینکه قبرهای پیغمبرای خود سجدگاه ساختن، به پیغمبرها سجده میکردن. در امپراتوری های فارس و روم مشکلشان ای بود که اونا در فارس قدیم ثنویت وجود داشت، به دو خدای، یکی ایزد و یزدان و دیگرش اهریمن یا شیطان باور داشتن. اونا ثنویت داشتن، به دو خدا باور داشتن و نصرانی ها تثلیث داشتن که به 3 خدا باور داشتن. به می شکل در روم قدیم نیز عقیده هایی که پرستش ژوپیتر و مجسمه ها و بت ها و بالاخره حتی امپراتورهای خود به نام خدایگان امپراتور فلان عبادت می کردن. زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم مبعوث شدند، مردم پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدند. در اوج شرک، ثنویت فارسی ها، تثلیث نصرانی ها، 360 مجسمه پرستی قریشی ها، قبر پرستی حبشی ها و یهود و نصارا، ذهنیت ها را در عرصه توحید مغشوش و خراب ساخته بود. آمدن پیش رسول الله صلی الله علیه و سلم و گفتن صف لنا ربک، تو پروردگارت برای ما توصیف کن. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم منتظر وحی شد. جبریل میآید و با رسول الله صلی الله علیه و سلم پیام الهی را میاره که قل، بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، هو الله، او خالقی که ما او را پرستش میکنم، الله احد، ذات یگانه هست. در اینجا ثنویت فارسیان و تثلیث نصرانی ها از بین برده شد. الله الصمد با این آیت قرآن او عقیده بت پرستا و قبر پرستا که ما نعبدهم الا لیقربونا الی الله از بین برده شد. الله نیازی به مقربین و نیازی به سکرتر و رئیس دفتر و بادیگارد ندارد تا به نزد مقربین از او برویم و یا او را به پادشاه ها تشبیه کنیم. الله الصمد، اعتقادات بت پرستی و قبر پرستی از بین برده شد. لم یلد ولم یولد، اعتقادات کسانی که عزیر پسر الله و یا مسیح پسر الله میدانستند و یا هم مریم مادر الله میدانستند، این اعتقادات از بین برده شد. ولم یکن له کفوا احد، و کسانی که بتها و مجسمه ها و قبرها را شریکان الله میدانستند، اعتقادات از اونها هم از بین برده شد. و سوره اخلاص امی پیام خود بیان کرد که قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. دومین بخش عقیده توحید عزیزان سروران من، دومین بخش عقیده توحید، توحید صفات است. قرآن عظیمشان صفات را به خالق متعال بیان میکنه که به جلال و عظمت و بزرگی از او شایسته است. رب عظیم است، رب الاعلا است، رب است که اسماء و صفاتی داره که مشابهت با مخلوقات نداره. لیس کمثله شیء. قسم سوم افعال است که خالق متعال به خود نسبت داده است و عقیده توحید افعال خالق متعال بیان میکنه، افعالی که به جلال و عظمت خالق یکتا شایسته است. و قسم چهارم توحید عبادت است، عبادت خالق یکتایی که
مستحق عبادت است. او نیست هیچ معبود مستحقی که با او عبادت از عبادت ها صورت بگیره. یگانه هست در عبادتش. و قسم پنجم توحید اطاعت از شریعت الله هست که این الحکم الا لله. پس دوستان عزیز، این 5 قسم توحید در قرآن عظیم شان ذکر شده است. آنچه برای ما مسلمان ها ضرور است که این اقسام توحید از قرآن عظیم شان بگیریم. ولی گاه علمای عقیده امی 5 قسم اقسام توحیدی که در قرآن عظیم شان هست با تفاصیلی که داره ایره در 3 بخش اساسی تقسیم کردن و بعضی علما با 4 بخش تقسیم میکنن که بعضی بخش ها را تحت دایره دیگه بخش ها میره. که مثلا علمایی که به 3 بخش تقسیم میکنن اونا میگن که توحید ربوبیت است که افعال خالق متعال بیان میکنن، و توحید الوهیت است که افراد الله بالعباده و افراد الله بالطاعه، یگانگی الله در عبادتش و یگانگی الله در اطاعتش. پس اونا توحید الوهیت به 2 بخش عبادت و اطاعت تقسیم میکنن. و قسم سومیش توحید یا یگانگی الله سبحانه و تعالی است در اسما و صفاتش. به این اساس بهتر است به همون منهجی که علمای اسلام به خاطر فهم دقیق از این تقسیم بندی ها را تا شاگردا و کسانی که استفاده میکنن از کتابایشان این برشان آسان تر شود. در غیر از اون توحید الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم شان قسمی که در اول گفتم به ذات الله سبحانه و تعالی و صفات الله و افعالش و اطاعتش و عبادتش این ذکر شده و ما آیاتی در این راستا داریم. در بخش اول توحید ربوبیت است که رب کی را میگن؟ رب به معنای مالک است، به معنای صاحب است، به معنای مدبر است، کسی که تدبیر امور کائنات میکنه. پس رب تربیه کننده هست، تربیه کننده حقیقیه که ما را در شخصیت و در ساختمان وجودی ما تربیه کرده. و شاید کسی سوال کنه که مادر و پدر، بر مادر و پدر این تربیت کی داد تا فرزند تربیه بکنه؟ پس کسی که تربیت میکنه رب حقیقی ما رب العالمین است. چرا؟ الحمدلله، حمد و ثنا و صفت خاص برای الله هست که رب العالمین که پروردگار عالمیان است. الرحمن یعنی الله مخصوص حمد مخصوص الله هست به خاطری که رب العالمین است. صفت دومش الرحمن است، صفت سومش رحیم است، صفت چهارمش که مالک یوم الدین است. پس رب العالمین، رب کسی است که خلق کننده، روزی دهنده و تدبیر کننده هست. به می خاطر قرآن الحمدلله رب العالمین میگه. یک تن از دانشمندان که به معنای ربوبیت برای ما یا رب بیان میکنه، اونا میگن که رب کسی است که خلق کننده، روزی دهنده، تدبیر کننده. اما معنای ربوبیت در اصطلاح افراد الله، یگانگی الله سبحانه و تعالی است فی افعاله، در افعالش. پس انسانی که در ربوبیت الله متیقن است او کسی است که به یگانگی الله در افعالش عقیده داره. افعال الله سبحانه و تعالی
که در قرآن عظیم شان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت هستند. در آیات قرآن مثل که پیشتر خواندیم الحمد لله رب العالمین و بالاخره این رب که دارای صفات افعال زیادی هست، این باز در آیات دیگه قرآن یک یک بیان شده و رسول الله صلی الله علیه و سلم هم ربوبیت الله سبحانه و تعالی را در حدیثی که ابی داود روایت میکنه و شیخ ناصر الدین البانی رحمه الله او را حدیث حسن گفته است. عن ابی سلمة ابن عبد الرحمن ابن عوف قال سألت عائشة ام المؤمنین، میگه من سؤال کردم از عایشه مادر مؤمنان، به ای شیء کان رسول الله صلی الله علیه و سلم یفتتح صلاته، با چی رسول الله صلی الله علیه و سلم نمازش را آغاز میکرد؟ اذا قام من اللیل، وقتی که شب بر میخواستن. قالت کان اذا قام، گفت رسول الله صلی الله علیه و وقتی که بر میخواست کبر تکبیر میگفت و یقول و میگفت اللهم رب جبریل، یا الله ای پروردگار جبریل امین، و میکائیل و ای پروردگار میکائیل، و اسرافیل فاطر السماوات والارض عالم الغیب و الشهاده. ببینین اینجا ربوبیت الله در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان میشه. پس افعال الله در قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم به دو شکل هستند: افعالی که به الله ثابت شده اند و افعالی که از الله نفی شده اند. پس ما مسلمان ها مکلفیت داریم که افعال خالق متعال بشناسیم و مکلفیت داریم که افعال مخلوق هم بشناسیم و مکلفیت داریم که افعال خالق به مخلوق نسبت ندهیم و مکلفیت داریم، چهارمین مکلفیت در افعال مخلوق به الله نسبت ندهیم. پنجمین مکلفیت افعال خالق از مخلوق تقاضا نکنیم و ششمین مکلفیت افعال خالق با افعال مخلوق و افعال مخلوق با افعال خالق تشبیه نکنیم. دقیقاً 6 قاعده اساسی در افعال است. قاعده اول، باید افعال خالق متعال بشناسیم. الله افعال را به خود نسبت داده که در قرآن عظیم شان به الله ثابت هستند. قسم دوم، افعال مخلوق بشناسیم که افعال مخلوق افعال هستند که به عاجزی و بیچارگی و ناتوانی مخلوق دلالت میکنه. سومی قاعده ای است که افعال خالق به مخلوق نسبت ندیم. افعال خالق شناختیم، افعال مخلوق شناختیم، افعال خالق به مخلوق نسبت نمیدیم. و افعال مخلوق، چهارمی قاعده برعکس از او، افعال مخلوق به خالق نسبت نمیدیم. چرا نسبت دادن افعال خالق بر مخلوق در اینجا شریک نمودن مخلوق در خصوصیات الله هست و این شرک است در افعال. و نسبت دادن افعال مخلوق بر الله بی‌ادبی هست به شأن خالق متعال، چرا که افعال مخلوق دلالت به عجز و بیچارگی و مخلوق بودن از اونا میکنه. و قاعده پنجمی است که افعال خالق از مخلوق تقاضا نکنیم و فعلی که مربوط الله هست، مخصوص الله هست، از الله او را میخوایم، پس از مخلوق تقاضا نمیکنیم. و قاعده ششمی ای است که افعال خالق متعال با افعال مخلوق تشبیه نمیکنیم و افعال مخلوق با افعال خالق تشبیه نمیکنیم. لیس کمثله شیء. حالا این باید افعالی که بر الله بر خود ثابت کرده در قرآن عظیم الشان، پس این افعال است که فعل اول از او خلق کردن است. الله سبحانه و تعالی در آیات متعددی قرآن عظیم الشان، مثلا در آیت 29 سوره بقره میگه هو الذی خلق لكم ما فی الارض جمیعا، الله ذات است که بر شما خلق کرده در زمین تمامی آنچه که هست. هو الذی خلق، الله ذات است که خلق نموده است، لکم برای شما، ما فی الارض جمیعا آنچه که در زمین است تمامی.
ثم استوى الى السماء فسواهن 7 سماوات و هو بكل شيء علیم. در آیه دیگه قرآن الله سبحانه و تعالی این تشریح میکنه و توضیح میکنه که الله سبحانه و تعالی خالق هست که برای یک کسی پسر میده، برای یک کسی دیگه دختر میده، برای یک کسی اردوش میده و برای کسی دیگه هیچ کدامش نمیده. اونها را عقیم میسازه. یهب لمن یشاء. برای بعضی کسا ذکور برشان میده. پس خلق کننده الله هست. پس ما باید این فعل خلق کردن الله را باید بشناسیم و این فعل به مخلوق نسبت ندهیم. حالا کسانی که به نزد غیر الله میره، چی پیش یک مجسمه میرن و چی پیش یک قبر میرن و از او بچه و یا دختر تقاضا میکنن و طلب میکنن، اینا در حقیقت صفت خلق کردن الله را مخلوق میده و اینجا شرک در صفت خلق کردن الله پیدا میشه. مخلوق در فعل خلق کردن الله شریک کردن و این شرک است در ربوبیت. و متاسفانه کسانی که عقیده توحید درست نمیفهمن این مشکل برشان پیدا میشه. و حتی بعضی کسایی هستن خود مسلمان هم میگیرن، ولی مشکلشان در این است که همین کسی که خود مسلمان میگیره حتی در بعضی حالات خانم خود صفت ربوبیت برش میده. برای خانم خود میگه که اگر مرتبه دیگه دختر خانه تو پیدا شد، دختر به دنیا آوردی، من تو را طلاق میدم. غیر مستقیم به این عقیده هست که در دختر شدن یا پسر شدن این طفل مادر نقش داره. مادر میتونه که تغییر بده، میتونه پسر بیاره ولی این دختر میاره. پس انسان مسلمان نباید افعال خالق متعال به مخلوق نسبت بدهد، بلکه خلق کننده الله هست. برای کسی پسر میده، برای کسی دختر میده، برای کسی اردوشه میده، برای کسی هیچ کدامش نمیده. این است فعل خلق کردن الله که انسان مسلمان مؤمن یکتا پرست باید وحدانیت الله را در فعل خلق کردن الله متعال باید در نظر داشته باشه. عزیزان گرامی قدر، فعلای دیگی که مربوط الله هست که ما باید او را بشناسیم و او را به مخلوق نسبت ندهیم و او را از مخلوق تقاضا نکنیم. افعال زیادی هست و او افعال باید با افعال مخلوق تشبیه نکنیم. افعال دیگی هم هستن که در برنامه بعدی خدمت شما دوستان عزیز توضیح خواهد شد. تا برنامه بعدی شما را به خالق یکتای متعال، خالق خلق کننده که برای کسی پسر میدهد، برای کسی دختر میدهد، برای کسی هر دوش میده و برای کسی هیچ یک نمیده و خالق است که از او حق نداریم ادباً که این سوال هم بکنیم. یقضی فیصله میکنه هر قسمی که خواسته باشه و تدبیر میکنه هر قسمی که خواسته باشه. شما رو به او خالق یکتا میسپاریم تا برنامه بعدی. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع
بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. سروران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. امیدواریم خوش و صحتمند باشین و با درسای عقیده خیلی تشکر میکنم. متشکرم که شما تا این لحظه با همراه ما هستین و درسای عقیده را با بسیار دقت گوش میگیرین. واقعا عقیده توحید قلب روشن میسازه. نور است که در قلب مؤمن جای میگیره. وحدانیت حقیقی خالق یکتا را احساس میکنه و آرامش و سکون نصیب انسان مؤمن میشه که خالق متعال نصیب همه ما و شما بگردانه. در برنامه قبلی درباره افعال خالق متعال بحث کردیم که 6 قاعده اساسی را بیان کردیم که افعال خالق باید بشناسیم و افعال مخلوق هم بشناسیم. افعال خالق به مخلوق نسبت ندهیم و افعال مخلوق به خالق نسبت ندهیم. افعال خالق از مخلوق تقاضا نکنیم و افعال خالق به افعال مخلوق و افعال مخلوق با افعال خالق تشبیه نکنیم. 6 قاعده اساسی. فعل خلق کردن یکی از افعال خالق متعال بود که برای یکی پسر، برای یکی دختر، برای یکی اردوش، برای یکی هیچ کدامش. پس انسان مسلمان موحدی فعل الله را وقت شناخت فقط اولاد است. الله میخواه. زکریا علیه السلام وقتی در عالم اسباب ازدواج میکنه ولی صاحب فرزند نمیشه، پیغمبر است. حال خود پیغمبر محتاج است به داشتن فرزند. دست دعا به بارگاه خالق یکتا بلند میکنه. چرا؟ پیغمبر است، میفهمه که خلق کننده الله هست. هیچ کسی برای کسی پسر داده نمیتونه. پس زکریا علیه السلام با وجود مقام عصمت و معصومیت، با وجود از اینکه پیغمبر الله هست، باز هم به بارگاه الله که خالق است محتاج است. ربی میگه ای پروردگار من، ای پروردگار من، اینی وحن العظم منی، استخوانایم بسیار ضعیف شدن، موهای سر من سفید شده. عاجزی خدا به الله با فعل ربوبیت الله توسل میکنه پیغمبر با صفت از صفات الله که ربوبیت الله هست و میگه ربی ای پروردگار من. و باز توسل میکنه با عاجزی خود. اینی وحن العظم منی، استخوانان پوسیده شده. واشتعل الرأس، سرم هم شیبه سفید شدن. ولم اکن بدعائک، ما در دعای تو پروردگارا که به مخلوق مراجعه کرده باشم شکاوت نکردیم. عقیده توحید خدا و عبادت خاص خدا به الله توسط 3 چیز توسل میکنه زکریا علیه السلام. صفت ربوبیت الله، رب، توسط ایمان و عقیده درست خود ولم اکن بدعائک رب شقیا، و توسل میکنه به حالت عاجزی و بندگی خود. 3 قسم توسل است. الله بیان میکنه در قرآن عظیم الشان و به الله میگه که
برای من فرزندی نصیب کن من لدنک، از بارگاه خودت، چون تو خالق هستی، خلق کننده هستی، تو هستی فرزند میدی برای هر کسی. من پیغمبر برای کس فرزند دادن نمیتونم، خود محتاج فرزند هستم. و الله ایره بیان میکنه در قرآن که ما از این آیت قرآن درس بگیریم که خلق کننده الله هست و کسی دیگه نمیتونه برای کس پسر یا دختری بده. و حتی شخص پیغمبر که در جامعه بلندترین مقام و رتبه داره، خودش برای فرزند وقتی نیاز داشت به بارگاه الله مراجعه میکنه. در اینجا هست که خود پیغمبر با صفات الله و با ایمان خود و به حالت عاجزی خود به بارگاه الله توسل میکنه. این الله بر ما عقیده درست صحیح زکریا علیه السلام بیان میکنه. پس ما مسلمان ها باید فعل خلق کننده الله را بشناسیم که الله خلق کننده است. الله خالق کل شیء، الله خلق کننده همه است. کسانی که ایره میفهمند به مخلوقی مراجعه نمیکنن، ولو که مخلوق پیغمبر باشه، ولو این مخلوق ملائکه باشه، ولو این مخلوق فرزند و ذریه پیغمبر باشه، ولو که این مخلوق ولی از اولیاء باشه، نمیتونن که فعل خالق داشته باشن. دومی فعل از افعال الله سبحانه و تعالی فعل حفظ کردن است. الله سبحانه و تعالی حفظ کننده آسمان ها و زمین است. در آیت 41 سوره فاطر میخوانیم که الله سبحانه و تعالی بیان میکنه فعل حفظ کردن خدا که ان الله، یقینا که الله سبحانه و تعالی یمسک السماوات والارض، حفظ میکنه. امساک به معنای حفظ کردن و نگه داشتن است. یمسک السماوات والارض ان تزولا، نگه میداره آسمان ها و زمینه که زائل شون، از بین برن. و باز الله میگه ولئن زالتا، و اگر زائل شون و از بین برن به قدرت الله، این امسکهما من احد من بعده، نمیتونه که نگه بداره هیچ کسی بعد از الله. انه کان حلیما غفورا، یقینا که الله سبحانه و تعالی حلیم است و بخشاینده است. پس انسان مؤمن موحد یکتا پرستی که این آیت قرآن درست فهمیده باشه، که عقیده خود از قرآن و سنت بگیره، میفهمه که اگر افغانستان است، اگر ایران است، اگر تاجیکستان است، حفظ کننده از او الله هست. اگر کدام قریه و دهکده هست، حفظ کننده از او الله هست. بناء این فعل از افعال الله را به مخلوق نسبت نمیدهد کسی که عقیده خود از قرآن میگیره. اما وقتی قرآن ترک شد و قرآن نخواندن و این آیت قرآن نفهمیدن، باز ادعا میکنن فلان شهر فلان شخص حفظ میکنه. خب قبل از موجودیت این شخص این شهر وجود داشت، حافظ او وقت کی بود؟ اگر کسی مخلوق را حافظ کائنات قرار میده که عالم هستی را این مخلوق حفظ میکنه، در فعل حفظ کردن الله این مخلوق شریک کردن و این شرک است در ربوبیت الله. فعل دیگه از افعال الله سبحانه و تعالی فعل مالک بودن الله هست. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان در آیت 17 سوره المائده الله سبحانه و تعالی میگه که ولله ملک السماوات والارض و ما بینهما، مالکیت آسمان ها و زمین، ولله، خوب دقیق شوین، ولله ملک السماوات والارض و ما بینهما، الله خاص برای الله هست مالکیت آسمان ها و زمین
و آنچه در بین آسمان ها و زمین است یخلق ما یشاء، خلق میکند آنچه را خواسته باشد. والله علی کل شیء قدیر، و الله بر هر چیز قدرتمند است. پس مالک ای کائنات خالق متعال ذات یکتا هست. الله خالق است و الله مالک از اینا هست، مالکی که تصرف داری کائنات میکنه. انسان مؤمنه که بر ربوبیت الله ایمان داشته باشه، مالک ای کائنات، مالک جهان، ای جهان و جهان دیگه که آخرت است، خالق متعال میدانه. ولله ملک السماوات والارض، خاص لام. ببینین در گرامر عربی وقت لام داخل میشه تخصیص معنا میده. ولله، و خاص و مخصوص الله هست مالکیت آسمان ها و زمین. ما مالکیت حقیقی نیست، مالکیت مجازی هست. مالکیت انسان مالکیت موقت است، گاهی به دست من هست، گاهی به دست کسی دیگه هست. اما مالک حقیقی تمام کائنات ذات خالق یکتا هست. ولله، به خاص برای الله هست. ملک السماوات والارض، مالکیت آسمان ها و زمین. از جمله افعال الله سبحانه و تعالی فعل تنفیذ اوامر بدون ضرورت به وسایل. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان می فرماید انما امره اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. انما، یقینا که امره، امر الله سبحانه و تعالی، اذا اراد شیئا، وقتی چیز را اراده بکنه، ان یقول له، وقتی بر از بگوید که کن فیکون، شو، پس می شود. بناء تنفیذ اوامر الله بدون ضرورت به وسایل، ای از افعال الله هست. الله اوامرش را بدون ضرورت به وسایل دنیایی که وسایل مخصوص انسان ها هست. الله سبحانه و تعالی اذا اراد شیئا ان یقول له کن فیکون. وقتی انسان آیت قرآن بفهمه، از بحث های عقلانی فلسفی که زاده مکاتب فلسفی بتپرستی هست، از این اجتناب میکنه. الله وقتی این کائنات خلق میکنه، اذا اراد شیئا، وقتی که اراده نمود، ان یقول له کن فیکون، پس او میشه. پس ضرورت نیست اینجا که قبل زی الله، ای ساختن انسان با ساختن الله تفاوت میکنه. مخلوق یک چیز را از یک تغییر یک اصل به یک اصل دیگه تغییر میده. از درخت دروازه میسازه، مخلوق است که نیاز داره به دروازه تا که از چوب ازی، نیاز داره به درخت تا از چوب ازی دروازه بسازه. اما خالق متعال ذات یکتا اذا اراد شیئا، وقتی که اراده یک چیز میکنه، برش میگه که کن شو فیکون، پس میشه. این است یک فعل از افعال الله، تنفیذ اوامرش بدون نیازی به وسایل، که باید انسان مسلمان عقیده داشته باشه. دیگر فعل از افعال الله سبحانه و تعالی فعل تدبیر و تصرف است. یدبر الامر من السماء الى الارض، تدبیر میکنه. یدبر، تدبیر میکنه الامر، امور را، من السماء، از آسمان ها، الى الارض، تا به زمین. پس مدبر تمامی امور از آسمان تا به زمین الله سبحانه و تعالی مالک است، مدبر است و او ذات هست که تدبیر از این امور میکنه. و آیات قرآن دیگه در این راستا زیاد است. خلق السماوات والارض بالحق یکور اللیل عن النهار و یکور النهار علی اللیل و سخر الشمس والقمر هو یحیی و یمیت. این تمام افعال الله هست. یعنی الله ذات مالک متصرف کائنات. انسانی که مالکیت الله را و تصرف الله را فهمید،
باز اینجا شرک دست تصرف پیدا نمیشه که فلان پرنده فلان زیارت برای ما فلان آسیب میتونه برسانه، فلان شخصی و یا قبر فلان شخصی برای ما میتونه کدام نفع و یا ضرری برسانه. چرا؟ مالک متصرف الله هست، او هست که در کائنات تصرف میکنه. پس این افعال الله را دانستن در صفای اعتقادی انسان تأثیر بسیار زیاد داره. فعل روزی دادن الله هست. یرزق من یشاء، الله ذات است که رزق میده هر کسی را که خواسته باشه او را رزق میده. رزاق الله هست، روزی دهنده الله هست. پس کسانی که به مخلوقی به خاطر ای که بر من روزی برسانه سرخم میکنه، در حقیقت صفت رزاقیت الله را به مخلوق داده. دیگه فعل از افعال الله سبحانه و تعالی شفا دادن است، شافی الامراض است. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم شان سخن از سخنان ابراهیم علیه السلام نقل میکنه که ابراهیم علیه السلام با وجود از اینکه خودش پیغمبر است، دو پسرش اسماعیل اسحاق علیهم السلام هم پیغمبر هستند و حتی شخص رسول الله صلی الله علیه و سلم از ذریه ابراهیم علیه السلام است. ابراهیم علیه السلام بیان میکنه که و اذا مرضت وقتی که من خودم مریض شم فهو یشفین، الله مرا شفا نصیب میکنه. حکمت در چی است که خالق متعال این قول ابراهیم علیه السلام در قرآن عظیم شان برای ما و شما نقل میکنه و بیان میکنه؟ حکمت دی والله اعلم همی هست که برای ما بفهمانه که ابراهیم با وجودی که پیغمبر اول العزم است، ابو الانبیا پدر پیغمبرها هست، نمیتونه برای کسی شفا بده. خودش اعتراف میکنه که شافی الامراض الله هست، شفا دهنده الله هست. اذا مرضت، وقتی که من که پیغمبر هستم و پدر پیغمبرها هستم مریض میشم، فهو یشفین، الله شفا میده. وقتی کسی این فعل از افعال الله را که فعل شفا دادن است بشناسه، باز به قبر نمیره تا او قبر او را شفا بده. پیش چوب نمیره که این چوب بر ازی شفا بده. پیش مرده نمیره که او را شفا بده. چون هیچ شخصی از پیغمبر که در رتبه بلند نداره، لکن خود پیغمبر و پدر پیغمبرها میگه که خودم که مریض شم الله مرا شفا میده. درست است در عالم اسباب دوا میگیریم، پیش دکتر میریم، معاینه میکنیم، تداوی میکنیم، ولی دکتر شفا داده نمیتونه. به این خاطر است که شما در هر شفاخانه وقتی میرین، در هر بیمارستان شما میرین، در اونجا یک جای دیگه مخصوص مرده ها وجود داره. روزی از یک طبیب پرسان کردم، از یک پزشکی، شما در افغانستان غالبا بالای بیمارستان شفاخانه نوشته میکنن. گفتم شما چرا بالای این بیمارستان شفاخانه نوشته کردین در حالی که در داخل اونجا مردخانه هست؟ او به خاطر چی هست؟ گفت به خاطر این که ما برای مردم میفهمانیم که شفا به دست ما نیست. ما معاینه میکنیم، ما تشخیص میکنیم، ما معالجه میکنیم، اما شفا دهنده الله هست. اگر شفا داد به این دروازه خارجش میکنیم و اگر شفا نداد به مردخانه و اتاقی که مخصوص مرده ها هست در اونجا او را داخل میکنیم. پس یکی از افعال خالق متعال فعل شفا دادن است و فعلی است که انسان مؤمن باید او را بشناسه و فقط به خالق متعال، به الله سبحانه و تعالی این فعل نسبت بده. دیگر از جمله افعال الله سبحانه و تعالی اجابت کننده دعا هست. رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که الدعاء هو العباده، دعا عبادت است و الله میگه وقال ربکم ادعونی. در اینجا یک نقطه بسیار مهم است. الله میگه که
ادعونی امر میکنه. ادعو فعل امر است. دست دعا بلند بکنین. اینجا میگه ادعونی به بارگاه من. بس شما دست دعا را فقط به بارگاه من بلند کنین. ادعونی استجب. الله میگه استجب، ای انا استجب لکم. الله میگه من اجابت میکنم. ادعو دست دعا بلند بکنین نی به بارگاه من و من اجابت میکنم. و رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که الدعاء هو العباده. دعا عبادت است. و ما در هر رکعت نماز به الله تعهد میکنیم که یا الله ایاک نعبد، خاص برای تو عبادت میکنیم. پس کسی که این آیات قرآن بفهمه هیچ وقتی دست دعا به مخلوق بلند نمیکنه، ولو که این مخلوق پیغمبری از پیغمبرها باشه. ما وقتی به زیارت مرقد رسول الله صلی الله علیه و سلم میریم فقط سلام اونجا برشان میتیم، اما رو به طرف قبله کرده به بارگاه الله دست دعا بلند میکنیم. پس دعا عبادت است و حق الله است. لا اله الا الله همین معنا را میده که نیست هیچ کسی مستحق هیچ عبادت، مستحق هیچ اطاعت که به عوض الله اطاعت شود. الا الله، هیچ کسی مستحق نیست بغیر از الله. پس اطاعت و عبادت مخصوص الله هست و دعا عبادت است. الله سبحانه و تعالی در آیت دیگه میگه که اما یجیب المضطر اذا دعا. کی میتونه انسان را که در حالت اضطراری قرار دارد او را اجابت بکنه؟ و یکشف السوء، کی میتونه که بدیهای از او را دور بکنه؟ هیچ کس نمیتونه بغیر از ذات خالق متعال که انسان مسلمان واقعی کسی است که دست دعا را فقط به بارگاه خالق متعال بلند میکنه. چرا با الله تعهد کرده با کلمه خواندن که پروردگارا بغیر از ذات تو به کسی دیگه عبادت نمیکنم، و در هر رکعت نماز تعهد میکنه که یا الله بغیر از ذات تو دست دعا را عبادت را هیچ عبادت را به دیگری نمیکنم، خاص پروردگارا تو را عبادت میکنم. الله متعال برای همه ما شما توفیق نصیب بکنه که اطاعت و عبادت مخصوص الله بگردانیم و من حیث یک مؤمن موحد یکتا پرست واقعی در روز محشر، در روز معاد حشر شویم. عزیزان سروران گران قدر، تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما قرار میگیریم شما را به خالق منان میسپاریم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا
على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. عزیزان گران قدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خواهران و برادران عزیز، در درس گذشته ما و شما پیرامون افعال خالق متعال، افعالی که به خالق متعال سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم نسبت داده شده است. سر از این افعال صحبت کردیم که انسان یکتاپرست و مؤمن باید این افعال بشناسه. الله رب السماوات و الارض است، پروردگار آسمان ها و زمین است. این خالقی که پروردگار آسمان ها و زمین است، این خالق چندین صفتی داشت. یکی از صفتهای خالق متعال سبحانه و تعالی صفت خلق کردن بود که الله خلق کننده آسمان ها و زمین است، شفا دهنده هست، روزی دهنده هست، پناه دهنده هست و افعال دیگه که ما در برنامه قبلی خدمت شما دوستان گران قدر تقدیم کردیم. امروز نوبت میرسه به افعالی که در قرآن و سنت از خالق متعال سبحانه و تعالی نفی شدند که انسان مؤمن موحد یکتاپرست باید این افعال به خالق نسبت نتن. ما باید این افعال بشناسیم و به خاطر از که عقیده ما جور شود، این افعال باید به خالق متعال نسبت نتیم. مشکل اساسی یهودیا و نصرانیا و کسانی که قبلا بودن که کافر شدن، علتشان همی بود که اونا به وجود خالق متعال باور داشتن، ولی به اساس نسبت دادن بعضی از افعال زشت به خالق متعال اینا کافر شدن و سبب لعنتشان شد. چرا؟ بعضی افعالی که شایسته خالق متعال سبحانه و تعالی نیست، او را به خالق نسبت دادن سبب شرک و کفر میشه. خب این که کدام افعال است که ما او را باید به خالق متعال سبحانه و تعالی نسبت ندهیم، موضوع برنامه امروزی ما و شما هست که ان شاء الله تعالی سر از او بحث میکنیم. الحمدلله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. افعالی که در نزد به خالق متعال او را نسبت دادن میتونیم دو قسم افعال هستند. افعالی که به شکل تفصیلی در قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم بیان شدن. افعال به شکل تفصیلی با مثال ها بیان شده که ما و شما باید او را به خالق متعال نسبت ندهیم. بعض افعال دیگه هست که به شکل اجمالی از خالق متعال سبحانه و تعالی نفی شدند که ما باید او افعال به شکل اجمالی به خالق متعال نسبت ندهیم. خب افعالی که از خالق متعال سبحانه و تعالی نفی میشن و به شکل تفصیلی هستن، اول فعل از افعال فعل دختر داشتن است. چون مشرکین مشکلشانی بود که مشرکین قریش برای الله سبحانه و تعالی نسبت دخترها را میدادن. الله سبحانه و تعالی در سوره هود در آیت 107 میفرماید: اعوذ بالله من الشیطان الرجیم و یجعلون لله البنات و یجعلون، و مردمای مشرک اهل جاهلیت برای الله پسران را دختران را نسبت میدادن و بر از او دختران میگردانیدن. الله متعال میگه سبحانه، پاکیست او را، و لهم ما یشتهون، و برای خودشان آنچه که اشتها داشتن. و اذا بشر احدهم بالانثى، وقتی برای خود از اینا بشارت داده میشد که خانه شما دختری تولد شده، ظل وجهه مسودا، بازروی از او سیاه میگشت، و هو کظیم، در حالی که بسیار در حالت غضب بود. این سوره آیت شریفی که خدمت شما مخواندم سوره نحل است و آیت
57 و 58. حالا شما خوب دقت بکنین که مردم عصر جاهلیت دختر برای خود علاقه نداشتن، ولی به اساس بیادبی که میکردن به خالق متعال سبحانه و تعالی نسبت دختر میدادن. بناهن خالق متعال سبحانه و تعالی ایره از خود نفی کردن و ما مسلمان هایی که مسلمان های موحد و یکتا پرست هستیم، ما باید به خالق متعال سبحانه و تعالی نسبت دختره ندیم، به خاطر از که دختر داشتن صفت مخلوق است و صفت مخلوق به خالق نسبت دادن یا فعل مخلوق به خالق نسبت دادن بیادبی به خالق متعال است و این سبب کفر و ارتداد و بیدینی میشه. فعل دیگه که ما او را نمیتونیم به خالق متعال نسبت بدیم فعل پسر داشتن است. الله سبحانه و تعالی از داشتن پسر بی نیاز است، نیازی به پسر نداره و پسری را به دنیا یا فرزندی را به دنیا ناورده است. یهود و نصارا با وجود از اینکه ادعای ایمان میکردن به خاطر همین بی‌ادبی مشرک شدن و کافر شدن، به خاطر از اینکه به خالق متعال اونا نسبت پسر یا دختر دادن، مثل که وقالت الیهود عزیر ابن الله وقالت النصارى المسیح ابن الله. اینا کلشان به خاطر بیدینی و گمراهی این کار کردن. دین مقدس اسلام که اساس عقیده مسلمان ها را از قرآن و سنت میگیره، برای مسلمان ها ادب کامل در این راستا نشان میده. ما مسلمان ها با اساس ادبی که با خالق متعال دادیم چیز را به خالق متعال نسبت نمیدهیم که به جلال و عظمت خالق متعال شایسته نباشه. سومین فعل که فعل نفی شریک داشتن است که الله سبحانه و تعالی شریک از خود نفی میکنه و قل الحمد لله. الله سبحانه و تعالی در سوره اسراء آیت 111 می فرماید که وقل و بگو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم الحمد لله، حمد و ثنا و صفت خاص بر الله است، الذی او ذاتی که لم یتخذ نگرفته است ولدا کدام فرزنده ولم یکن له شریک فی الملک و نیست برای او شریک در مالکیتش ولم یکن له ولی من الظل و کبره تکبیرا. پس در این آیت شریف الله سبحانه و تعالی برای ما و مسلمانا، برای کسانی که میخواین عقیده توحید قرآنی داشته باشند و مطابق منهج قرآن و سنت عقیده خود آراسته بسازند تا در روز قیامت در جمله موحدین و یکتاپرستا حشر شوند، الله سبحانه و تعالی همین خطاب برشان میگه که شما او ذات را حمد و ثنا و صفت بگویین که او ذات فرزندی نگرفته و در مالکیت از او شریک نیست. چهارمین فعلی که او را باید از الله سبحانه و تعالی به شکل تفصیلی نفی کنیم و مثال از او در قرآن عظیم الشان آمده هست، نفی خسته شدن و خواب کردن است. مقدمات خواب که ما او را پینگی یا خستگی میگیم قبل از خواب و یا خود خواب. الله سبحانه و تعالی در سوره بقره آیت 255 می فرمایند اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الله لا اله الا هو الحی القیوم. الله لا اله نیست هیچ کسی مستحق این که ذاتش عبادت شود و شریعت و قانونش تطبیق شود الا مگر هو او که الله هست. الحی زنده حقیقی است، القیوم قائم و نگهدار کائنات است،
لا تأخذه نمیگیرد او را سنتون مقدمات خواب ولا نوم و نه هم خواب. به این اساس ما مسلمان ها عقیده توحید قرآنی امی هست که ما مسلمان ها مطابق امی آیت قرآن عقیده داریم که خالق متعال سبحانه و تعالی ذات قوی هست، ذات با عظمت است، زنده حقیقی هست. بناهن خواب و مقدمات خواب اشیایی است که عاجزی و بیچارگی مخلوق نشان میده. و وقتی ما و شما میبینیم که یک مخلوق مسکین بیچاره که خسته میشه، من مخلوق وقتی خسته میشم یک شب خواب نمیکنم، به فردای از او مرا مقدمات خواب میگیرن، میخوایم بیدار باشم ولی بالای من خواب میه. پس این عاجزی ما هست. و وقتی من خواب میکنم، خواب در حقیقت مثل مرگ است. از این خاطر صبح وقتی از خواب بیدار میشیم میگیم الحمدلله الذی احیانا بعدما اماتنا و الیه النشور. الحمدلله الذی احیانا، حمد و ثنا و صفت به او ذات است که ما را زنده کرد. یعنی خواب مثل مرگ است. پس وقتی در اول آیت میگه که الله لا اله الا هو الحی القیوم، ذاتی که زنده حقیقی هست، بناهن این ذاتی که زنده حقیقی هست و کنترل قائم است به امور تمام کائنات، یک لحظه هم از کنترل از اینا غافل نمیشه. پس او ذات است با عظمت که لا تأخذه سنة ولا نوم. او ذات است که نه او را خواب میگیره، نه مقدمات خواب و نه هم خواب. پس این از عقیده درسته که کسی میخواه که از قرآن عظیم الشان عقیده خود بگیره. و اکثرا گفتیم خدمت شما دوستا که مشکل یهود و نصارا در این نقطه بود که بسیاری وقتا بیادبی میکردن و بیادبیشان امی بود که بعضی از افعال را به خالق متعال نسبت میدادن که او شایسته ذات ذوالجلال نبود و نیست. به می شکل شبیه داشتن، خود شبیه داشتن یک فعل از افعال است که دلالت به عاجزی و بیچارگی میکنه. ما مخلوقات شبیه و مثل داریم. چرا؟ ما مخلوق هستیم، اما خالق متعال لیس کمثله شیء. به می خاطر است که الله سبحانه و تعالی نفی میکنه کفو و یا شریک را با خود. ولم یکن له کفوا احد. سوره اخلاص قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. همچنان از صفات یا افعالی که از خالق متعال نفی شده هست به شکل تفصیلی در قرآن عظیم الشان، فعل عاجز شدن است. خالق متعال سبحانه و تعالی عاجز نمیشه. عاجزی برای ما مخلوقات است. با عاجز هستیم، بسیاری کارها را کرده نمیتونیم، اما خالق متعال سبحانه و تعالی در سوره فاطر آیت 44 برای ما مسلمان ها قدرت و عظمت خود بیان میکنه و میفرماید و ما کان الله لیعجزه من شیء. و ما کان الله، و نیست الله سبحانه و تعالی و یا شایسته نیست به الله سبحانه و تعالی لیعجزه که عاجز بگرداند او را من شیء چیزی فی السماوات در آسمان ها ولا فی الارض و نه هم در زمین. انه یقینا که الله سبحانه و تعالی کان علیما قدیرا، هست ذات بسیار دانا و ذات بسیار قدرتمند. عاجزی صفت مخلوقات است و انسان هایی که خود درک میکنن که عاجز هستیم به مخلوق بودن خود قناعت دارن.
و این صفت ضعف و عاجزی که مربوط به ما مخلوقات است، این را به خالق متعال سبحانه و تعالی نسبت نمیدهیم. به خاطر چی؟ به خاطر ازی که الله ذات با عظمت است و هیچ چیز خالق متعال عاجز ساخته نمیتونه و اگر کسی نسبت ای فعل به الله میته، در حقیقت بی‌ادبی بزرگ به خالق متعال میکنه که این سبب کفر و بیدینی از میشه، که چنانچه یهود و نصارا به این مشکل مبتلا شدن. شما اگر کدام وقت کتاب های امروز که در بازار یافت میشه به نام بایبل میگن، بایبل کتاب است که نصرانی ها دارن، دو بخش دارن، یک بخشش عهد قدیم است Old Testament و یک بخشش عهد جدید است New Testament. Old Testament یا عهد قدیم تورات، New Testament یا عهد جدید ای چی است؟ ای اناجیل هست. اینا هر دوی زیر یک جای کردن، Old و New، به نام بایبل و در عربی و فارسی را کتاب مقدس میگن. در عربی میگن الکتاب المقدس و در فارسی میگن کتاب مقدس. خلاصه ای که یهودی ها مشکلشان نصرانی ها چی است؟ که در این کتاب آنچه که یهودی ها تحریف کردن و آنچه که خود نصرانی ها تحریف کردن در بین از این کتاب است. و مشکل ازی است که افعال را به خالق متعال نسبت میدن که این افعال مخصوص مخلوقات است و حتی بر مخلوقات بسیار زشت است و این است که به خاطر این عمل اینا به کفر و شرک مبتلا شدن. دیگه از جمله صفاتی که به الله سبحانه و تعالی باید نسبت داده نشود، ثقیل بودن حفظ کردن یا سخت بودن حفظ کائنات. الله سبحانه و تعالی در آیت 255 سوره بقره می فرماید که وسع کرسیه السماوات والارض ولا یؤوده حفظهما. ولا یؤوده حفظهما یعنی برای او گران نیست حفظ آسمان ها و زمین و هو العلی العظیم و الله ذات عالی مرتبه و ذات با عظمت است. وقتی ما مسلمان ها عقیده داریم که الله سبحانه و تعالی ذات علی هست، العلی العظیم، مقام عالی داره و ذات با عظمت است، امی علت است که ما مسلمان ها عقیده داریم که خالق ما در کنترل و حفظ آسمان ها و زمین کدام مشکلی بر از او پیدا نمیشه، زیرا خالق با عظمت ذوالجلال است. و کسانی که نسبت عاجزی را به خالق میتن، ای در حقیقت بی‌ادبی در مقابل خالق متعال است. از جمله صفات دیگه صفت نفی صفت ظلم هست. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان این فعل از خود نفی کرده. در سوره کهف در آیت 49 الله سبحانه و تعالی می فرماید ولا یظلم ربک احدا. ولا یظلم، و ظلم نمی کند ربک پروردگار تو احدا هیچ یکی را. پس الله سبحانه و تعالی هیچ وقت ظلم بالای مخلوقات نمی کنه، چون ذات عادل است، بر هر کس مطابق اعمال خودش پاداش و یا جزا میده. ولا یظلم ربک احدا. بناء ما مسلمان ها به اساس این احکامی که در قرآن عظیم الشان هست و همچنان افعال دیگی که ذکر شده به شکل مختصر خدمتتان عرض میکنم. نفی خستگی، مثل که یهودی ها ادعا کردن که العیاذ بالله خالق متعال خسته شد. در سوره قاف آیت 38. در سوره قاف آیت 38 وقتی یهودیان به الله نسبت دادن که الله العیاذ بالله آسمان ها و زمین وقت خلق کرد در روز هفتمی
خسته شد و استراحت کرد. الله سبحانه تعالی نفی این صفت ضعف از ذات متعال خود بیان کرد و فرمود و ما مسنا من لغوب، و برای ما کدام خستگی رخ نداده هست. و به این شکل است که این افعال است که ما این را باید به شکل تفصیلی از الله نفی بکنیم. بعضی از افعال دیگه هست که چون الله سمیع است، برعکس سمع الله بصیر است، برعکس بصر، بناء هر صفت که به عظمت الله سبحانه و تعالی دلالت میکنه، بناء برعکس از او که دلالت به عاجزی و ضعف میکنه، این به شکل تفصیلی تمام از اونا به شکل اجمالی از خالق متعال نفی میشه که انسان مسلمان عقیده شمی باید باشه و امی عقیده را می داشته باشه مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم که آنچه که برای خالق متعال شایسته نیست او را به شکل اجمالی از خالق متعال نفی میکنه بدون از اینکه هر کدام از این را نام گرفته شود. چرا اگر ما بعضی افعال به شکل تفصیلی نفی میکنیم، خود اینمی تفصیل از اینکه است یک نوع بیادبی است. من براتون یک مثال میگم، مثال کوچکشی است. مثلا شما یک انسان است، برای این انسان بگین که فلان شخص عالم است، دانشمند است و عاقل است. بنابراین ضرور نیست که برای او بگین که این شخص دیوانه نیست، این شخص لوده نیست، این شخص فلانی نیست، این شخص فلانی نیست. امی که شما گفتین که عالم است و عاقل است، بنابراین این شخص امی کفایت میکنه. تفصیل نفی ازی در مقابل مخلوقات بیادبی است، پس برای خالق متعال هم ما در کل افعال منفی را به شکل تفصیلی، مثل که بعضی از متکلمین و بعضی مردمای گمراهی را تفصیلی بیان میکنن از دیدگاه عقیده اسلامی، از دیدگاه عقیده قرآن و سنت، این به خالق متعال شایسته نیست. به این خاطر ما آنچه را که الله خودش در قرآن عظیم شان و رسولش در احادیث مبارک چی کردن، تفصیل دادن، او را تفصیل میتیم و آنچه که اجمالا از خالق متعال نفی میشه به شکل اجمالی او را نفی میکنیم تا ای که نهایت ادب با خالق متعال حفظ داشته باشیم و به این شکل عقیده خود حفظ بکنیم. این بود برنامه امروزی شما دوستان عزیز و گرانقدر. تا برنامه بعدی که باز هم در خدمت شما قرار خواهیم گرفت، شما را به خالق یکتا میسپاریم و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و صحبه اجمعین. اما بعد، سروران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. باز هم جای خوشی و شکر است به خالق متعال سبحانه و تعالی که فرصت دیگه پیدا کردیم تا
برنامه ای از برنامه های عقیده توحید اسلامی را، عقیده در پرتو قرآن و سنت، خدمت شما دوستان عزیز تقدیم بکنیم. عزیزان، وقتی انسان مسلمان میخواد که عقیده درست داشته باشه، خصوصا بحث های ما شما سر افعال خالق متعال سبحانه و تعالی هست که در قسمت افعال خالق از قدیم الزمان بسیاری از اهل ادیان با وجود از اینکه خود موحد و یکتا پرست میگفتن، اینا به گمراهی رفتن. و نه تنها اهل ادیان مثل یهود و نصارا و کسانی که خود پیروان ابراهیم علیه السلام و اسماعیل علیه السلام میگفتن از مردم های عصر جاهلیت، حتی در بین مسلمان ها هم مشکلات پیدا شده که اینا به سبب بی‌ادبی در افعال خالق متعال اینا از دایره دین یا خارج شدن و یا هم در صف بدعتکاران بسیار خطرناکه که گاه این بدعت ها حتی سبب خارج شدن یک انسان از دایره ایمان میگردد شدند. به خاطر از اینکه ما مسلمان ها امی مشکل نداشته باشیم و عقیده ما درست و صحیح در قسمت افعال باشه، علمای اسلام شروطی را بیان کردن که این شروط استنباط از کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم شده است. به خاطر فهم درست و به خاطر سادگی و آسانی برای دوستایی که میخواین که عقیده درست داشته باشن، شروطی را بیان کردن که این شروط عقیده ما و شما را از اونمو اشتباهاتی که دیگر را کردن از او حفظ میکنن. شرط اول چی هست؟ شرط اولی است که انسان مسلمان یکتا پرست و موحد در مسائل اعتقادی، بخصوص در فهم اسما، صفات، افعال و عباداتی که مربوط به خالق متعال می باشه، به شکل توقیفی به وحی، یعنی به وحی جلی قرآن عظیمشان و وحی خفی یعنی احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اکتفا بکنن. به این خاطر علما میگن که ما باید افعال خالق متعال به شکل توقیفی بشناسیم. توقیفی چی معنا؟ کلمه توقیفی از کلمه وقف گرفته شده است. وقف در زبان عربی به معنای توقف کردن است. ما شما حرکت میکنیم، در یک جای توقف میکنیم، استاد میشیم. پس توقیفی از این کلمه وقف گرفته شده و در اصطلاح توقیفی به این معنا هست که ما در فهم افعال خالق متعال، در فهم صفات خالق متعال، در فهم عبادت‌های خالق متعال به قرآن عظیم الشان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم اکتفا بکنیم و توقف بکنیم. آنچه را الله به خود نسبت داده به الله نسبت بدیم و آنچه را الله از خود نفی کرده او را نفی بکنیم به شکل توقیفی و از خود زیاده و نقصان نکنیم. شرط دوم افعال خالق متعال است که در افعال خالق متعال ما باید در کیفیت افعال زیاد نپیچیم. چی مانا در افعال خالق متعال ما نپیچیم در کیفیت از او؟ به خاطر از که کیفیت افعال خالق متعال اینا مربوط به غیب میشن. ما مسلمان ها در محسوسات از حس استفاده میکنیم، در معقولات از عقل استفاده میکنیم، در غیبیات از وحی استفاده میکنیم و در اونجا عقل خود بالای وحی حاکم قرار نمیدیم. اکثرا کسایی که گمراه شدن علتشان همی بوده که اینا خواستن که در مسائل اعتقادی، خصوصا در ذات و صفات و افعال خالق متعال، از چی استفاده کنن؟ از عقل استفاده کنن. عقیده درست اسلامی است که ما در کیفیت صفات خالق متعال بحث نمی کنیم و به می خاطر است که علما میگن ما تکییف نمی کنیم. تکییف یعنی کیفیتش زیاد تحقیق نمی کنیم. بعضی کسا بلا کیف میگن افعال خالق متعال. این اصطلاح هم درست نیست.
افعال خالق متعال کیفیت داره، لکن ما کیفیتش نمیفهمیم. به خاطر چی نمیفهمیم؟ به خاطر که مربوط به غیب است. اگر کسی از ما سوال میکنه که شما افعال خالق متعال کیفیتش میفهمین، ما میگیم کیفیتش نمیفهمیم. آیا کیفیت داره؟ بله داره. چه قسم کیفیت داره؟ به همان گونه که به ذات، جلال، عظمت و بزرگی خالق متعال شایسته هست. تشبیه نمی کنیم، تکییف نمی کنیم، کیفیتش بیان نمی کنیم و این هم نمیگیم که العیاذ بالله صفات یا افعال خالق متعال کیفیت نداره، بلکه کیفیت داره، ما کیفیتش ما نمیفهمیم. بعضی از افعال هست که در اینجا جر و بحث های در بین متأخرین و علمای کلام و کسانی که متأثر به فلسفه و منطق شدن در این راستا بحث زیاد کردن و به اشتباه رفتن. اما آنچه در قرآن عظیم شان ثابت است و آنچه در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است و آنچه از اعمال اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم است که اونا در این قسمت بحث نمی کردن و زمان از تابعین کسایی پیدا شدن که از اینا این مسئله را سوال کردن. شخصی پیش امام مالک رضی الله تعالی عنه آمد، مثلا در فعل استوا پرسان کردن. شما ببینین در سوره اعراف آیت 54 الله سبحانه و تعالی در اینجا میگه که ثم استوى علی العرش، سپس الله استوا نمودن بر عرش. در اینجا عقیده درست مطابق قرآن و سنت امی هست که ما فعل استوا که در قرآن عظیم شان آمده هست اینا عقیده داریم، میفهمیم که بله استوا هست، اما کیفیت استوا را نمیفهمیم. با کدام کیفیت؟ معنایش میفهمیم، فعل هست در قرآن ذکر شده، معنای فعل هم میفهمیم، اما این تشبیه با افعال مخلوق نمی کنیم و کیفیت زیرا جر و بحث نمی کنیم. وقتی از امام مالک رحمه الله پرسان شد که از کیف استوا، ببینین کیف سوال شد که کیف استوا، خواست سوال کننده که کیفیت بفهمه. امام مالک رضی الله تعالی عنه یا رحمه الله اینا برشان گفتن که الاستواء معلوم والکیف مجهول. برشان گفت که استوا معلوم است، چرا در قرآن عظیم شان ثابت است، ثم استوى علی العرش، والکیف مجهول است، کیفیتش هم ما نمیفهمیم، برای ما مجهول است چون مربوط به غیب میشه و ما در مسائل غیبی مداخله نمی کنیم. ادب می هست، عقل ما کار نمیکنه در غیبیات. موضوع معقولات به عقل تعلق میگیرن، محسوسات به حس تعلق میگیرن، غیبیات مربوط به وحی میشه. الاستواء معلوم، وحی آیت قرآن گفته که استوا کرد الله، بله نمود. والکیف مجهول، کیفیتش مجهول است، ما نمیتونیم درباره کیفیتش بحث بکنیم. والایمان به واجب، و ایمان داشتن به این واجب است. چرا واجب است؟ به خاطر که در قرآن عظیم شان ثابت است. وقتی چیزی در قرآن ثابت بود پس ایمان داشتن به او چی است؟ واجب است. و السؤال عنه بدعه. چرا سؤال از این بدعت است؟ به خاطر از این بدعت است که رسول الله صلی الله علیه و سلم در این موضوع غیبی نپیچیده و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم این موضوع را بحث نکردن، بلکه همان گونه که در قرآن عظیم شان ثابت است به او ایمان داشتن، معنایش میفهمیدن، کیفیتش که مربوط به غیب است در او مداخله نمیکردن و امی ادب اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم بود. به این اساس عقیده توحید اسلامی در مورد فعل استوا امی عقیده هست که ما به آیت قرآن ایمان داریم، معنای استوا را میفهمیم، تشبیه با مخلوق نمی کنیم، در کیفیتش مداخله نمی کنیم و زیاد سر از این جر و بحث هم نمی کنیم و کسانی که در این مسئله زیاد سوال میکنن
اینا بدعتکارا هستن و به این سبب اینا از دایره امو حق مبراین. بمی عقیده اهل سنت امی هست که انسان مسلمان باید بفهمه که در این مسائلی که مربوط به غیب میشه افعال الله، در کیفیت از مناقشه کردن یک بدعت است، یک بدعت اعتقادی است، ناروا هست، چون به غیب انسان نمیتونه به نتیجه برسه، فقط به آنچه که در کتاب و سنت آمده اکتفا می شود و اینمی هست توقیف. فعل دیگه از افعال الله سبحانه و تعالی که در قرآن عظیم شان ذکر شده هست، در سوره طه آیت 46 در اینجا الله سبحانه و تعالی می فرماید که اننی معکما اسمع و ارى، ما به همراه شما هستم، میبینم، میشنوم و میبینم. پس الله سبحانه و تعالی به همراه ما هست. آیات قرآن نشان میده که الله به ما نزدیک است، قریب است، با ما هست. و نحن اقرب الیه من حبل الورید. الله میگه من از شارگ گردن به شما نزدیک هستم. پس الله با ما هست. آیا بودن الله به همراه ما مثل بودن یک مخلوق همراه ما هست؟ تشبیه نمی کنیم. اگر تشبیه شد اینجا سبب شرک میشه. پس الله سبحانه و تعالی به همراه ما هست. امی که الله گفته که معکما اینجا استعمال شده است، بناهن ما به این فعل، به ای که الله به همراه ما هست، بودن الله همراه ما، به این فعل ما ایمان داریم و الله سبحانه و تعالی وقتی که بر موسی و هارون میگه که قال لا تخافا، برشان میگه که نترسین، اننی معکما، ما به همراه شما هستم، اسمع و ارى، ما میشنوم و ما میبینم. بناهن معیت الله ثابت شد در قرآن عظیم شان، معنایش میفهمیم. پس برمیگردیم به قول امام مالک رحمه الله که معیت در استوا همی قسم که گفته شد، این قاعده در کل افعال الله تطبیق میشه که مثل گفتیم استوا معلوم، میگیم معیت هم معلوم است، کیفیتش مجهول است، مربوط به غیب میشه، ایمان به این واجب است و سؤال عنه بدعه، سؤال در این باره بدعت است. پس الله سبحانه و تعالی به همراه ما هست و نزدیک است و قریب است، اما کل ازیره ما به اساس ای که الله نزدیکیش با ما مثل نزدیکی مخلوق نیست، امی قسم ایمان داریم. امو قسم به ما نزدیک است با علم خود، با قدرت خود، با توانایی خود. ما این کیفیت زیر سرش بحث نمی کنیم، بلکه میگیم به همون شکل به ما نزدیک است، به همون شکل همراه ما هست که به ذات و جلال و عظمت از او شایسته هست. تشبیه با معیت و همراهی مخلوق نمی کنیم، تعویل هم نمی کنیم، کیفیتش هم سرش بحث نمی کنیم، فقط ایره میگیم مربوط غیب است و ما به غیب به مو شکلی که هست ایمان داریم و او را تکیف و یا کیفیتش بیان نمی کنیم. همچنان فعل قریب بودن بر شما گفتم که الله سبحانه و تعالی در سوره بقره آیه 186 می فرماید که و اذا سألك عبادی عنی، و اذا به هنگامی که سألک سؤال بکنند از تو ای رسول الله صلی الله علیه و سلم، عبادی بندگان من، عنی در مورد من، فانی پس یقینا که من قریب به بنده خود چی هستم؟ نزدیک هستم. در این آیت شریف ببینید که الله بر ما قریب است، لکن نزدیکی الله با مخلوقاتش مثل نزدیکی مخلوق با مخلوق نیست. تشبیه نمی کنیم، کیفیتش نمی دانیم، با آنچه که است مطابق آیات قرآن ایمان داریم. شرط سوم از جمله شروط فهم افعال خالق متعال این هست که صفات و افعال خالق متعال با صفات و افعال مخلوقات
تشبیه یا تمثیل نمی کنیم. بسیاری از افعال هست که در قرآن عظیم الشان از دیدگاه لفظ برای خالق متعال هم استعمال شده و برای مخلوق هم استعمال شده. مثلا فعل یعلمو یا اسم عالمون، الله سبحانه و تعالی عالم است و برای مخلوق هم عالم استعمال میشه و الله سبحانه و تعالی یعلم و میداند و برای مخلوق هم استعمال میشه. لکن صفت علم الله را و یا فعل دانستن و عالم بودن خالق متعال با مخلوق تشبیه نمی کنیم، تمثیل هم نمی کنیم. نمیگیم که مثل ازی هست یا مشابه از او هست. چرا؟ الله سبحانه و تعالی ذات ذوالجلال است. الله سبحانه و تعالی علمش مثل علم مخلوق نیست، مشابه علم مخلوق نیست. دانستن الله مثل دانستن مخلوق نیست. ما چیز را نمیدانستیم میدانیم، ما امور ظاهری را میدانیم، غیب نمیدانیم. اما الله سبحانه و تعالی علمش به همه مخلوقات وسعت نموده هست. یعنی الله سبحانه و تعالی علمش وسیع هست، همه چیز میدانه. عالم الغیب و شهاده هست، عالم الغیب و شهاده هست. از این خاطر الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان در سوره طه آیت 110 الله سبحانه و تعالی میگه یعلم ما بین ایدیهم و ما خلفهم. یعنی الله سبحانه و تعالی میداند آنچه را که در مقابل دستانشان است و آنچه که اونها در گذشته آنچه که گذشته هست. به این اساس علم الله سبحانه و تعالی مثل علم مخلوق نیست و به این شکل به این خاطر ما تمثیل و تشبیه نمی کنیم. یعنی از عقیده صحیح اهل سنت و الجماعتی است که افعال خالق با افعال مخلوق تشبیه و تمثیل نمی کنند و افعال مخلوقه با افعال خالق متعال سبحانه و تعالی تشبیه و تمثیل نمی کنند و نباید بکنند. چرا کسانی که افعال خالق با افعال مخلوق تشبیه کردن یا تمثیل کردن، اینا مشبهه و ممثله گفته شدن و اینا عقاید چی که پیدا کردن، عقایدی که در عقایدشان مشکلات است. همچنان مثلا در قرآن عظیم الشان فعل جاء به خالق متعال نسبت داده شده است. شما ببینین در سوره الفجر آیت 22 الله سبحانه و تعالی این فعل به خود نسبت داده که و جاء ربک والملک صفا صفا و جاء و آمد ربک و می آید ربک پروردگار تو والملک و ملائکه هم می آیند صفا صفا که ملائکه صف صف می باشند. بنابراین الله سبحانه و تعالی فعل جاء را به خود در این آیت قرآن نسبت داده هست. حالا ما اما قاعده‌ای که امام مالک رحمه الله در قسمت استوا گفت، این قاعده را در جاء هم تطبیق میکنیم که فعل جاء معلوم است، کیفیتش مجهول است، ما نمیدانیم. کیفیت داره، ما کیفیتش نمیفهمیم چون مربوط غیب میشه، در غیب مداخله نمیکنیم و ایمان به او واجب است. ایمان داریم چون در آیت قرآن آمده و سوال کردن در قسمت ازیره بدعت میدانیم. یعنی در مسائل غیبی خود مداخله کردن اینمی خودش یک چیز نو و بدعت است که این کار صحابه کرام تابعین و تبع تابعین نمی کردن و از اونا بر ما در این راستا قول که ایتی مداخله کرده باشن نیست. بنابراین منهج اهل سنت و الجماعت، اهل سنت یعنی کسانی که مطابق طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم زندگی میکنن و الجماعت به خاطر ازی کسانی که به همراه جماعت صحابه مثل جماعت صحابه عقیده می داشته باشن، اهل سنت و الجماعت. این اصطلاح در مقابل اهل بدعت استعمال شد، کسانی که در این صفات مداخله میکردن، در غیب مداخله میکردن و سر از زیاد چی میکردن؟ یا تشبیه میکردن یا تکییف میکردن یا تمثیل میکردن.
بالاخره یا ای که بالاخره نمیتونستن باز مشکل برشان پیدا میشد که حتی تعطیل میکردن و تعویل میکردن. اینی مسائل هستن. به این خاطر ما مسلمان ها امی صفات الله سبحانه و تعالی را به می شکل میشناسیم و امی قاعده هست که ما در قسمت افعال چی است؟ در قسمت ای افعال خالق متعال اونم قاعده امام مالک رحمه الله که بیان شده هست، اما قاعده را تطبیق میکنیم. از اینکه وقت برنامه ما فعلا پوره شده هست، باقی این موضوع را در برنامه بعدی خدمت شما دوستان عزیز و گران قدر تقدیم میکنم. الله متعال بر ما و شما همه توفیق بیشتر نصیب کنه که تمام فهم خود مطابق کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم عقیده خود جور بکنیم و فهم ما هم مثل فهم سلف صالح یعنی صحابه، تابعین و تبع تابعین باشه، به شکلی که ما بتانیم از اشتباهات اعتقادی خود نگاه بکنیم و واقعا در روز قیامت من حیث انسانای مؤمن و موحد حشر شویم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و اصحابه اجمعین. اما بعد، دوستان عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز قرار داریم. دوستان عزیز، در برنامه قبلی ما درباره فهم افعال و شروط ازی، کدام شروطی هستند که افعال خالق متعال باید بشناسیم. شروط اولی ای بود که ما باید افعال خالق متعال و صفات الله را در مجموع، چی مربوط صفات فعلی باشه یا صفات ذاتی باشه، تمام صفات الله سبحانه تعالی را، افعال الله سبحانه تعالی را باید به شکل توقیفی بشناسیم. این قاعده اساسی است که سر افعال و صفات الله باید فقط از کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم استفاده میکنیم و در او چیزی را از خود زیاد و کم نمیکنیم. و معنای توقیفی همی هست که توقف میکنیم در آنچه که در کتاب و سنت آمده، زیادت، نقصان و اجتهاد نمیکنیم. چیز را زیاد نمیکنیم، چیز را کم نمیکنیم و اونجا در اجتهاد خود کدام فعلی را یا کدام صفت را اضافه نمیکنیم. دومی شرطشی بود که تکییف نمیکنیم. تکییف معنیش چی است؟ که کیفیت افعال و صفات خالق متعال سرش بحث نمیکنیم. به خاطر چی؟ به خاطر از اینکه صفات الله و افعال الله مربوط به غیب میشن و ما غیب توانایی نداریم که بفهمیم، بلکه
آنچه در کتاب و سنت آمده او را میپذیریم و از کیفیت از او که این چه قسم کیفیت داره از او اجتناب میکنیم تا در کیفیت از او بحث نمیکنیم. و این هم گفتیم که ما میفهمیم که صفات الله سبحانه و تعالی و افعال الله کیفیت دارن ولی ما کیفیت از این افعال نمیفهمیم. مسئله دیگه که ما سرش بحث کردیم که الله سبحانه و تعالی دارای صفات هستند و دارای افعال هستند که مثل صفات و افعال مخلوقات نیستند. از این خاطر علما میگن که لا نمثله، یعنی تمثیل نمیکنیم، نمیگیم که افعال الله یا صفات الله مثل صفات و افعال مخلوق است، مثل و مانند بر از او پیدا نمیکنیم و نمیگیم لیس کمثله شیء. همچنان در صفات الله سبحانه و تعالی چهارمین شرط ای بود که او را تشبیه نمیکنیم، لا نشبهه. پس این قاعده هست که به شکل توقیفی میشناسیم و تکییف نمیکنیم، سومش تمثیل نمیکنیم و چهارمش تشبیه نمیکنیم. این بحثایی بود که در برنامه قبلی خدمت شما دوستان عزیز تقدیم شد. من حیث مقدمه برای شما این بیان کردم. پنجمی شرطی است که باید افعال، صفات و افعال الله را، صفات الله را، صفات فعلیشه و صفات ذاتیشه تفویض میکنیم معنای این صفات و افعال به خالق متعال سبحانه و تعالی. تفویض چی معنا میده؟ تفویض از کلمه فوضه گرفته شده که ما در زبان دری و فارسی او را واگذاری میگیم، یعنی واگذاری کیفیت از او را به الله میگذاریم. و تفویض در اصطلاحی است که حکم نمودن به مجهول بودن کیفیت صفات الله سبحانه و تعالی که او را ما نمیفهمیم، خلاص تفویض میکنیم. ما صفات الله را و افعال الله را معنایش میفهمیم اما کیفیتش تفویض میکنیم و میگذاریم به خالق متعال سبحانه و تعالی. و اگر کسی از ما در مورد صفات و افعال الله پرسان میکنه ما میگیم که ما کیفیت از او را نمیفهمیم و او را تفویض میکنیم به الله سبحانه و تعالی و میگیم که افعال الله و صفات الله به همان گونه اند که به جلال و عظمت خالق متعال شایسته هستند. ما این را تشبیه نمی کنیم، تکییف نمی کنیم، تمثیل نمی کنیم و تفویض می کنیم، میگذاریم کیفیتش به خالق متعال سبحانه و تعالی. اگر چند مثال را در این باره ذکر بکنیم، مثلا بعضی از افعال در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ذکر شده. یکی از این افعال فعل نازل یا فعل نزول که پایان شدن است. در صحیح البخاری حدیث را میخوانیم عن ابی هریره رضی الله عنه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال ينزل ربنا و تبارک و تعالی كل لیلة الى السماء الدنیا. این حدیث شریف میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که ینزل، نزول مینماید، ربنا، پروردگار ما تبارک و تعالی، کل لیلة، هر شب، الى السماء الدنیا، به آسمان دنیا، حین یبقى ثلث اللیل الاخر، وقتی که سوم حصه اخیر شب باقی میمانه. یقول الله سبحانه و تعالی میگوید من یدعونی فاستجیب له، پس کی دست دعا به بارگاه ما بلند میکنه که ما بر از او اجابت بکنم. من یسألونی فاعطیه، کی از ما سوال میکنه تا ما بر از او بدهم. من یستغفرونی، کی از ما طلب مغفرت میکند، فاغفر الله، تا ما بر از او مغفرت بکنم. حدیث صحیح البخاری هست. پس در این حدیث شریف علما و مفسرین چی میگن؟ علما و مفسرین مثلا علامه آلوسی اینا در تفسیر روح المعانی که یکی از تفاسیر علمای اهل سنت است، علامه آلوسی چی میگن؟ اینا میگن که نزول و تقدس و تنزیه، یعنی الله سبحانه و تعالی نزول تقدس و تنزیه میکنه
لا نزول تمثیل و تشبیه، اما نزول تمثیل و تشبیه نمیکنه. یعنی الله سبحانه و تعالی نزول میکنه. کدام نزول؟ نزولی که به قدسیت خالق الله سبحانه و تعالی شایسته هست، به عظمت الله شایسته هست. ما کیفیت ازیره به خالق متعال تفویض میکنیم، درباره کیفیت ازی بحث و تحقیق نمیکنیم و ایره تمثیل و تشبیه هم نمیکنیم. یعنی عقیده درست کتاب الله و سنت رسول الله صلی الله علیه و سلم امی هست که ما ایره چی کنیم؟ به نزول الله سبحانه و تعالی ایمان داشته باشیم، نظر به این حدیث قبول داشته باشیم و تشبیه و تمثیل ایره نمی کنیم، بلکه کیفیت از رو به الله تفویض میکنیم. فعل دومی فعل خوش شدن است. ما در حدیث صحیح البخاری حدیث داریم که امام بخاری و امام مسلم به شکل متفق علیه اونا چی میکنن؟ اونا روایت میکنن عن ابی حمزه انس ابن مالک رضی الله تعالی عنه قال رسول الله صلی الله علیه و سلم. حدیث است که میگن رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود. رسول الله صلی الله علیه و سلم چی گفتن؟ میگن که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که لله افرح بتوبه عبده من احدکم سقط على بعیره وقد اضله فی ارض فلاد متفق علیه. خب میگه الله سبحانه و تعالی بسیار خوشحال میشه. ببینید اینجا کلمه افرحو، بسیار فرح یا خوشی. آل یک کسی سوال میکنه که فرح و خوشی چگونه؟ ما میگیم چگونه به معنای سوال از کیفیت است. ما کیفیتش نمیفهمیم، میگیم بله الله خوشحال میشه به این بنده خود که توبه میکنه، به توبه عبده، به توبه بنده خود الله خوشحال میشه. اما کیفیت از این تفویض میکنیم به الله سبحانه و تعالی، انکار نمیکنیم، تعطیلش نمیکنیم که بگوییم نه ایره ما قبول نداریم. ایره تشبیه هم نمیکنیم که بگوییم فرحت یا خوشحال شدن الله مثل فرحت و یا خوشحالی مخلوق است، بلکه ما میگیم که الله سبحانه و تعالی خوشحال میشه به مو شکلی که به جلال و عظمت الله شایسته هست. ما کیفیتش نمیفهمیم و با مخلوقات او را تشبیه و تمثیل نمیکنیم. به این خاطر است که خب در این حدیث میگه که الله بسیار خوشحال میشه به توبه بندش وقتی که در یک جای میرن، در یک ارض فلا، یعنی در یک سرزمین میره که اونجا بسیار ریگستان است یا سرزمین خشک است و امو شطوری که داره و امو وسایلی که داره کل از اینا را گم میکرده باشه و وقتی دوباره پیدا میکنه بسیار خوشحال میشه، وقتی که ناامید میشه از شطور خود، از مال خود و پس او را پیدا میکنه بسیار خوشحال میشه. یعنی مثلا شما تصور بکنید شما در یک جای میرین، راه بسیار دور است، یک دشت بسیار بزرگ است و در این دشت موترتان به همراهتان است، لپتاپتان به همراهتان است، تلفنتان به همراهتان است. شما موتر استارت میکنین، در بین موتر کل چیزا میگذارین، تلفنتان، لپتاپتان میگذارین و تلفنتان هم همه چیز گذاشتین، لپتاپتان و وسایلتان و پولتان و بکسک کل چیزتان همونجا ماندگی است. شما پایین میشین در همین صحرا. خب برای یک چند دقیقه کو طرفین پس میین که نه موتر است، سعی میکنین کل چیز ضایع شد. تا میدوین بالا میدوین میپالین یک وقت سهل میکنین که نیست. وای الله، در یک جای میشین بسیار خسته و یک مرتبه که چشمتان بالا میکنین که سهل میکنین پیش رویتان موترتان است، دروازه باز میکنین، اینقدر خوشحال میشین که سبحان الله. یعنی رسول الله صلی الله علیه و آله میگه که الله سبحانه و تعالی بسیار خوشحال میشه از اینکه یک بنده عاجز ازی اشتباهی کرده ولی به گناه خود اصرار نمیکنه، بلکه به بارگاه خالق متعال دست دعا بلند میکنه که پروردگارا توبه کردیم، اشتباه کردیم، بار دیگه این کار این گناه را من نمیکنم. الله بسیار خوشحال میشه. پس الله خوشحال میشه؟ بله. به توبه بنده خود خوشحال میشه؟ بله. از کجا دلیل دارین؟ از حدیث صحیح متفق علیه که امام بخاری و امام مسلم روایت کردن. خب چه قسم خوشحال میشه؟ با خوشحالی مخلوقات رو تشبیه و تمثیل نمیکنیم، بلکه میگیم که
اما قسم خوشحال میشه که به جلال و عظمت خالق متعال سبحانه و تعالی شایسته هست. یکی از افعال دیگه که هم در احادیث آمده فعل ضحک است یا خندیدن است. ببینین عن ابی هریره رضی الله عنه، این هم حدیث صحیح البخاری هست، میگه ان رسول الله صلی الله علیه و سلم قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که یضحک الله الی رجلین، الله سبحانه و تعالی خنده میکنه در باره دو شخص کدام مردم هستن؟ یقتل احدهما الاخر، که یکی شخص دومی را میکشه، بالاخره یدخلان الجنه، یعنی یکی دیگر را میکشه و اردوشان کشته میشن، ولی اردو قاتل مقتول داخل جنت میشه. یقاتل هذا فی سبیل الله، یک شخص از اینا مجاهد هستن در راه دین الله جهاد میکنن، در امیجا یک کافر اینا را به شهادت میرسانه. وقتی که ای به شهادت رسید، ثم یتوب الله علی القاتل، سپس امی قاتل کافر که ای مجاهد به شهادت رسانده بود، خود از ای در یکی از بعد از چند وقت بعد مسلمان میشه، توبه میکنه و خود از ای کافر پس خود از ای در یکی از جبهات جهاد به شهادت میرسه. اینجا حدیث آمده سر یضحکو. خب ثم یتوب الله علی القاتل فیستشهد، این هم شهید میشه. بناهن اینجا گپ سر از است که از نگاه اعتقادی که در این حدیث شریف فعل یضحکو آمده. یک کسی از ما پرسان میکنه که در اینجا یضحکو آمده، آیا لفظ یضحکو را به خالق متعال استعمال کرده میتونیم؟ در جوابشان میگیم ما چون به قرآن و سنت باور داریم و احادیث صحیح است، بناهن آنچه در کتاب و سنت آمده، بله چون آمده هست ما او را قبول داریم. خب چه قسم خنده میکنه؟ میگیم ما ایره با خنده یا ضحک مخلوقات تشبیه نمیکنیم و تمثیل هم نمیکنیم. ما کیفیتش هم نمیدانیم، به خاطر که کیفیتش مجهول است. خب وقتی که کیفیتش هم نمیدانیم، خیلی چی میگیم؟ میگیم اما قسم ضحک میکنه که به جلال و عظمت الله سبحانه و تعالی شایسته هست. مثل استوا، وقتی که از امام مالک رحمت الله علیه پرسان شد که کیف استوا، گفت الاستوا معلوم والکیف مجهول. ما میگیم الضحک معلوم والکیف مجهول والسؤال عنه بدعه والایمان به واجب. خب همچنان از جمله از این افعالی که ما در اینجا خواندیم فعل ضحک بود و فعل خوش شدن و فعل نزول. بلکه ببینید این افعال هستن که در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ثابت است. خب اینجا یک مشکل دیگه که اگر تفویض نکنیم کیفیت، چون بحث ما سر تفویض است، عالی افعال ذکر شده، حالا ما این اگر تفویض نکنیم برای ما چی مشکل پیدا میشه؟ آیا کدام مشکلی برای ما پیدا میشه از نگاه اعتقادی؟ بله، اگر تفویض نشن کیفیت از اینا به الله سبحانه و تعالی گذاشته نشن و سر از این بحث شوه و زیاد تحقیق شوه، مثل بعضی کسایی که در این راستا زیادتر بحث و تحقیق میکنن، میخواین در غیب داخل شون، سه مشکل پیدا میشه. مشکل اول مشکل تعویل است. اینجا بعضی کسا هستن که تعویل میکنن. چرا تعویل میکنن؟ به خاطر ازی که اینا در ذهنشان وقتی که نزول میه، ببین ما گفتیم نزول است یا ضحک است یا استوا هست، افعال الله سبحانه و تعالی ثابت است، ما این را تشبیه نمیکنیم. وقتی که با افعال مخلوق تشبیه نکردیم، ظاهرا لفظش مثل که فعل رحیم هم برای مخلوق استعمال میشه، هم برای الله استعمال میشه. فعل علم یعلمو برای مخلوق هم استعمال میشه، برای خالق هم استعمال میشه. لکن علم خالق با علم مخلوق هیچ وقت تشبیه و تمثیل نمیشه. همین قسم رحمت الله با رحمت مخلوق هیچ وقت تشبیه و تمثیل نمیشه. به این شکل صفات افعال نزول و پایین شدن و مثلا ضحک و خوشحال شدن نیست، تشبیه نمیشه. اینا کسایی که تفویض نمیکنن و نمیگن که نه ما معنای از تفویض معنایش نه، معنایش ما فهمیدیم، بلکه کیفیتش، کسانی که تفویض نمیکنن برای اینا اول مشکلی پیدا میشه که اینا در تشبیه داخل هستن. چون آل در تشبیه داخل است، خود از تشبیه چه قسم خارج کنن؟ میگه ما تشبیه نمیکنیم. نخیر، اگر تشبیه نمیکردین ضرورت پیدا نمیشد که تعویل بکنین. پس چون در ذهنشان تشبیه هست،
این تشبیه ذهنی خودش چه قسم از بین ببرن، مجبور هستن که ایره تعویل بکنن. افعال خالقه با افعال مخلوق تشبیه کردن، برشان مشکل اعتقادی پیدا شد. از این تشبیهی که در ذهنشان است از این خدا چه قسم بکشن، میگن تعویل میکنیم. پس این کسایی که تفویض نمیکنن مشکل اولشانی است که باز اینا فرقی معوله هستن، تعویل میکنن. بسیاری از اینا چی میکنن؟ یا را تعویل میکنن و میگن بازی افعال، مثلا بعضی افعال و صفات است مثل عین، ید، وجه و افعال مثل نزول، صعود، مجیء، غضب و کلام، باز هر کدام از اینا رو تعویل میکنن و معنای اصلی زیر نمیگیرن، میرن معنای دیگه رو برای پیدا میکنن. چرا این کارا میکنن؟ میگه والا اگر ما ایره بگوییم باز ای با امرای مخلوق تشبیه میشه. خب ما خود در اول گفتیم با امرای مخلوق تشبیه نکنین. وقتی که ذات الله رو ببینین، ذات الله رو وقتی که شما سخن بگین خیلی باید کلش شما تعویل بکنین. چرا؟ القول فی الصفات کالقول فی الذات. اما قسم که در صفات افعال گپ میزنی مثل که در ذات گپ میزنی. حالا مثلا ذات خالق و ذات مخلوق. حالا شما وقتی که ذات خالق میگین، ما میگیم ذات خالق کما یلیق بجلاله و عظمته، خالق متعال. اما قسم است که به جلال عظمتش شایسته است. قل هو الله احد الله الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد. این قسم در افعال مخلوق هم میگیم که مثلا ذات مخلوق چه قسم است؟ میگیم ذات مخلوق به مو شکلی هست که به اونمو عاجزی و به اونمو ضعف مخلوق شایسته هست. پس کلمه ذات ما هم برای خالق متعال استعمال میکنیم، هم برای مخلوق استعمال میکنیم، لکن هیچ وقت ذات خالق با ذات مخلوق تشبیه و تمثیل نمیکنیم و ذات مخلوق با ذات خالق تشبیه و تمثیل نمیکنیم. از این خاطر بر ما مشکل پیدا نمیشه. عین مشکلی که در ذات پیدا نمیشه در صفات پیدا نمیشه. میگیم صفات نزول و صعود، مجیء، ید، وجه، این آنچه به خالق تعلق داره با جلال و عظمت خالق شایسته هست. ما معنایش میفهمیم اما کیفیتش به الله تفویض میکنیم. از مخلوق کس به مو شکل است که به مخلوق شایسته است، بنابراین خالق با مخلوق تشبیه نمیکنیم، مخلوق با خالق تشبیه نمیکنیم، مشکل ما حل میشه. اما مشکلی که کسانی که مشبه هستن اینا چون در ذهنشان تشبیه وجود داره، از این خاطر به خاطر فرار از این ذهن که اینا را مشغول نگاه میکنن، پس میگه مجبور هستیم ما ایره تعویل بکنیم. وقتی تعویل پیدا شد مشکل دومی پیدا میشه که تحریف باز میکنن، بالاخره معنا را از اصل تغییر میکنن به معنای دیگر. مثلا یا حرف را زیاد میکنن، به عوض کلمه استوا میگن استولا، لام دایش زیاد میکنن. خب شما از الله که العیاذ بالله و از رسولش که خوبتر میدانین عربی را. الله میگه استوا، اینا میگه نه ما استوا نمیگیم استولا میگیم، استغفر الله. پیغمبر میگه استوا، اینا میگه نه ما یک لام زیاد میکنیم به خاطر از اینکه ما استوا را قبول نداریم. متوجه هستین؟ پس اینا در ذهن خود مشبهه هستن، آمدن به خاطر فرار از ذهن خود چی شدن؟ اینا تعویل کردن، معوله شدن و وقتی که تعویل کردن مجبور شدن برای تعویل را پیدا بکنن. اینجا تحریف میکنن الفاظ و کلماتی که در قرآن آمده است و افعال ثابت شده خالق متعال تحریف میکنن، یا تحریف لفظی میکنن و یا هم تحریف معنوی میکنن. و بالاخره اینجا میشه که مشکل خطرناک دیگی برای اینا پیدا میشه که او مشکل تعطیل است. به خاطر ازی که مثلا به خاطر ازی که از او ذهن که برای اینا تشبیه هست از تشبیه فرار بکنن، تعویل میکنن. وقتی که تعویل کردن ید به معنای قدرت میگیرن. وقتی که ید به معنای قدرت شد، در حالی که قدرت صفت دیگه الله ان الله علی کل شیء قدیر اونجا ثابت است، لفظ قدیر و قادر او فعل الله آمده. پس اینا وقتی که ید به قدرت چی کردن؟ تعویل کردن، خود او صفت الله که صفت ید است تعطیل شد. و وقت تعطیل شد اینجا مشکل دیگه پیدا میشه که اینا فرقی معطله میشن. اینی قسم نزول تعطیل میکنن،
مجیع تعطیل میکنن، ضحک تعطیل میکنن و استوا تعطیل میکنن و بسیاری از صفات و افعال خالق متعال چی میکنن؟ اینا تعطیل میکنن. به این خاطر یک قاعده اساسی که علمای توحید بیان میکنه که ما تمام اسما و صفات الله را به شکل توقیفی میشناسیم. لا نكيفه ولا نمثله ولا نشبهه ولا نؤوله ولا نحرفه ولا نعطله. ما این را نمیکنیم بلکه کیفیت معانی آن را به الله سبحانه و تعالی تفویض میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار. ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتدار آناء. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلی الله علیه و سلم و علی آله و اصحابه اجمعین. سروران عزیز، دوستان گرانقدر، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. بازم خوشحال هستیم که در خدمت شما دوستان عزیز و گرانقدر قرار داریم و برنامه از برنامه‌های عقیده در پرتو قرآن و سنت خدمتتان تقدیم میکنیم. دوستان عزیز، وقتی که برنامه عقیده را گوش میگیرین و موضوعات عقیده را بحث میکنیم، این را باید یاد داشته باشیم که الله متعال در قبر از ما پرسان نمیکنه که شما از کجا هستین، مال کجا هستین، با کدام مذهب و در کدام قریه و در کدام ولایت و مملکت تولد شدین و پدرتان کی هست. سعدی رحمت الله علیه میگه پسرم، وقتی تو را در قبر نهند نگویند که پدرت کیست، گویند عملت چیست. درسای عقیده را گذشته از اینکه مذهب ما چی هست، وطن ما کجا هست، در کدام حزب و گروه هستیم. وقتی به قرآن عقیده داریم باید آنچه عقیده قرآن هست او را بپذیریم. وقتی بر رسالت رسول الله صلی الله علیه و سلم عقیده داریم باید بپذیریم که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر ما چه قسم عقیده را بیان کرده. برنامه امروز بالای توحید الوهیت است. الوهیت چی معنا میده و مفهوم اله چی هست؟ الوهیت چند قسم است و شامل کدام بخش ها میشه؟ خود کلمه الوهیت از کلمه اله گرفته شده و اله در زبان عربی به معنای معبود است، یعنی کسی که عبادت میشه. البته این در عرف لغوی، در لغت وقتی کسی را اله میگن به این معنا هست که او را عبادت میکنن و جمع اله
آلهه هست. آلهه. به این خاطر عرب های عصر جاهلیت بت‌های خود آلهه می گفتن. اله در لغت به معنای معبود شد. خواهی معبود به حق باشه و یا باطل باشه او را اله میگن. ولی اله در اصطلاح کسی است که ذاتش عبادت میشه و قانون و شریعتش تطبیق میشه. پس ما وقتی اله میگیم او اله دو خصوصیت می داشته باشه. خصوصیت اول که ذاتش عبادت میشه و خصوصیت دومش چی است که شریعت و قانونی که او تعیین میکنه او اطاعت میشه. پس اگر کسی الله سبحانه و تعالی را عبادت بکنه و از شریعت الله سبحانه و تعالی پیروی بکنه، الله سبحانه و تعالی را رب خود گرفته، خالق خود گرفته، معبود خود گرفته. به می خاطر در شریعت الله تمامی پیغمبرها که می آمدن برای امت خود می گفتن که لا اله نیست هیچ کسی مستحق این دو چیز. هیچ کسی مستحق از این نیست که ذاتش عبادت شود و شریعت و قانونش تطبیق شود الا الله، بغیر از الله سبحانه و تعالی. پس الوهیت یعنی توحید عبادت و اطاعت. توحید عبادت و توحید اطاعت. با اساس این معنا در توحید الوهیت دو تقسیم صورت میگیرن. دو قسم است توحید الوهیت. دو بخش میشه. یکی توحید عبادت و دومش توحید اطاعت. توحید عبادت علما تعریف کرده میگن که توحید عبادت افراد الله سبحانه و تعالی بالعباده، یعنی یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت می باشه. و توحید اطاعت چی میگن؟ افراد الله سبحانه و تعالی بالاطاعه، یگانگی الله سبحانه و تعالی در اطاعت شریعتش. خب نامهای از این توحید چی میگن؟ این توحید نامهای زیاد داره. توحید الوهیت یکی از نامهایش توحید الوهیت است که خدمتتان عرض کردیم که به خاطر از این توحید الوهیت میگن که در این توحید وحدانیت الله سبحانه و تعالی در عبادت و در اطاعت می باشه. به این خاطر این توحید الوهیت میگن. نام دومش توحید عبادت هم ایره میگن. چرا توحید عبادت میگن؟ این توحید عبادت به خاطر از این میگن که یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادتش می باشه. پس وقتی الله سبحانه و تعالی در عبادتش ما به یگانگی او را عبادت میکنیم، این توحید عبادت میگن. سومی نامش توحید عملی هست. الله سبحانه و تعالی را ما عملا عبادت و اطاعت میکنیم. به این خاطر این توحید چی میگن؟ توحید عملی هم میگن. این توحید عملی هم میگن. چهارمین نام از این توحید توحید اطاعت است. چرا؟ به خاطر از که الله سبحانه و تعالی به یگانگیش در احکامش اطاعت میشه. قانون کسی دیگه را نمیپذیریم و از قانون کسی دیگه پیروی نمیکنیم، بلکه در زندگی خود از شریعت الهی اطاعت میکنیم. همچنان نام پنجم از این توحید اتباع هست. توحید اتباع به خاطر ازی میگن که متابعت از الله سبحانه و تعالی در احکامش میشه. و ششمی نام از این توحید حاکمیت هم است که توحید حاکمیت میگن به خاطر ازی که این الحکم الا لله، حاکمیت نیست مگر مخصوص الله. پس احکام الله سبحانه و تعالی در همین توحید تطبیق میشه. خب
حالا میگیم که بخش اوله که توحید عبادت است، یعنی دو قسم گفتیم داره که قسم اولش توحید عبادت است. میگیم بحث سر توحید عبادت میریم و بعد از اینکه توحید عبادت ختم شد میگیم بحث میکنیم سر توحید اطاعت. توحید عبادت چه قسم تعریف میشه؟ افراد الله سبحانه و تعالی بالعباده، یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت است. یعنی یک انسان مسلم مؤمن موحد الله سبحانه و تعالی را به یگانگیش عبادت میکنه. الله سبحانه و تعالی را به یگانگیش عبادت میکنه. خب ارکان عبادت چی هست که وقتی ما عبادت میکنیم؟ ارکان از چی هست؟ 3 رکن اساسی داره. اول خود عبادت به معنای مطلق ذلت است. معنای مطلق ذلت است. اگر یک انسان خود پیش یک کسی ذلیل میسازه او را بر از او عبادت کرده. ولی عبادت 3 رکن داره. خوف است، رجا است و محبت است. هرگاه یک کسی خود پیش یک مخلوق ذلیل میسازه، از اون مخلوق میترسه، خوف داره از او، امیدوار چیزی هست که بر از او پسر یا دختره بده و بر از اون مخلوق محبت داره، در این صورت اونم مخلوق معبود خود قرار داده و او را عبادت کرده. اما ما مسلمان ها خود ذلیل میسازیم در مقابل ذات یگانه ذوالجلال. سر خدا رکوع میکنیم، انحنا میکنیم، به رکوع میریم سبحان ربی العظیم، به سجده میریم سبحان ربی الاعلا. پس ما خود ذلیل میسازیم در مقابل ذات واحد ذوالجلال. به هیچ مخلوق دیگه خود ذلیل نمیسازیم. ولی این ذلت ما در مقابل خالق متعال با کمال محبت است. 3 رکن دیگه است که الله را دوست داریم. والذین آمنوا اشد حبا لله. پس ما الله را عبادت میکنیم با محبت بسیار قوی. وقتی الله را با محبت عبادت کردیم، در پهلوی از این محبت کمال خوف و کمال رجا هست. کمال خوف که از الله و از عدالت الهی میترسیم و کمال رجا به رحمت الله امیدوار هستیم. پس ما مسلمان ها، علامه ابن قیم رحمه الله میگه که شما درباره از اون مسلمان چی میگین؟ که مسلمان مثل یک پرنده هست. میگه انسان مسلمان مثل پرنده است، تشبیه میکنه انسان مؤمن با یک پرنده که رأسه، که سر از او چی است؟ سر از او پرنده محبت است و جناحیه و 2 بالش خوف و رجا هست. پس این انسان مسلمان وقتی به خالق خود عبادت میکنه با کمال محبت، با کمال امید و با کمال خوف. نقطه دیگه که سر از او باید بحث بکنیم که شروط قبولی عبادت در چی هست؟ عبادت چه وقت قبول میشه؟ عبادت به 2 شرط قبول میشه. عبادت انسان مسلمان به 2 شرط قبول میشه. شرط اولش چی است؟ که انسان مسلمان وقتی عبادت میکنه اخلاص بسیار قوی به الله سبحانه و تعالی داشته باشه. اخلاص در قرآن عظیم الشان الله سبحانه و تعالی میگه در سوره نساء آیت 36 واعبدوا الله ولا تشركوا به شیئا. شما الله را عبادت بکنین و در عبادت الله کسی را شریک نسازین. در آیت دیگه الله سبحانه و تعالی میگه که و ما امروا الا لیعبدوا الله مخلصین له الدین. امر نشدن مگر ای که الله را عبادت بکنن مخلصین، با بسیار اخلاص. ان صلاتی و نسکی و محیای و مماتی لله رب العالمین. این اخلاص میگن. اخلاص چی هست؟ که در اونجا هیچ نوع شرک نباشه،
اخلاص چی است؟ 100% نیتتان در هر عبادت فقط رضایت الله باشه. این اخلاص میگن. پس اگر یک انسان عبادت میکنه و در عبادت از او 100% رضایت الله نهفته باشه، این اخلاص است. پس شرط اول عبادت اخلاص است و شرط دوم قبولی عبادت انسان متابعت است. از کی؟ از رسول الله صلی الله علیه و سلم است. پس اخلاص باید انسان داشته باشه، یک. و دوم این انسان مسلمانی که اخلاص داره این باید چی داشته باشه؟ متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم بکنن. در سوره حشر آیت 7 الله سبحانه و تعالی میگه که و ما آتاکم الرسول، و آنچه را که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر شما آورده فخذوه، او را بگیرین، و ما نهاکم عنه فانتهوا، و آنچه را که شما را از او منع کرده از او شما خدا چی کنین؟ دور بسازین. پس ما مسلمان ها به خاطر از اینکه عبادت ما قبول شود، برای اینکه عبادت ما توحیدی باشه، در عبادت توحیدی کمال ذلت برای الله میکنیم، با کمال محبت، با کمال خوف و با کمال رجا و امیدواری. و به خاطر که همین عبادت توحیدی ما قبول شود، در اینجا دو شرط مراعات میکنیم. شرط اول که عبادت ما خاص برای الله می باشه، در اونجا هیچ مخلوق را داخل نمیکنیم. و دوم به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم عبادت میکنیم. بسیاری کسا هستن دوستا عبادت میکنن، لکن مشکل از این چی است که عبادت از اینا قبول نمیشه، یا در عبادت اخلاص نیست. اخلاص چه وقت از بین میره؟ در صورتی که در عمل انسان شرک داخل شود. وقتی که در عمل انسان شرک داخل شود، شرک در نیت انسان شرک داخل میشه. اگر در نیت شرک داخل شد، اخلاص از بین میره. چرا؟ اخلاص توحید است در نیت. اخلاص توحید است در نیت. اگر اخلاص از بین رفت، شرک داخل میشه و انسان مشرک الله عبادتش قبول نمیکنه. شرط دومش چی است؟ باید به طریقی رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. چون ما و شما وقتی عبادت الله را میکنیم به اساس تعهداتی که در کلمه لا اله الا الله داریم. پس اینجا ضرور است که معنای لا اله الا الله محمد رسول الله را بفهمیم. و اگر پرسان کنیم از یک مسلمان که شما معنای لا اله الا الله محمد رسول الله را میفهمین؟ میگه بله میفهمیم. پس چرا وقتی که معنایش میفهمین در کلمه طیبه چند تعهد کردین؟ بسیاری کسا نمیفهمن. و چون معنای تعهدات خود در کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله نمیفهمن، از این خاطر برش مشکل چی پیدا میشه؟ مشکل پیدا میشه که بعض اوقات تعهدات خود مشکنانه. ببینید وقتی بگیم لا اله، نیست هیچ کسی مستحق این که ذاتش عبادت شود و شریعتش تطبیق شود. لا اله، نیست هیچ کسی مستحق این که ذاتش عبادت شود و قانون و شریعتش تطبیق شود الا الله، بغیر از الله. الا الله، بغیر از الله. لا اله. ببین در لا بسیار لا اله، نیست هیچ کسی، نیست هیچ ملائکه، نیست هیچ پیغمبری، نیست هیچ مجسمه، نیست هیچ قبری، نیست هیچ مرقدی، نیست هیچ پیغمبری، نیست هیچ اولاد پیغمبری، نیست هیچ نبی، نیست هیچ ولی، نیست هیچ درختی، هیچ زنده جان و بی جان، هیچ کدام از اینا نیستن مستحق از که ذاتشان عبادت شود و شریعت و قانونشان تطبیق شود الا الله، بغیر از الله سبحانه و تعالی. پس همه نفیه میشه. فمن یکفر بالطاغوت و یؤمن بالله. پس انسان مسلمان باید به تمام طواغیتی که ابلیس و ابلیس صفتها
و پیروان ابلیس از او پیروی میکنن، اونا را باید ترک بکنیم. و همچنان هر معبود باطلی که بعد از مرگش عبادت شده، هر کسی، هر مخلوقی که عبادت شده بعد از مرگش، او مستحق عبادت نیست. فرق بین معبود باطل و بین طاغوت دمین نقطه هست. اگر یک کسی از عبادت خود در زندگی خود راضی باشه، او طاغوت است. اگر کسی شریعت و قانون ضد شریعت الله میسازه، او طاغوت است. اما اگر یک کسی در زندگی خود قانون ضد شریعت الله نساخته و از عبادت خود راضی نبوده، لکن بعد از مرگش او به عبادت گرفته شده است، ای باز معبود حق نیست، معبود باطل است. چرا؟ به خاطر که معبود حق فقط الله سبحانه و تعالی هست و کلمه طیبه همی است که لا اله، نیست هیچ کسی مستحق از که ذاتش عبادت شود و شریعت و قانونش تطبیق شود الا الله و غیر از الله. و تطبیق شریعت الله و عبادت الله به طریقی کی میشه؟ محمد رسول الله، به طریقی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم است. پس به این اساس در کلمه طیبه 3 تعهد است. تعهد اول، وقتی ما مسلمان کلمه میخوان و یه وقتی یک کافر نو مسلمان میشه و میگه کلمه بخوانم، چرا بخوانم؟ این به خاطر اینکه با خالق متعال باید 3 تعهد بکنیم. تعهد اول، یا الله به غیر از ذات تو هیچ عبادتی به هیچ مخلوق نمیکنم. این تعهد اولتان است. بله، لا اله الا الله، این تعهد اولمی است. باز میگم یا الله به غیر از ذات تو تعهد میکنم، به غیر از ذات تو هیچ عبادت به هیچ مخلوقی، در مقابل هیچ مخلوق انجام نمیدم. تمام عبادت های خود خاص برای تو میکنم، رو به طرف قبله میکنم. و تعهد دوم چیست؟ یا الله تعهد میکنم که هیچ قانونی را که ضد شریعت تو باشه، هیچ قانونی را بغیر از شریعت تو نمیپذیرم و نه بالای خود و زیر دستای خود تطبیق میکنم. این تعهد دوم شد. تعهد اول، یا الله بغیر از ذات تو به هیچ کس عبادت نمیکنم. تعهد دوم، یا الله بغیر از شریعت تو قانون هیچ کس دیگه را نمیپذیرم و بالای خود تطبیق نمیکنم. تعهد سومی چی است؟ یا الله عبادت ذات تو را و تطبیق شریعت تو را به طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدم. پس انسان مسلمان در کلمه طیبه لا اله الا الله با خالق خود 3 تعهد میکنه. و همین هست که رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که من کان آخر کلامه لا اله الا الله دخل الجنه. هر کس که آخرین کلمش، کی میتونه آخرین کلمش لا اله الا الله باشه؟ این انشاءالله کسی می باشه که به این تعهدات خود در زندگی خود چی کرده؟ با این تعهدات خود در زندگی خود تا آخر مرگ دوامدار باقی مانده. از اینکه وقت برنامه پوره شدن، شما عزیزان را به خالق یکتا میسپارم. امیدوار هستیم که زندگی خود با این تعهدات 3گانه ادامه بدیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل
ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار اقرأ ورتل باقتدار آناء. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان عزیز، عزیزان، سروران من، شکر بکنیم به خالق متعال سبحانه و تعالی که بر ما فرصت داد که یک درس عقیده را گوش بگیریم، بشنویم. عزیزان، یک وقتی یک حدیث خواندم، بسیار خودم بسیار ترسیدم. رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی برای اصحاب خود گفتن که دوزخی معلوم است و جنتی معلوم است، پس الله سبحانه و تعالی عالم الغیب است، با اساس علم غیب خود جنتی و دوزخی را معلوم کرده. در لوح محفوظ جنتی ها معلوم هستند و دوزخی ها هم معلوم هستند. صحابه گفتن یا رسول الله صلی الله علیه و سلم، وقتی که جنتی و دوزخی معلوم هستند، ما چرا عمل بکنیم؟ عمل برای چی بکنیم؟ خب جنتی معلوم است، دوزخی معلوم هستند. در اینجا رسول اکرم صلی الله علیه و سلم یک درس بسیار جالبی برای ما میده که اما تشویش انسان مرفوع میشه. اویی است که رسول الله صلی الله علیه و سلم گفت که برای هر کسی کل میسر لما خلق، برای هر کسی آسان میشود به اون چیزی که خلق شده. چی معنی؟ معنیش است که کسی که جنتی هست، الله برش راه جنتی ها را آسان میسازه، و کسی که برای دوزخ خلق شده، راه دوزخی ها برای او چی میشه؟ آسان میشه. ولی شما ببینید وقتی الله سبحانه و تعالی برای ما و شما یک فرصت داد، آمدیم درسای عقیده را میشنویم، محبت الله را، رحمت الله را، عظمت الله را، بزرگی الله را در درسا یاد میگیریم. خب معقول نیست و کسایی که مؤمن واقعی هستن که راه جنت بر از اینا الله باز میکنه، خلاص زیاد پشت فلسفه نمیگردن، زیاد پشت دلیل گفتن نمیگردن، بلکه میگن حق است، این حق میپذیریم. واقعا الله ذات یگانه هست، رحمان و رحیم است. این که من در خانه کی تولد شدیم، مربوط به کدام قوم و مربوط به کدام مذهب و مربوط به کدام فرقه و طایفه هستم، این عقیده این چیزها را نمیخواه. عقیده میگه که شما وحدانیت الله را درک بکنید. پس الله بر ما آسان ساخت راه چی را؟ راه رفتن بر جنت. اما اگر با وجود شنیدن حق باز ما منحرف میشیم، راه غلط را میگیریم و معقولانه برخورد نمیکنیم، و شیطان بر ما وسوسه میکنه که شما نه بابا این بر تو تعلق نداره، نه بابا تو اینا مذهبشان جدا هست. برادر، لا اله الا الله محمد رسول الله به همه تعلق داره. عقیده مربوط مذهب نیست. اگر شما به صدر اسلام برین، عقیده رسول الله صلی الله علیه و سلم
با عقیده عمر، با عقیده علی، با عقیده حسن، با عقیده حسین، با عقیده ابوبکر، با عقیده مهاجرین، با عقیده انصار تفاوت داشتن؟ نه، همه یک عقیده داشتن که لا اله الا الله محمد رسول الله. به می خاطر کسایی که در دوزخ میرن از عقل خود کار نمیگیرن و حق نمیشنون. شما در سوره تبارک اگه برین و اون سوره این آیت پیدا بکنین که الله سبحانه تعالی میگه که دوزخی ها در روز قیامت وقتی به دوزخ میرن چی میگن؟ لو كنا نسمع او نعقل ما كنا فی اصحاب السعیر. اگر ما میشنیدیم، لو كنا نسمع، اگر گپ حق میشنیدیم، او نعقل یا از عقل خود کار میگرفتیم. این خود موضوع عقیده هست. وحدانیت الله هر مسلمان باید به ایمان داشته باشه، به یگانگی الله باور داشته باشه. لو كنا نسمع و نعقل ما كنا فی اصحاب السعیر. به این خاطر انسان باید بشنوه و از عقل خود کار بگیره بدون از اینکه شیطان در وجود از اون مداخله بکنه و از این خوشحال باشه که الله بر ما فرصتی داد که من این برنامه را میشنوم و این برنامه را نه به خاطر تضاد بلکه به خاطر از اینکه حق انسان بشنوه با قلب پاک، با خوشی و با محبت. یا الله من گپ حق شنیدم و فهمیدم که حق است، از عقل خود کار گرفتم و این را قبول کردم و در روز قیامت از جمله انسان های یکتا پرست حشر میشه. خوشا به حال کسی که حق بشنوه و او را بپذیره و شیطان در قلب از او و در ذهن از او داخل نشه و در گوشای از او پرده غفلت و تعصب و قوم پرستی و زبان پرستی و مذهب پرستی را داخل نکنه، بلکه وقتی حق شنید بگه سمعنا و اطعنا غفرانک ربنا و الیک المصیر. سمعنا و اطعنا، یا الله شنیدیم و اطاعت کردیم. خب دوستان عزیز، موضوع برنامه امروز ما و شما تعهدات سیگانه هست که ما در کلمه لا اله الا الله محمد رسول الله 3 تعهد داریم. تعهد اول این است که یا الله من بغیر از ذات تو به هیچ کسی دیگه هیچ عبادت انجام نمیدم. تعهد دومی بود که یا الله بغیر از شریعت تو قانون هیچ کس دیگه را قبول نمیکنم. و تعهد سومی بود که یا الله عبادت ذات تو را و اطاعت از شریعت تو را به طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدم. این تعهدات سیگانه هست در کلمه طیبه لا اله الا الله محمد رسول الله. یک کافری که میگه پیش شما میگه من میخوایم مسلمان شم، مرش میگن که بگوین لا اله الا الله محمد رسول الله. و کافر شاید پرسان کنه چرا لا اله الا الله محمد رسول الله بگویم؟ میگن برشان میگن که تا دیروز شما پیش مخلوق خود ذلیل میساختین، حال تعهد با الله میکنین بغیر از ذات الله و کسی دیگه عبادت نمیکنین. دومی است که تا دیروز شما قوانین غیر الله را متابعت میکردین، حال تعهد میکنین بغیر از شریعت الله، بغیر از احکام الله قانون کسی دیگه را بالاتان تطبیق نمیکنین. و سومی که شما در سابق گمراه بودین، طریقه های مختلف استفاده میکردین، حال شما تعهد کردین که عبادت الله را و اطاعت از شریعتش به طریقه محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنین، متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم. این تعهد است در کلمه طیبه. به خاطر که این تعهدات درست بفهمیم، یک قلم میگیریم و کاغذ، یک جدول، یک لیست جور میکنیم. در این جدول مثلا نوشته میکنیم عبادات. حالا وقتی عبادات نوشته کردیم در روی ورق، در دومش نوشته میکنیم قوانین، در ستون سومی نوشته میکنیم طرق یا راهها یا روشها. پس وقتی که این 3 چیزا نوشته کردیم میبینیم که چه چیزا عبادت است که ما وعده کردیم با الله، تعهد کردیم که او را بغیر از ذات تو به کسی دیگه انجام نمیتم. پیش خود فکر میکنیم عبادت ها چی هستن؟ آیا سجده عبادت است؟ بله. پس ما وقتی گفتم سجده عبادت است، تعهد کردیم که یا الله بغیر از ذات تو به کسی دیگه من سجده نمیکنم، نه پیش مخلوقی که انسان زنده است یا مرده است. این حال کسی که بغیر از الله به یک مخلوق سجده میکنه، این مخلوق زنده هست. شما بعضی اوقات بعضی مخلوقات میبینین که بعضی کسا هستن میبینین پیش یک مخلوق سر سجده را
به زیر پاهای از او قرار میده. پس این تعهد خدا با الله شکستان. و کسی دیگری میبینید که پیش قبر یک شخص میده. این شخص هر کسی باشه، پیغمبر باشه، ولی باشه، نبی باشه، اولاد پیغمبر باشه، شخصیت بسیار عالی باشه، هر چیزی باشه، بازم مخلوق است. پس برای ما سجده نمیکنیم، نه بر زندهش نه بر مردش. و او کسی که اگر معقولانه فکر بکنیم، آیا شما تصور میکنین که یکی از یک پیغمبری یا یک فرزند پیغمبر یا نواده پیغمبر این بگویه برای پیروای خود که بغیر از عبادت الله بیا برای من سجده بکن؟ استغفر الله سبحانك هذا بهتان عظیم. یا الله این یک تهمت بزرگ است بالای شخصیت ها. هیچ پیغمبر، نبیین، صدیقین، شهدا، صالحین، هیچ مؤمن واقعی، هیچ امام و هیچ رهبر اسلامی این جرأت نمیکنه در زندگی خود و نگفته است که به این بر من رکوع یا سجده بکنین. به این خاطر است که در روز قیامت الله سبحانه و تعالی عیسی مسیح استاد میکنه و برای عیسی مسیح میگه که یا عیسی ابن مریم اانت قلت للناس اتخذوني و امی الهین من دون الله؟ آیا شما گفتین که برای مردم؟ در حقیقت الله میدونه که عیسی مسیح نگفته است و عیسی مسیح هم ایگه نگفته است. ولی چرا؟ حکمت چی است که سوال میشه در روز آخرت؟ به خاطر که کسایی که نصرانی و کریستیان هستن اینا ادعا میکنن که عیسی مسیح ما را گفت بیا برای ما سجده کن. اینا ادعا میکنن که عیسی مسیح گفت بیاین به مادر ما سجده و رکوع بکنین، عبادت بکنین. پس الله از زبان خود عیسی مسیح اقرار میگیره و برش میگه که یا عیسی ابن مریم انت قلت للناس اتخذوني و امی الهین من دون الله؟ آیا تو گفتی؟ عیسی مسیح علیه السلام میگه یا الله من یه نگفتم. ان قلته فقط علمته، اگر گفته باشم خودت میدونی. تعلم ما فی نفسک، تعلم ما فی نفسی. یا الله تو میفهمی که من در قلبم چی داشتم. من یک انسان موحد یکتا پرست بودم، هیچ وقت امت خدا کسی نگفتیم که عبادت غیر الله را بکن. و آنچه که پروردگار را در نفس دوست من نمیدانم. پس این تمام پاپ جان پال و پاپ جان بندیکیت و پاپ ها و کشیش ها و فادر ها و مادرهایی که مردم به عبادت عیسی مسیح دعوت میکنه رویشان در روز قیامت سیاه میشه. چرا که خود عیسی مسیح علیه السلام از اینا اظهار براءت میکنه. و عین کار اگر ما مسلمان ها بخیزیم به یک پیغمبری یا اولاده پیغمبری یا کدام ولی یا کدام نبی سجده بکنیم و عبادت بکنیم، در روز قیامت الله سبحانه و تعالی از او پرسان میکنه که شما گفته بودین؟ او میگه مثلا نگفتیم، ما خودم موحد بودم، یک تا پرست بودم، ما خودم میگفتم لا اله الا الله، ما خودم تعهد کرده بودم به الله که بغیر از ذات تو هیچ عبادت برای هیچ کسی نمیکنم. پس اینا که بعد از مرگ ما آمدن به قبر ما رکوع کردن، به قبر ما سجده کردن، ببینین سجده عبادت است، رکوع عبادت است. ورکعوا مع الراکعین. در مقابل قبر ما نظر آوردن، نظر عبادت است. در مقابل قبر ما دست دعا بلند کردن. دعا چی است؟ الدعاء هو العباده. رسول الله صلی الله علیه و آله دعا عبادت است. پس ما گفتیم که لا اله، نیست هیچ کس مستحق که بر از او چی شود؟ عبادت شود. یعنی مستحق نیست که سجده شود برش، مستحق نیست که رکوع شود برش، مستحق نیست که مثلا در مقابل از او حیوان ذبح شود، مستحق از این نیست که دست دعا به بارگاه از او بلند شود. پس رکوع عبادت شد، سجده عبادت شد، نظر عبادت شد، دست دعا بلند کردن عبادت شد، ذبح کردن حیوان. فصل لربک وانحر. الله میگه فصلی، پس خاص نماز بخوان، لربک به پروردگارت، وانحر ای انحر لربک خاصتا، ذبح حیوان بکن به پروردگارت خاصا. حالا ببینین وقتی ما در کلمه خود لا اله الا الله میگیم، یا الله بغیر از ذات تو و هیچ کس دیگه من عبادت نمیکنم، باز میره یک کسی به نام ای که فلانی مذهب هستم، ما فلانی فرقه هستم، ما فلانی گروه هستم، ما پیرو فلانی هستم. یا سبحان الله، عقلت و گوشت و ذهنت خودت تعهد کردی به الله که یا الله بغیر از ذات تو من به کس دیگه عبادت نمیکنم. پس چطور آماده میشی که بغیر الله سجده بکنی، بغیر از الله به مخلوق؟
ولو که مخلوق هر کسی باشه، چطور آماده میشی به یک پیغمبر و یا به قبر پیغمبر یا به یک ولی یا به یک قبر ولی یا به مجسمه ولی سجده بکنی و رکوع بکنی و عبادت بکنی و یا در مقابل از بری به نام از اون نظر بکنی؟ نظر عبادت است. گفتی که لا اله نیست هیچ کس مستحق عبادت، هیچ مخلوق نیست الا الله بغیر از الله، پس نظر به نام الله، به نام معبود است. ذبح حیوان، ما میریم در مقابل فلان شخص، در مقابل قبر فلان شخص، در مقابل مجسمه فلان شخص. شخص پرستی، انسان پرستی، انسان پرستی هست. چی به شکل مجسمه باشه پرستش شوه، چی به شکل اینا. اگر یک مخلوق، ببین یکی صنم است، یکی وثن است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم گفت اللهم لا تجعل قبری وثنا، پروردگار قبر مرا وثن نگردانی. صنم و وثن چی است؟ اگر یک پیغمبر یا اولاد پیغمبر یا کدام ولی، نبی، نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین، اگر کدام از اینا اگر بعد از مرگ ازی مجسمه ازی ساخته میشه، صنم ازی ساخته میشه. و اگر قبر ازی عبادت میشه، ای وثن گفته میشه. پس هر مجسمه ای که عبادت شوه او صنم است و هر قبری که عبادت شوه او چی است؟ وثن است. و رسول الله صلی الله علیه و سلم به الله دست دعا بلند کرد، گفت یا الله اللهم لا تجعل قبری وثنا، یا الله قبر مرا وثن نسازی، قبر مرا مثل مجسمه نسازی که ما برم او را عبادت بکنم. معقولیت در اینمی هست بدون از اینکه ما مثلا تکبر بکنیم یا اکثرا شیطان انسان متعصب میسازه. والله شما مربوط به مذهب ما نمیشین، والله شما چطور هستین، والله شما چطور هستین. برادر عزیز، کل ما لا اله الا الله محمد رسول الله وقتی میگیم امی تعهدات به الله میکنیم. پس اگر میخوایم که ختم زندگی ما با لا اله الا الله شوه، تعهد خدا باید حفظ بکنیم. بسیاری کسا هستن در سجده تعهد خدا در این تعهد اول مشکنن. تعهد دوم چی بود؟ یا الله بغیر از شریعت تو قوانین کسی دیگه قبول نمیکنیم. خب حالا اگر ما بیایم قوانین اینجا لیست بکنیم، میبینیم که سوسیالیسم یک مکتب است، قانون خاص خدا داره. کمونیسم یک مکتب دیگه هست. متوجه هستین این قوانین و افکار و اندیشه های خاص خدا داره که ضد شریعت الله هست. مثلا دموکراسی قوانین خاص خدا داره که ضد شریعت الهی است. مثلا پلورالیسم این قوانین خاص خدا داره. فلسفه های الحادی، اینا فلسفه های الحادی را که شما سائل کنین یا هر کدامش، ماتریالیسم، ایدئالیسم، متوجه هستین اینا چی از عقل گرایی، حس گراها، اینی کسایی هستن. شما این ببین بسیار قوانین ساخته شدن که قانون امریکا هستی، قانون فرانسه هستی، قانون اروپا هستی، قانون ایتالیا هستی، قانون فلانی هست. پس ما به خالق متعال خود چی تعهد کردیم که یا الله بغیر از شریعت تو قوانین دیگرها را نمیپذیرم، نه بالای خود و نه بالای زیر دستای خود تطبیق میکنم. پس انسان مسلمان این تعهدات کرده. آیا ما با این تعهدات خود با الله واقعا با این تعهد خود ایستاده هستیم؟ آیا شریعت الله را تطبیق میکنیم و یا قوانین غیر الله را تطبیق میکنیم؟ الله میگه شراب حرام است، غیر الله میگه شراب حلال است. حالا ما مطابقت از کی میکنیم؟ این کسی که قانون ضد شریعت الله میسازه این طاغوت میشه و او کسی که از اینا پیروی میکنه اینا پیروان طاغوت هستند. در حالی که الله سبحانه و تعالی چی میگه؟ فمن یکفر بالطاغوت، کسی که به طاغوتی که ضد شریعت الهی قانون ساخته به او باید کافر شود، او را ترک بکنه، او را رد بکنه. سپس میتونه که یؤمن بالله، ایمان به الله بیاره. نمیشه که انسان پیروی از طاغوت بکنه و باز خدا مؤمن هم قرار بده. پس کسایی که قوانین غیر الله را در زندگی خود تطبیق میکنن، به غیر از شریعت الله قوانین را تطبیق میکنن که ضد شریعت الهی هست، در حقیقت این کدام مردم ها هستن؟ اینا کسایی هستن که تعهد دومی خدا در مقابل خالق متعال نقض کردن، شکستاندن. خاتمه زندگی از جناب لا اله الا الله نمیشه و در روز قیامت اینا ملامت و شرمنده میباشن. چرا؟ تعهد خدا با الله شکستانن. ان العهد کان عنه مسئولا. شما خودتان در زبانتان گفتین که لا اله الا الله، تعهد کردین که یا الله نیست هیچ کس مستحق ازی که ذاتش بدر شود و شریعتش تطبیق شود، قانونش تطبیق شود الا الله، بغیر از الله. پس اونجا تعهد کردین و آل بازمین قوانین غیر الله را تطبیق میکنین. و تعهد سوم عزیزان این است که ما تعهد کردیم که عبادت و اطاعت خدا به طریقه
رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدیم. از همین خاطر در کلمه میگیم لا اله الا الله محمد رسول الله. چرا شخص دیگر رو نگفتیم؟ نگفتیم فلان شخص، نگفتیم گفتیم محمد رسول الله. پس ما تعهد ما است که عبادت و اطاعت الله را به طریقی که میکنیم؟ به طریقی محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنیم. و به می خاطر الله سبحانه و تعالی برای ما در قرآن چی میگه؟ و ما آتاکم الرسول فخذوه. علمه اینجا لیست بندی میکنیم کدام طریقه های در دنیا وجود داره. طریقه های مختلف است. بعضی کسا هستن توسط موسیقی عبادت میکنن، بعضی کسای دیگه هستن توسط رقص عبادت میکنن، بعضی کسای دیگه هستن که خود اذیت میکنن، سر آتش راه میرن، میخواین که با آتش چی کنن؟ اینا عبادت خالق متعال بکنن، به سر آتش برن، تعذیب نفس. بعضی کسا هستن طریقشان چی است؟ ترک دنیا هست، رهبانیت است، ازدواج نمیکنن. بعضی کسا هستن برهنه میگردن، به طریق برهنگی. بعضی کسا غسل نمیکنن، گندیده بوی میدن و میخوان که عبادت بکنن. بنان طریقه های مختلف هستن، به طریق رقص، به طریق ساز، به طریق ترک دنیا، به طریق عدم ازدواج، رهبانیت و این کارا. اما ما عبادت خدا چی تعهد کردیم با الله که ما عبادت های خدا به طریق محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم انجام میدیم. محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم هیچ عبادتی را با موسیقی نکرده. پس ما با موسیقی عبادت نمی کنیم. هیچ وقت رسول الله صلی الله علیه و سلم عبادت را با رقص العیاذ بالله العیاذ بالله العیاذ بالله نکرده. این تهمت است بالای پیغمبر و اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم که اینا العیاذ بالله این کارا را کردن. اگر یک کسی میگه بله در اسلام رقص است و موسیقی هست و باید با موسیقی و با رقص ما عبادت بکنیم، در حقیقت اینا تهمت میکنن بالای پیغمبر و آل بیت پیغمبر و با صحابه پیغمبر صلی الله علیه و سلم. پس با این طریقه ها رسول الله صلی الله علیه و سلم نکرده و پیغمبر صلی الله علیه و سلم ازدواج کرده و گفته ان نکاح من سنتی، با رهبانیت و ترک دنیا این کار نکرده. و پیغمبر صلی الله علیه و سلم برهنه نگشته، بلکه لباس پوشیده‌اند، ستر عورت فرض گفته‌اند. و به این شکل پیغمبر صلی الله علیه و سلم با نظافت و پاکی قسم نیست که یک کسی خدا گنده نگاه میکنه و ما ملنگ هست و ما ملنگیزم میره. در اسلام ملنگ و ملنگری نیست. در اسلام پاکی هست، نظافت هست، نماز خواندن است. بعضی طریقه هایی است که عبادت ترک میکنن، بعضیا بسیار غلو و افراط میکنن، چیزایی را در اسلام سختی ها را سر خود میارن، زیاد سختی که این عبادت است. این هم بعضی کسای دیگه است که عبادت به نام از اینکه من رسیدم بالای من عبادت نیست. این هم طریق رسول الله صلی الله علیه و سلم نیست. رسول الله صلی الله علیه و سلم از پیغمبر که رتبه هیچ کسی بلند نیست، ولی پیغمبر صلی نگفت که من رسیدم بالای من نماز نیست، روزه نیست، حج نیست، این نیست. تا زمانی که رسول الله صلی الله علیه و سلم حتی بعضی از صحابه زیر شانه رسول الله صلی الله علیه و سلم میرفتن، رسول الله نماز خود ترک نکرده، حتی تا روزی که وفات میکرد ترک خود نکردن، بلکه حتی نماز جماعت ترک نکردن و در زیر یک شانه یک صحابی، زیر شانه دیگه صحابی است و میرفتن، حتی نماز جماعت ترک نکردن. پس وقتی که پیغمبر صلی الله علیه و سلم این قسم ای نبوده که فلان نفر از جماعت نره و مثلا نماز نخوانه و روزه نگیره، چرا میگه فلان نفر حفظ شده و رسیده هست و خلاص است. این گپا کلش گپای چی هست؟ گپای شیطانی هست. پس ما عبادت خدا به طریقه رسول الله صلی الله علیه و سلم میکنیم. این حال کسانی که به طریقه رقص و به طریقه با ساز و با رهبانیت و با ترک دنیا و با عدم ازدواج و با این که مثلا یا رسیدن و گپا که بعضی نمازها و عبادت‌ها را ترک میکنن، اگر به این طریقه ها اینا عبادت الله را میکنن، در حقیقت مشکل از اینایی است که تعهد سیوم خدا با خالق متعال شکستانده هست. دوستان عزیز، خلاصه ای که ما باید سر از فکر بکنیم که آیا ما با تعهدات خود با الله سبحانه و تعالی استوار هستیم؟ اگر کدام اشتباهی شده فرصت هست، الحمدلله این فرصت بسیار خوبی است که شما این برنامه را دیدین. فرصت بسیار خوبی است، الله شما را دوست داشته که درس‌های عقیده را گوش بگیرین. پس الله براتون راه نیکی را باز نموده است، از این راه نیکی استفاده بکنین و عقیده توحید و یکتاپرستی را با تعهدات سیگانه حفظ بکنین. ان شاء الله تعالی همه ما و شما را آخرین کلمه ما را در وقت جان کردن کلمه
لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم بگردانه و الله ما و شما را توفیق نصیب بکنه که به تعهدات خود استوار باشیم تا آخری کلمه که از زبان ما خارج میشه کلمه لا اله الا الله و محمد رسول الله صلی الله علیه و سلم باشه. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان سروران عزیز، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. الحمدلله، بازم شکر الله سبحانه و تعالی هست که باز فرصتی برای ما داده شد که یک برنامه از برنامه‌های عقیده اسلامی را خدمت شما دوستان عزیز تقدیم بکنیم. دوستان، موضوع امروز ما اقسام توحید عبادات است. در توحید عبادات که در برنامه‌های قبلی پیرامون از او صحبت کردیم، این بود که انسان مسلمان و مسلمان موحد افراد الله بالعباده را در نظر می داشته باشه و منظور از افراد الله بالعباده این است که یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت است. پس لازم است که ما بفهمیم که عبادات چند قسم هست. اگرچه عبادات در قرآن عظیم شان و احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم به شکل اجمالی و تفصیلی ذکر شده و این عباداتی که در قرآن عظیم شان و در احادیث رسول الله صلی الله علیه و سلم ذکر شده، این عبادت ها تقسیم نشده که کدام تقسیم بندی ها باشه، ولیکن علمای اسلام به خاطر از اینکه این ساده و آسان شود عبادت ها را تقسیم کردن تا یک کسی که طلبه علم و دوستانی که اونا میخواین که آسانتر و ساده تر ایره یاد بگیرن و مراعات بکنن، بر از اونا این تقسیم بندی ها بیان شده است. در قسمت ازی که ما عبادت ها را انجام میدیم و علما میگن که عبادت ها 4 قسم هستند. عبادت هایی هستند که به نام عبادات قلبی گفته میشن. قسم دوم عبادت هایی هستند که به نام عبادت های زبانی گفته میشن که توسط زبان انجام داده میشه. و قسم سوم عبادت های بدنی هستند که توسط اعضای بدن، دست، پا، چشم، گوش و غیره استعمال میشن. و عبادت های چهارمی عبادت های مالی هستند که توسط مال انجام داده میشه. ولی یک قاعده کلی است که وقتی ما یک عبادت انجام میدیم، بعضی اوقات هر 3 یا هر 4 ازی در یک عبادت جمع میشه. مثلا شما وقتی به حج میرین، در عبادت حج که است هم نیت داخل است که این عبادت قلبی هست و در حج همچنان عبادت بدنی هم داخل است که اعضای بدن انسان
حج میکنن و هم زبان انسان در داخل است، چرا اذکار است، تسبیحات است، تلاوت قرآن است و چیزهایی را که گفته میشه و هم مال انسان مصرف میشه. پس در یک حج هر 4 قسم از این داخل است. ولی خدمت شما دوستا عرض کردیم که این به خاطر از اینکه ساده تر و آسان تر باشه، از این خاطر علما این را تقسیم بندی کردن تا ما بتانیم به سادگی را بفهمیم و باز پسان همین قاعده را تطبیق میکنیم که احیانا ما میتونیم که در یک عبادت چندین قسم، یعنی قلب و زبان و اعضای بدن و مال همه از اونا شریک باشه، مثل که برای شما مثالش در عبادت حج عرض کردم. خب قسم اول عبادت های قلبی هست. عبادت های قلبی کدام عبادت ها را میگن؟ طبعا عبادت های قلبی عبادت هایی را میگن که توسط قلب انسان انجام داده میشه، به این خاطری را عبادات قلبی میگن. عبادات قلبی تقریبا 7 قسم هستند که هر کدام از اینا ضرورت است که انسان مسلمان این عبادت ها را بفهمه و در این عبادات خالق متعال و وحدانیت الله را در این عبادات خود، امو که گفتیم افراد الله بالعباده، یگانگی الله را در عبادت چی کنه؟ مراعات بکنه. پس عبادت قلبی چی هست؟ افراد الله بالعبادت القلبیه، یگانگی الله را در عبادت قلبی باید ما چی کنیم؟ مراعات بکنیم. از اولین عبادتی که توسط قلب صورت میگیره این عبادت نیت است. همیشه انسان مسلمان وقتی عبادت را میکنه در هر عبادت نیت انسان دخیل است. از این خاطر انسان مسلمان یکتاپرست در عبادت های خود باید نیت خود زیاد در نظر داشته باشه که مثلا نیت خود چه قسم و با چه شکل نیت خود توحیدی بسازه. و از نیت در قرآن عظیم الشان غالبا با اصطلاح اخلاص زیادتر تعبیر میشه. مثلا ما شما در آیت شریفی که میخوانیم که الله سبحانه و تعالی میگه که و ما امیرو الا لیعبدوا الله مخلصین، آیت 5 سوره بینه هست. در آیت 5 سوره بینه الله سبحانه و تعالی میگه که و ما امیرو الا لیعبدوا الله، و امر نشدن مگر ای که عبادت بکنن الله را مخلصین له الدین، که در او اخلاص باشه و چی باشه؟ دین هم خاص برای الله سبحانه و تعالی باشه. علامه منوی رحمه الله میگه که اخلاص خلاصی قلب از تمام آنچه که قلب را مکدر میسازد میباشد. یعنی اخلاص چی هسته؟ اخلاصی است که انسان مسلمان در یک عبادت 100% نیت خود خاص به خاطر رضایت الله سبحانه و تعالی میگیره. و امی که علامه ابن مناوی چی میگه که اخلاص خلاصی قلب از تمامی آنچه که قلب چی میکنه؟ مکدر میسازه. هر چیزی که است که قلب مکدر میسازه او را باید از قلب خود انسان دور بسازه. و به می خاطر علمای اسلام به خاطر از اینکه ما قلب خود چه قسم چیزایی که قلب مکدر میسازه کدام هستن؟ یکی خرابی در نیت است که این نیت بالاخره به شرک اکبر مبدل میشه. از این خاطر علما میگن یکی شرک اکبر است و یکی شرک اصغر است و یکی شرک خفی است. این 3 شرک است که نیت انسان مکدر میسازه. شرک اکبر در نیت چی است که یک نفر یک کار را میکنه 100% در نیت از او مخلوق میباشه، یعنی یک کار را میکنه به خاطر مخلوق. مثلا یک حیوان ذبح میکنه، برشون پرسانشان میشه که حیوان به خاطر چی شما ذبح کردین؟ میگه ما این حیوان به نام فلان شخص و به خاطر فلان شیخ و به فلانی مرقد و به فلانی بت و فلانی مجسمه ما این حیوان ذبح کردم. مشکل اینجا پیدا میشه که کسی که در نیتشی باشه که ما این حیوان به خاطر از این مخلوق انجام میتم، ذبحش میکنم و به خاطر رضایت از او انجام میتم، پس اینجا نیت مکدر شد و این نیت حتی سبب شرک از این شخص میشه. گاهی نیت چه قسم مکدر میشه؟ احیانا نیت وقت خراب میشه و مکدر میشه و نادرست میشه که انسان عبادت، مثلا شما در مثال حیوان باز براتون بگم که آسان تر است، یک حیوان میگیره به خاطر صدقه، در نیتش این است که به خاطر رضایت الله ای کار کرده، پس اما در اینجا یک مقدار از ریا داخل میشه، خدا نشان میده برای دیگران، خودنمایی میکنه، پس این هم نیتش مکدر شد و این را علما با شرک اصغر در نیت تعبیر میکنن، یعنی در نیت شرک اصغر است.
پس وقتی در نیت یک انسان ولو که رضایت الله باشه، لکن در اینجا ریاکاری بکنه که باشن گوسفند چاقتر بگیریم، باشن مردم بگن خوبش است، باشه که مردم میشه، در اینجا مشکل پیدا میشه که او شرک در نیت شد، لکن شرک اکبر نیست، شرک اصغر است. چرا؟ شرک اکبر خارج میکنه انسان از ملت. مثلا اگر یک کسی یک حیوانی را میگیره و میره به نام کدام درگاه، به نام کدام زیارت، به نام کدام مرقد، به نام کدام شخص ایره ذبح میکنه، اینجا ای به شرک اکبر مبتلا میشه. چرا؟ ایره عبادت به غیر الله کرد. اما اگر این حیوان به خاطر رضایت الله در نیتش است که من این کار به خاطر رضایت الله میکنم، لکن چیزی از ریا در تظاهر و ریاکاری در عمل از این صورت میگیره، این باز شرک اصغر است که شرک اصغر حکمش است که انسان از ملت اسلام خارج نمیکنه. پس او مسلمان و مؤمن هست، ولی مشکلش است که این شخص بالاخره با وجود از که این در ایمان داخل است، لکن امی عبادت ازی توسط نیت غلط ازی، توسط امی ریاکاری ازی از بین میره. قسم سوم دیگه که است شرک خفی هست، در نیت می باشه. در نیت احیانا نیت که مقدر می سازه یا این عبادت مقدر می سازه چی است که وقتی یک کسی یک عمله، مثلا امی حیوان مثال شبته، شخص اول حیوان خرید به خاطر از اینکه به نام فلانی زیارت و به نام فلانی مرقد و به نام فلانی شخص و به نام فلانی مخلوق، این شرک اکبر داخل شد. نفر دومی امی حیوان گرفت ذبح کرد، به نام الله ذبح کرد و در نیتش مخلوق نبود، لکن ریاکاری کرد، در این صورت برای شرک اصغر شد. اما قسم سوم شرک خفی هست. شرک خفی چیست؟ شرک خفی است که انسان عمل به خاطر رضایت الله میکنه و در عمل ازی رضایت الله هست و در اینجا ریاکاری هم نکرد، ولی مشکلش است که بعضی اوقات همین نفر که شرک خفی پیدا میشه، اگر مردم ایره توصیف کردن و تمجید کردن و گفتن خیلی زیبا بود، بسیار خوبش بود و این ازی بسیار خوشحال شد و منتظر ازی است، و در اینجا شرک خفی داخل میشه. خصوصا شما در بعضی اوقات ببینید کسانی که امر بالمعروف یا نهی عن المنکر میکنن، دعوتگر هستن، تا زمانی که مردم توصیف از اینا را میکنن، درست است عملشان به خاطر رضایت الله هست و ریاکاری هم نمیکنن، لکن اگر مردم سر از اینا انتقاد کردن، باز متاثر میشن و حتی دعوت ترک میکنن. به این خاطر انسان به خاطر از اینکه در عملش حتی شرک خفی هم داخل نشه، از توصیف مردم باید خوشحال نشه و از انتقاد مردم باید احساس خستگی نکنه. پس چی هست؟ ما به خاطر از اینکه در نیت توحید مراعات بکنیم که نیت یکی از عبادت‌های قلبی هست، علما بر از این میگن که تقریبا 3 شرط داره. شرط اول از این است که این مخلصانه باشه، یعنی 100% به خاطر رضایت الله سبحانه و تعالی باشه. شرط دومیش است که از ریا خالی باشه، هیچ ریاکاری در این عمل خود باید انجام نده. ما در نیت خود امیره بگیره که من اینمی عمل میکنم صرف به خاطر از اینکه الله از پیش من راضی شوه و ریاکاری و این چیزا را هم در این داخل نکنه، بلکه همیشه نیتش 100% رضایت الله سبحانه و تعالی باشه. و شرط سومیش است که خودنمایی و علاقمندی به توصیف و مدح نداشته باشه، منتظر از این باشه که مردم مدح بکنن و توصیف بکنن. در این صورت است که انسان مسلمان از نگاه نیت ای مخلص است و اینمی اخلاص است که سبب چی میشه؟ سبب از این میشه که انسان این عبادت قلبی دقیق عبادت الله در نیت است ایره انجام میده. دومین قسم از اقسام توحید در عبادات قلبی توحید محبت است و محبت ما شما میفهمیم به معنای محبت که است به معنای دوستی هست، دوستی هست و یا ای که انسان یک کس را از داخل از قلب خود او را دوست می داشته باشه، این را محبت میگن. و محبت علما میگن که یکی محبت خاص است و یکی هم محبت عام است. محبت خاص تقریبا چند قسم داره. محبت خاص اولش محبت عبادت است، یعنی محبت خاص محبت است که او
یک عبادت قلبی هست که این مخصوص الله هست. والذین آمنوا اشد حبا لله. ببینید در آیت قرآن الله سبحانه و تعالی در آیت 165 سوره بقره، در آیت 165 سوره بقره الله سبحانه و تعالی درباره توحید محبت اینجا الله سبحانه و تعالی بیان میکنه که اول میگه و من الناس شرک میگه، پس آن محبت توحیدی رو میگه و من الناس من یتخذ من دون الله اندادا. بعضی از کسایی هستن که بغیر از الله شریکان میگیرن، یحبونهم که حب الله. اینا مشکل از اینا چی هسته؟ ببینین دقیق تر شما به طرف این آیت قرآن دقیق ببینین که و من الناس و بعضی از مردم من کسانی هستند که یتخذو میگیرن من دون الله بغیر از الله اندادن شریکان، یعنی اینا بغیر از الله شریکان نگرفتن. یحبونهم که حب الله، با این شریکانی که به امرای الله میگیره، چی مثلا مجسمه ها باشه به شکل صنم و بت ها، و چی هم اصحاب قبرها باشه، مخلوقات، اولادای پیغمبر و یا مثلا انسان یا حیوان یا هر چیز باشه، اینا چی میگن؟ اینا شریک با الله میگن. یحبونهم، او همراهشون محبت میکنن که حب الله، مثل که انسان با الله محبت میداشته باشه. والذین آمنوا، و کسانی که ایمان دارن، اشد حب لله، اینا بسیار محبت قوی با الله دارن. در اینجا ما و شما در این آیت دیدیم که الله سبحانه و تعالی برای ما و شما محبت عبادت بیان کرد. اون محبتی که قلباً با الله سبحانه و تعالی ما داریم، این محبت توحیدی است. ما الله را عبادت میکنیم، محبت بسیار قوی به امرای الله داریم که در محبت الله هیچ کسی را شریک نمیکنیم. این محبت است که امرای خوف و رجا یک جای می باشه. محبت هست به الله محبت داریم، از الله میترسیم و امیدوار نفع و ضرر از الله هستیم. پس اینی انسانی که محبت داشته باشه به امرای خوف و رجا می باشه، این محبت توحیدی است که مسلمان ها بر الله دارن و محبت حقیقی هست. محبت حقیقی است. قسم دوم محبت فی الله هست. محبت فی الله. محبت فی الله چی معنی هست؟ محبت فی الله او محبت هست که یک انسان مؤمن موحد یکتا پرست یک مخلوق به خاطر الله دوست داشته باشه. اصل محبت الله هست. مثلا ما رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست داریم. چرا دوستش داریم؟ به خاطر از او را دوست داریم، او را به خاطر الله دوست داریم، چون پیغمبر الله هست. پس اصل محبت الله هست و محبت نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین به خاطر ازی. من علی را دوست دارم. چرا؟ به خاطر ازی که علی دوست الله هست. من عمر را دوست دارم به خاطر چی که عمر دوست الله هست. من ابوبکر را دوست دارم. من حسن، حسین دوست دارم. به خاطر چی دوست دارم؟ به خاطر ازی که اونا دوستای الله هستن. محبت از اینا اصل نیست. محبت از اینا فرع محبت الله هست. پس ما الله را با اساس محبت اساسی دوست داریم. والذین آمنوا اشد حبا لله، ولی دوستای الله را که نبیین، صدیقین، شهدا و صالحین هستن، اینا را فی الله دوست داریم. این فرق از بین محبت الله و محبت فی الله. محبت فی الله را ببینین. عن انس بن مالک رضی الله عنه عن النبی صلی الله علیه و سلم قال، انس بن مالک میگه که رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن ثلاث من کن وجد فیه حلاوت الایمان. اگر یک شخص سه چیز داشته باشه، این چی میشه؟ ثلاث من کن فیه وجد حلاوت الایمان. اگر یک شخص این سه عنصر در وجود ازی باشه، این حلاوت و لذت و مزه ایمان میچشه. یعنی خود ایمان داشتن لذت داره. شما وقتی یک غذا را میخورید، غذای خیلی عالی و زیبا را میخورید، این بر شما یک لذت می داشته باشه. شما مثلا یک نوشابه خوبی را می نوشین، این بر شما لذت می داشته باشه. شما وقتی با یک دوستتان ملاقات میکنین، این بر شما یک لذت می داشته باشه. آل خود ایمان هم یک لذت داره. این لذت ایمان رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه در چی هست؟ در سه چیز است. اول ای که ان یکون الله و رسوله احب الیه مما سواهما. ای که الله را و رسول الله را نسبت به ما سوای از اینا بیشتر دوست داشته باشه. پس ما الله را دوست داریم،
از تمام مخلوقات جهان کرده. الله را دوست داریم، از مادر خود، از پدر خود، از همسر خود، از اولاد خود، از هر کسی الله را دوست داریم و محبت فی الله رسول الله صلی الله علیه و سلم دوست داریم، به خاطر از مادر خود، از پدر خود، از فرزند خود، از همسر خود. به خاطر چی؟ به خاطر که ما لذت ایمان حاصل بکنیم، چون این محبت است که به خاطر الله هست. و ان یحب المرء لا یحبه الا لله. دوم لذت ایمان کسی می داشته باشه، حاصل میکنه که یک شخص را دوست می داشته باشه، او را دوست نمی داشته باشه مگر به خاطر الله. یک کس را میبینیم به خاطر دیندار است، متدین است، خوب است، میگیم ما این را دوست داریم، محبت ما و دوستی ما به خاطر الله هست. زیاد کسایی هستن یک کس را دوست می داشته باشن به خاطر مالش، یک کس را دوست می داشته باشن به خاطر پولش، یک کس را دوست می داشته باشن به خاطر چیزهایی که مثلا چیزهایی که در زندگی هست. این به خاطر ازی الله را دوست داشته باشه. لکن مسلمان واقعی و حقیقی کسی است که الله را دوست می داشته باشه، یک کس به خاطر الله، ان لا يحبه الا الله. سوم چیز و ان یکره ان یعود فی الكفر کما یکره ان یقذف فی النار. اینا اقدر از رفتن به کفر احساس کراهیت میکنن و بدبینی میکنن، مثل که یک نفر در آتش دوزخ بفته. پس یک نفر ایمان خود آنقدر دوست داره که از دست دادن ایمان آنقدر جدی میگیره، مثل که مثلا او در آتش بفته. یعنی این بی‌ایمانی مثل که یک کس در آتش ایره بیاندازه. این انسان باز امو لذت محبت حقیقی را و ایمان حقیقی را حاصل میکنه. پس ایناله این محبت چی است؟ محبت الله شد، محبت فی الله شد. و قسم سوم محبت چی است؟ محبت مع الله هست که قسم سوم از این یا باقی اقسام از اینا که محبت های دیگه هست ان شاء الله در برنامه بعدی خدمت شما تقدیم میکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. اقرأ ورتل باقتداء. بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. عزیزان، در برنامه قبلی خدمت شما درباره عبادت‌های قلبی گفتیم که توحید در عبادات قلبی، یعنی انسان مسلمان قلباً توحید در عبادات خود چطور مراعات بکنه. ما بعضی از عبادت‌های قلبی داریم که اول عبادت قلبی نیت بود که درباره نیت صحبت کردیم و دومیش محبت بود که انسان مسلمان والذین آمنوا اشد حبا لله، کسانی که ایمان قوی دارن اینا
بسیار محبت شدید و قوی با الله می داشته باشند. والذین آمنوا، کسانی که ایمان دارن محبت بسیار قوی با الله می داشته باشند. و گفتیم که این محبت دو بخش تقسیم میشه که یکی محبت خاص است و یکی عام است. محبت خاص محبت است که سه بخش داشت. بخش اولش محبت الله هست که این محبت عبادت بود، محبت عبادت بود. و قسم دومش محبت فی الله که یک مخلوق را به خاطر الله دوست می داشته باشیم. و قسم سوم از این محبت مع الله هست که این بسیار خطرناک است، که محبت مع الله این است که یک کس چی است به همراه الله یک کس دیگی را به مو اندازه دوست می داشته باشه مثل که الله را دوست داره. به همراه خوف و رجا یک جای باشه، یک کسی یک مخلوقی را دوست می داشته باشه به اندازه‌ای که او محبت حق الله هست ایره به این مخلوق میده، که باز میشه در بحث شرک بیشتر سرش بحث بکنیم. خب محبت مشترک محبت است که در این مخصوص خالق متعال نیست. این محبت است که در این چی می باشه؟ این هم سه قسم است و غالبا مثلا یکی محبت طبیعی هست. طبیعتا انسان به چیزهای مثلا محبت می داشته باشه، مربوط به عقیده نمی باشه. محبت مشترک مثلا یک گرسنه به غذا محبت می داشته باشه، یک تشنه با آب، یک نوشابه چی می داشته باشه؟ محبت می داشته باشه. پس این محبت چی است؟ محبت طبیعی است. و محبت شفقت و مهربانی دوم قسمش است. محبت شفقت و مهربانی است که مثلا پدر و مادر با اولادهای خود بسیار محبت شفقت می داشته باشند، پدر به فرزند خود زیاد محبت می داشته باشه. و قسم سومش محبت انس و الفت است که شما اگر که یک کسی زیاد زندگی میکنین با امرای از او انس میگیرین، عادت میگیرین، دوستان میشه، اگر از پیش شما جدا میشه از او خفه میشن. این محبت های هستند که به نام محبت مشترک میگن و این به عقیده تعلق نداره، بلکه انسان طبیعتا و یا به خاطر شفقت و به خاطر انس این محبت ها را می داشته باشه. قسم سوم از توحید که مربوط به عبادات قلبی میشد، توحید در خوف است. خوف هم شما به معنای میگیم که خوف به معنای چی است؟ به معنای ترس است. خوف به معنای ترس میشه گفته میشه که خوف در لغت به معنای ترس است و در اصطلاح خوف است که انسان از یک بدی میترسن. پس ایره خوف میگن که انسان از یک بدی چی است؟ میترسن. اقسام خوف ایره علما میگن که خوف در حقیقت 4 قسم است. اول خوف توحیدی اعتقادی هست. خوف توحیدی اعتقادی هست که انسان مسلمان از الله، از عدالت الهی میترسه و این خوف به امرای محبت یک جای می باشه، به امرای رجا یک جای می باشه. فلا تخشوا الناس واخشونی، الله میگه فلا تخشوا الناس، از مردم در این راستا نترسین، واخشونی و از من بترسین. چرا که این خود خوفی که ما از الله میترسیم، از عدالت الهی میترسیم و وقتی که کدام گناه صغیره یا گناه کبیره را انجام میدیم در وقت از این گناه باید از الله بترسیم. این در حقیقت این خوف چی است؟ عبادت است. از این خاطر الله سبحانه و تعالی در سوره المائده آیت 44 میگه که فلا تخشوا الناس، فلا تخشوا الناس چی است؟ واخشونی و چی شود؟ و بترسین از مه. ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا، و در مقابل آیات ما ثمن قلیل نگیرین که در مقابل پول آیات قرآن شما در معرض فروش قرار بدیم. دوم قسمش خوف غریزی هست. خوف غریزی چی را میگن؟ خوف غریزی که انسان خوف طبیعی است. طبیعتا انسان مثلا انسان از یک درنده میترسه. پس این انسانی که از یک درنده میترسه یا یک انسان قاتل وحشی که میباشه از این میترسه، پس این خوف طبیعی است. طبیعتا انسان وقتی که از این چیزا میترسن این تعلق به عقیده نداره، بلکه طبیعتا انسان از این میترسه و این مربوط به عبادت نمیشه. قسم سوم خوف حرام است. خوف حرام کدام یکی است؟ خوفی است که انسان به خاطر ترس از یک مخلوق یک حکم شرعی را ترک میکنه. این خوف حرام میگن. در حدیث شریف ما میخوانیم که عن ابی سعید الخدری رضی الله عنه عن النبي صلی الله علیه و سلم قال لا يمنعن احدكم مخافة الناس
ان یتکلم بحق اذا رآه. خب اینجا رسول الله صلی الله علیه و آله میگه که لا یمنعن احدکم مخافة الناس، یکی از شما را منع نکنه خوف مردم، ان یتکلم بحق اذا رآه او عرفه، که این حق بگه وقتی که حق میبینه و حق میدانه. بنابراین اگر کسی این حق را میبینه و میدانه و به خاطر مخافت مردم حق نمیگه، این خوف حرام است و ناروا هست و ناجایز است. و قسم چهارم خوف شرکی هست که انسان به مو اندازه که از الله باید بترسه، ای از مخلوق میترسه. یعنی به مو اندازه که از الله میترسه، ای از مخلوق میترسه و حق الله را به این مخلوق میده. پس این خوف شرکی هست، مثل که بسیاری از کسانی که عبادت اصنام و اوثان میکنن یا عبادت بت‌ها را میکنن، مشرکین، یا عبادت قبرها را میکنن. پس اینی بت پرست‌ها و قبر پرست‌ها و مخلوق پرست‌ها و درخت پرست‌ها که هستن، اینا از امو معبود باطل خود به مو اندازه میترسن که از الله میترسن، که باز ما شما در بحث شرک سرش یک مکس خواد کردیم. قسم چهارم از عبادات قلبی توحید در رجا هست. رجا به معنای آرزوی خیر و نزدیکی وقوع از او می باشه و رجا هم چی است؟ رجا هم سه قسم می باشه، که یکی رجای اعتقادی توحیدی هست که یک نفر با الله امیدوار است. بسیار ما مسلمان ها موحدین امیدوار رحمت الله هستیم، امیدوار رحمت الله سبحانه و تعالی هستیم. پس وقتی یک انسان موحد امیدوار رحمت الله می باشه، و همیشه انسان مسلمان باید امیدوار چی باشه؟ امیدوار رحمت الله باشه. ما لکم لا ترجون لله وقارا. ببینید الله میگه ما لکم، چی شده شما را؟ چرا شما برای الله عظمت قائل نمی باشین؟ یا مثلا ما لکم لا ترجون لله وقارا، الله میگه ما لکم، چی شده شما را که لا ترجون امید نمی کنین برای الله؟ متوجه هستین؟ وقار یعنی به عظمت از او. وقد خلقکم اطوارا، دیگه بالاخره الله سبحانه و تعالی دلایل قدرت خدا میگه. و در آیت 218 سوره بقره الله سبحانه و تعالی میگه که ان الذين آمنوا، یقینا کسانی که ایمان آوردن، والذین هاجروا، و کسانی که هجرت کردن، و جاهدوا و جهاد کردن فی سبیل الله، در راه الله، اولئک یرجون رحمت الله، اینی کسانی هستند که حقیقتا رحمت الله را امیدوار هستند. والله غفور رحیم، و الله سبحانه و تعالی بخشاینده مهربان است. به می خاطر علی رضی الله تعالی عنه میگه که لا یرجون عبد الا ربه. در این قسمت که رجا امیدواری چی هست؟ امیدواری توحیدی هست. بنده باید بغیر از الله و کس دیگه امیدوار نباشه. این امیدواری چی هست؟ رجای توحیدی هست. دوم رجای طبیعی هست. رجای طبیعی یا غریزی است که انسان طبیعتا امیدوار می باشه برای یک کسی، یک انسان در دایره‌ای که او انسان توانایی از او را داره. و قسم سومش رجای شرکی هست، که او رجای شرکی رجای هست که مثلا انسان توقعی را که از الله داره، او توقعی که باید از الله شوه، او را از مخلوق چی میکنه؟ رجا میکنه. و یک نقطه که بسیار دوستای عزیز مهم است و از او باید ترکیز شوه، افراط و تفرید در خوف و رجا هست. یکی از چالهای خطرناک شیطانی است که گاه انسان در رجا بسیار افراطی میسازه و گاه هم در خوف بسیار افراط میکنه. مثالش مثلا شما ببینین یک کس پیش شما میه و اینا نماز نمیخونه، شما برش میگین چرا نماز نمیخونین؟ بیاین نماز بخوایم، و نماز گپ زدن با الله هست و نماز امر الله هست و الله گفته که شما نماز بخونین. پس این برای شما دلیل میگه که الله لک بخش است، لک ها گناه ها را میبخشه، این گناه مرا هم میبخشه. اینجا ببینین که افراط شد در چی؟ افراط شد در امیدواری، افراط شد. بعضی اوقات یک کس دیگه هست پیشتان میه، این برعکس ازی در خوف بسیار افراط میکنه. یک گناه کرده، یا صغیره یا کبیره، شیطان برازی در قلبش تلقین میکنه که
شما دیگه قابل بخشیدن نیستین، دوزخی هستین، خلاص واجب النار هستین. و این نفر پرسانشان که بسیار میترسن. پس اردوی از این مشکل است. اگر افراد در رجا شود و یا افراد در خوف شود، اردوش ناروا هست. بلکه قلب انسان مسلمان باید چی باشه؟ بین خوف و رجا باید باشه. وقتی یک گناه را میکنه، در وقت انجام دادن گناه باید از الله بترسه و وقتی که گناه را کرده هم باید از عذاب الهی بترسه، لکن در حین حال امیدوار رحمت الله سبحانه و تعالی باشه. یعنی تعادل در خوف و رجا این مراعات بکنه. از این خاطر علامه ابن قیم رحمه الله میگه مؤمن، در برنامه قبلی هم سر از این موضوع بحث کردم که علامه ابن قیم رحمه الله میگه که انسان مسلمان که هست که طائر، مثل یک پرنده هست. پرنده که سرش محبت است، یک جناحش، یک بال ازی چی است؟ خوف است و یک جناح یا بال یا دست ازی چی است؟ این رجا هست. پس با محبت، خوف و رجا، هر سه ازی با امرای هر سه ازی در قلب ازی وجود داره و این اساس عبادت الله سبحانه و تعالی را میکنه. قسم پنجم از عبادات قلبی توکل است. توکل که است این هم چند قسم دارد. اول توکل اعتقادی توحیدی هست. توکل اعتقادی توحیدی است که انسان یک کاری را انجام میده ظاهرا و نتیجه از او را قلباً به الله واگذار میکنه. مثلا دهقان گندم در زمین میکاره و حاصل از این را قلباً به الله میگذاره که الله این گندم مرا ایره برویانه. پس هر کاری که میکنه در این کارهای خود چی میکنه؟ به الله توکل میکنه. شما ببینید در آیت شریف الله سبحانه و تعالی میگه و علی الله فتوکلوا و علی الله فتوکلوا این کنتم مؤمنین. شما به الله توکل بکنین این کنتم مؤمنین اگر شما مؤمنین واقعی هستین. و علی الله فتوکلوا ان کنتم مؤمنین. در آیت دیگه میگه و من یتوکل علی الله فهو حسبه. هر کسی به الله توکل میکنه این برش کفایت میکنه. پس این توکل چی است؟ توکل توحیدی است. توکل توحیدی چی شرط داره؟ این علما میگن که تقریبا چندین شرط داره که باید این شرایطش اگر در توکل انسان پیدا شود، این باز توکل توحیدی است. اولیه که انسان مسلمان باید عقیده داشته باشه که الله سبحانه و تعالی مالک متصرف است. یعنی مالک متصرف در کائنات الله است. این انسان مسلمان عقیده داره که مالک متصرف در کائنات الله سبحانه و تعالی است. وقتی که این عقیده را داشته باشه، بناهن به کسی توکل میکنه که او مالک متصرف است. این کائنات مالکش الله است، او خلق کرده و این در این تصرف میکنه. الله سبحانه و تعالی نفع و ضرر و تمامش مربوط به الله میشه. بناهن به این شکل این انسان مسلمان چی میکنه؟ توکل میکنه به الله سبحانه و تعالی. دوم شرط توکل این است که اعتماد موثق به الله سبحانه و تعالی داشته باشه، که یعنی الله ذات است که باید بر او اعتماد موثق بکنه که این اعتماد قوی ازی منجر به چی شوه؟ به توکل قوی بر الله سبحانه و تعالی شوه. و شرط سومیش است که عبادت قلبی را عملا در زندگی خود انجام بده. عملا در زندگی روزانه خود وقتی هر کار را میکنه به الله توکل بکنه و او را واگذار به الله بکنه که الله است. و چهارمیش دلیل شرطش است که حقیقت توکل باید بدانه، حقیقت توکل بفهمه. و او حقیقت توکل چی است؟ که اعتماد که اسباب که الله سبحانه و تعالی برش در عالم اسباب خلق کرده، باید از این اسبابی که در عالم اسباب است از این استفاده بکنه. یعنی چی است؟ الله سبحانه و تعالی شرطش اینمی هست که بین توکل قلبی و اسباب عملی جمع باید شود. این شرط است. توکل مربوط به قلب میشه و اسباب عملی باید اردوش جمع شود. ما یک کاری را انجام میتم، مثلا رسول الله به او صحابی چی میگه که ناقه یا شتر رو ببند و با الله توکل بکن.
پس این شرطش است که از اسبابی که الله بر شما خلق کرده از این اسباب استفاده میکنین، یعنی از اسباب دنیوی استفاده میکنین و به الله سبحانه و تعالی چی میکنین؟ به الله سبحانه و تعالی توکل میکنین. دوم قسم که از توکل طبیعی هست. توکل طبیعی کدام توکل است؟ که طبیعتا انسان مثلا به مخلوق در یک کارهای ظاهریه که او توانایی از را داشته می باشه بالا از او توکل میکنه، یعنی او را وکیل خود میگیره. مثلا شما در یک کار تجارتی ضعیف هستین، این را واگذار میکنین برای وکیلتان، میگین این وکیل ما هست. یا در یک مسئله قضایی شما کسی را، یک شخص را وکیل میگیرین که او قوانین و احکام و مسائل بیشتر میفهمه، پس شما او را وکیلتان میگیرین، به عوض شما اونا از شما در این مسئله، مثلا یا در مسائل اقتصادی یا در مسائل تجارتی یا در مسائل قضایی، اونا از شما وکالت میکنن. پس این وکالت که است امر جایز است و این طبیعتا هست و این مشکل ندارم. قسم سوم توکل جاهلانه هست. توکل جاهلانه کدام توکل میگن؟ که این توکل نیست بلکه توکل است. توکل است او چی است؟ که اسبابی را که الله برش خلق کرده از این اسباب استفاده نمیکنه. مثلا پیشوری غذا شیشته، الله بر از که شما از غذا استفاده کنید دست خلق کرده، پس از دست خود خلق استفاده نمیکنه، منتظر از این هست که امی لقمه غذا مستقیما از غوری به دهان من به. و این توکل است، توکل نیست. از این خاطر وقتی که یک تعداد از حجاج آمدن به حج از یمن و عمر رضی الله عنه از اونها پرسان کرد که شما همراهتان توشه ها آوردین، مصرفتان نفقیتان آوردین؟ اونا گفتن نیست، ما به الله توکل کردیم. عمر رضی الله عنه برشان گفت که شما متوکلون نیستین، شما متواکلون هستین، یعنی توکل نکردین، توکل کردین. و این توکل جاهلانه هست که یک نفر اسباب دنیوی را نمیگیره و اسبابی را که الله خلق کرده برش او را استفاده نمیکنه، بلکه فقط قلبا میخواه که کارهای شوه. از این خاطر امام ترمذی رضی الله عنه از انس رضی الله عنه روایت میکند که قال رجل یا رسول الله، میگه یک شخص گفتن که ای رسول الله صلی الله علیه و سلم اعقلها و اتوکل او اطلقها و اتوکل. گفت آیا من شطور خدا بسته کنم و توکل بکنم و یا اطلاق آزاد بگذارمش و توکل بکنم؟ قال، میگه رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمود که اعقلها و توکل، شطور بسته بکن و توکل بکن، که اینی توکل به این شکل می باشه. و اگر شما رو نمیکنین او توکل چی است؟ توکل است و توکل. قسم چهارمش که هست توکل شرکی هست. و توکل شرکی توکل هست که انسان در اموری که باید به الله توکل بکنه اینا به یک مخلوق توکل میکنن. یعنی عبادت قلبی توکل که مخصوص الله می باشه او را چی میکنه؟ به یک مخلوق میده و اینجا این شرک در توکل میگن. قسم ششم از عبادات قلبی توحید در تفکر است. توحید در تفکر. تفکر یکی از عبادت‌های قلبی هست. الله سبحانه و تعالی در قرآن عظیم الشان در مورد در مورد توحید در عبادات قلبی الله سبحانه و تعالی این آیت شریفه میگن که آیت شریف سوره آل عمران آیت 190 و 191. ببینید در اینجا الله سبحانه و تعالی میگه که ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. ان فی خلق السماوات، یقینا که در خلقت آسمان ها، والارض و در خلقت زمین، و اختلاف اللیل و النهار و در اختلاف شب و روز، لآیات دلائل و نشانه های بسیار زیادی هست لأولی الالباب برای صاحبان قلب سلیم. ان فی خلق السماوات والارض، یقینا که در خلقت آسمان ها و زمین، و اختلاف اللیل و النهار و در اختلاف شب و روز، لآیات لأولی الالباب دلائل هست، نشانه های است برای صاحبان قلب سلیم. الذين، ببینید، الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم. مؤمنان یعنی کسانی که صاحب قلب قوی و سلیم هستند. کدام مردم هستند؟ الذين، کسان هستند که یذکرون الله، ذکر میکنن، به یاد میآورن الله را، قیاما در حالت ایستاده، و قعودا و در حالت نشسته، و علی جنوبهم و به پهلو خفته،
و یتفکرون، این ببینید در این قسمت و یتفکرون فی خلق السماوات والارض، اینمی کسا تفکر میکنن در چی؟ در خلقت آسمان ها و زمین، که آسمان ها چگونه خلق شدن و زمین چگونه خلق شدن. وقتی در قسمت از اینا تفکر میکنن، بالاخره به نتیجه میرسن و میگن ربنا ما خلقت هذا باطلا، پروردگارا این همه را باطل خلق نکردی، سبحانک، پاکیست را یا الله، فقینا، پس ما را نجات بده، عذاب النار، از عذاب دوزخ. پس عبادت های قلبی ای چی هستن؟ خود تفکر در خلقت آسمان ها و زمین و در تمام مخلوقات، این یک عبادت از عبادات مهم قلبی هست که انسان مسلمان باید این خوب دقیق در نظر داشته باشه و همیشه در انفسکم، الله میگه و فی انفسکم، و حتی در نفس هایتان، چرا شما از عقل و فکر و بصیرتتان کار نمیگیرین و در آسمان ها و زمین و خلقت آسمان ها و زمین بالاخره فکر نمیکنین؟ پس خود فکر کردن در مخلوقات الله یکی از عبادات قلبی می باشه که انسان متوجه می سازه که الله سبحانه و تعالی چقدر نعمت ها و چقدر مثلا رحمت خدا بالای ما مثلا نازل کرده که این همه نعمت ها را در خدمت ما قرار داده. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. ورتل باقتدار آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. کسی تعظیم میکند شاعر الله سبحانه و تعالی را، یعنی علامات ای چی است؟ ای از علامات تقوای قلبی هست. خود شاعر چی را میگن؟ شاعر جمع شعیره هست که شعیره به معنای علامه می باشه و در اصطلاح تمامی اموری که الله سبحانه و تعالی چی شده؟ امر شده و از طرف الله سبحانه و تعالی و به نزد الله سبحانه و تعالی بزرگ و با عظمت می باشن. پس یکی از اساسات عبادات قلبی هست که ما الله سبحانه و تعالی را با عظمت یاد میکنیم و با تعظیمی که به الله داریم همیشه نام الله را و صفات الله سبحانه و تعالی را و تمام اسماء الله الحسنا را با بسیار عظمت و بزرگی یاد میکنیم. و تعظیم از این است که هر عملی که مخالف بزرگی از این می باشه و هر عمل و یا هر سخنی که منافی عظمت باشه او عمل ما انجام نمیتیم. مثلا آیات قرآن عظیم الشان با بسیار احترام و عظمت با او برخورد میکنیم. آیات قرآن عظیم الشان به خاطر چی؟ به خاطر از نام الله سبحانه و تعالی را در جاهای خوب و عالی نوشته میکنیم. اینال یکی از علاماتی که مثلا انسان هایی که عظمت شاعر الله را در نظر نمیگیرن و سبب کفرشان میشن، مثلا شما جادوگرا را ببینین، ساحرا و جادوگرا، اینا کسایی هستن که آیات قرآن عظیم الشان در چیزهای نجس نوشته میکنن. گاهی اوقات مثلا با خون نوشته میکنن، گاهی اوقات مثلا قرآن عظیم الشان در یک جای کثافت میگذارن و گاهی هم قرآن عظیم الشان در یک جای میگذارن که سر از او گام خدا بگذارن. پس این بی‌ادبی و بی‌حرمتی در مقابل شاعر الله سبب کفر انسان میشه. انسان مسلمان مؤمن موحد یکتا پرست این قلباً به شاعر الله و هر چیزی که از جانب الله هست به او احترام و عزت میکنه، به نام الله، به صفات الله را با عظمت یاد میکنه، عبادت الله را با عظمت یاد میکنه. و همین قسم الله وقتی در کتاب خود
مخلوقات را که با عظمت یاد کرده مثل ملائکه، اونا را معصوم یاد کرده، اونا را با عصمت و با پاکی یاد میکنن. همین قسم که مثلا پیامبران با بسیار عظمت و پاکی یاد کردن که پیغمبران شخصیت های خوب هستن، معصوم هستن، مخلوق هستن، ولی شخصیت های عالی هستن. اونا را با عمو بزرگی و با اونمو شخصیت عالیشان یاد میکنیم. و به این شکل در قرآن عظیم شان وقتی که درباره دیگه از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم وقتی که الله بر ما خبر میده، به اساس این احترام و عظمتی که ما به شاعر الله داریم، حتی به کسانی که در قرآن عظیم شان بر از اونا چیز خوب اطلاق شده، به اساس تعظیم الله ما سخنایی که الله بر ما گفته است او را چی میکنیم؟ او را مصدر و اساس برای فکر و اندیشه خود قرار میدیم. مثلا شما ببینید عزیزان، در قرآن عظیم شان وقتی میگه که محمد رسول الله، محمد کی هست؟ محمد رسول الله هست. وقتی که محمد رسول الله هست، بناء فرستاده از جانب الله سبحانه و تعالی هست، ما محمد صلی الله علیه و سلم به خاطر ازی عزت میکنیم و او را محترمانه با امرایش برخورد میکنیم و او را دوست داریم، به خاطر ازی که الله بر ما این من حیث پیغمبر تعیین کرده و بر ما او را معرفی کرده است. به این شکل مثلا وقتی ما در آیت قرآن میخوانیم که ولکم فی رسول الله اسوه حسنه، آل وقت ما اسوه خود رسول الله صلی الله علیه و سلم قرار میدیم، در حقیقت این تعظیم شعائر الله هست، تعظیم است به اوامر الله. ما رسول الله صلی الله علیه و سلم من حیث اسوه خود قرار میدیم. چرا؟ به خاطر که خالق متعال الله سبحانه و تعالی او را بر ما معرفی کرده که اینمی محمد صلی الله علیه و سلم این اسوه شماست. شما شخصیتتانه، شما فکرتانه، شما اعمالتانه مطابق فکر و عقیده و مطابق اعمال رسول الله صلی الله علیه و سلم و مطابق طریقه و روش از او شما باید عیار بسازید. و ما آتاکم الرسول و ما آتاکم الرسول فخذوه. الله بر ما میگه که آنچه که رسول الله صلی الله علیه و سلم بر شما آورده است او را بگیرین. پس وقتی ما احادیث صحیح بخاری و احادیث صحیح مسلم و احادیث صحیحی که در نسائی است، در ترمذی است، در ابن ماجه هست و دیگه کتاب‌های سنن هست، در کتاب‌های دیگه هستن که اونا به شکل صحیح برای ما نقل شده است، ما از این احادیث و از این سنن وقت مطابقت میکنیم، به خاطر از این مطابقت میکنیم که ای از طرف الله بر ما امر شده که و ما آتاکم الرسول فخذوه و ما نهاکم عنه، از آنچه که رسول الله صلی الله علیه و شما را منع کرده فانتهوا، شما از او خدا دور بسازین. او نهی نواهی چیزایی که ممنوعات است به او شما نزدیک نشین. پس متابعت از رسول الله صلی الله علیه و سلم دلالت به چی میکنه؟ دلالت میکنه به تعظیم شاعر الله سبحانه و تعالی. به این شکل اگر یک انسان مسلمان مثلا درباره اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم سخن گفته میشه، حالا ما میبینیم رسول اکرم صلی الله علیه و سلم مجموعه از صحابه داشتن، مهاجرین بودن، انصار بودن، در رأس از اونها کسایی بودن که مثلا کبار صحابه بودن، بزرگان صحابه بودن. حالا ما در مقابل از اینا چی برخورد داشته باشیم؟ خب با گذشت تاریخ، با موجودیت دشمنای خطرناک مثل یهود، مثل نصارا، مثل روایت های اسرائیلیات، مثل دشمنای دیگی مثل مستشرقین و اینا، و همین قسم مثلا اختلافات مثلا فکری و مذهبی و فرقوی گپا، بالاخره ما مثلا در بعضی از متون کتاب ها و در بعضی از کتاب های تاریخ چیزهای به ضد از اینا نوشته شده. حالا ما تمام از اینا را در مقابل چی قرار بدیم که برای ما راه حق معلوم باشه، راه درست معلوم باشه؟ این را از کجا پیدا میکنیم و چی باید بکنیم؟ پس وقتی میبینیم که الله سبحانه و تعالی برای ما میگه که انا نحن نزلنا الذکر و انا له لحافظون، ما قرآن عظیم الشان ذکر نازل کردیم و ما او را حفظ میکنیم. پس الله سبحانه و تعالی قرآن عظیم الشان من حیث یک کتاب محفوظ برای ما معرفی کرده است و الله سبحانه و تعالی عالم الغیب و الشهاده هست. از قلب اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم خبر داشت که قلب‌های از اونها چه قسم بود. پس می‌بینیم که در قرآن عظیم شان درباره اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم برای ما خبر داده میشه. محمد رسول الله، محمد رسول الله است. والذین، و کسانی که امرای رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن چی بودن؟ اشداء علی الکفار، بالای کفار بسیار شدید بودن، در میدان جهاد و معارک با امرای دشمنای الله بسیار سرسختانه برخورد میکنن. رحماء بینهم،
پس اینجا قرآن بر ما میگه که رحما و بینهم، آل وقت ما به اوامر الله به شعائر الله تعظیم میکنیم، پس آنچه که در کتاب آمده باید بر ازی تعظیم بکنیم. پس میگیم که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم در بین خود بسیار مهربان بودن. آن وقت اصحاب رسول الله صلی الله علیه و در بین خود مهربان بودن و قرآن بر ما میگه و الله بر ما میگه، اللهی که از قلبهای از اینا با خبر است، بر ما در کتاب خود که قرآن عظیم الشان از خبر میده که رحما و بینهم. بناهن تمام روایاتی که ساختگی هست و دروغی هست و تمام روایاتی که به ضد آیات قرآن است، ما آل تعظیم به چی میکنیم؟ تعظیم به روایت های تاریخی میکنیم و یا تعظیم به کتاب الله میکنیم. ببینید اینجا معلوم میشه که و من یعظم شعائر الله فانها من تقوى القلوب، اینجا تطبیق میشه. حالا اگر کسایی هستن که تعظیم به شعائر الله میکنن و یکی از شعائر مهم الهی قرآن عظیم الشان است، کسی که به قرآن عظیم الشان تعظیم میکنه پس میگه که قرآن عظیم الشان کلام الهی هست. الله بر ما خبر داده که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و والذین کانوا معه، کسانی که همراه رسول الله صلی الله علیه و سلم بودن. کی همراه رسول الله صلی الله علیه و بودن؟ ابوبکر همراهش بود، عمر همراهش بود، عثمان همراهش بود، علی همراهش بود، حسن همراهش بود، حسین همراهش بود، مهاجرین همراهش بودن، انصار همراهش بودن، طلحه همراهش بود، زبیر همراهش بود، عایشه ام المؤمنین، اینا کلشان، حفصه، خدیجه، امهات المؤمنین در مجموع کل از اینا چی بودن؟ رحما و بینهم، اینا در بین یکی دیگه چی بودن؟ بسیار مهربان بودن. الله بر ما میگه که اینا رحما بودن. آل روایت هایی که میگه اینا مهربان نبودن، اینا با هم دشمن بودن، اینا یکی دیگر را با لغت میزدن و شکمی از را پاره میکردن و طفل از را مثلا ضایع میکردن، بنابراین این روایت ها معلوم میشه که کل این روایت ها با آیات قرآن در تکر است، در تضاد است. الله میگه رحما و بینهم، اما یک روایت ساختگی دروغی میگه که نخیر اینا با هم بسیار سرسخت دشمن بودن. آن میرفت دروازه از او را میزد، با لغت میزد و او را مشکستاند و او را بالاخره بطن زو دختر رسول الله صلی الله علیه و که صحابی رسول الله صلی الله علیه و است. الله میگه والذین کانوا معه اشداء علی الکفار بودن، اینا این شدت خود در مقابل کفار شدت و غلظت خدا نشان میدادن، اما در بین یکدیگر رحما بودن، رحما و بینهم. این تعظیم شعائر الله، این از تقوای قلب است، این عبادت قلبی هست. پس ما به اساس اینمی آیت قرآن تمام روایاتی که مخالف آیت قرآن است او را رد میکنیم، نمیپذیریم. چرا نمیپذیریم؟ به خاطر تعظیم شعائر الله، به خاطر تعظیم کتاب الله. یکی از شعائر الله چی است؟ کتاب الله هست. پس به این اساس ما میگیم که نه خیر، کسایی که میگن که اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم با هم بدبین بودن، یکی دیگه خدا خوب دوست نداشتن، دشمنی داشتن، کلش نه خیر، شما اشتباه کردین، آیت قرآن برای ما سند است. در قسمت ازی که اینا چه قسم شخصیت ها بودن در مورد اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، میبینیم که قرآن عظیم الشان بر ما در مورد شخصیت های بزرگ اسلام، در مورد شخصیت پیغمبرها چی میگن؟ در مورد شخصیت پیغمبرها میگن که اونها پیغمبراش اشخاص معصوم بودن، بهترین مردم ها بودن. حالا وقتی در روایات تاریخی یا در کتاب های مثل بایبل یا کتاب مقدس که پیش نصرانی ها هست یا کتاب یهودی ها هست که تحریف شدن، در اونجا میبینیم که العیاذ بالله فلان پیغمبر شراب خورد، نسبت میتن شراب خوردن و یا زنا کردن و یا فساد کردن یا جنایت کردن. تمام از اینا را به خاطر تعظیم شاعر الله چی میکنیم؟ رد میکنیم و برشان میگیم که نه خیر، پیغمبرها که بودن شخصیت های معصوم بودن، پاک بودن، شخصیت های خوبی بودن. بناهن ما تمام روایاتی که مخالف آنچه که الله بر ما در قرآن عظیم الشان گفته، به خاطر تعظیم شاعر الله ما اینمی آیات قرآن عظمت میتیم، پس هیچ چیز دیگه در مقابل از این قرار نمیتیم. پس میگیم پیغمبرها معصوم بودن و آنچه که تحریفاتی که در کتاب‌های دیگه هست، این از جنایت‌های اهل کتاب است، از جنایت‌های علمای یهود و از جنایت‌های رهبان نصارا هست که اینا تغییرات و تحولات آوردن و بالاخره اینا را الفاظ زشت را برای اینا نسبت دادن. وقتی میگیم با قرآن عظیم الشان میخوانیم که در قرآن عظیم الشان مثلا میگن که عیسی ابن مریم نبی بود، پیغمبر بود، الی بنی اسرائیل، به بنی اسرائیل فرستاده شده است. اینا تعظیم میکنیم به شاعر الله و میگیم که عیسی علیه السلام
بنده بود و مخلوق بود و رسول بود و فرستاده شده بود از جانب الله برای بنی اسرائیل. بناهن بر از او کتاب آسمانی داده شده بود به نام انجیل. حال تمام روایت ها و تمام سخن هایی که بر ضد از این آیات قرآن است و در کتاب های تحریف شده و یا در قصه ها و اساطیر و تاریخ و ایگپا آورده شده و یا کتاب هایی که مثلا دیگران نوشته کردن و میاین بر بالای عیسی مسیح تهمت میکنن که علیه بالله عیسی مسیح علیه السلام ای گفت که من بچه خدا هستم، یا من پسر خدا هستم، یا فرزند خدا هستم، یا ای بنده الله نیست، رسول الله نیست. تمام از اینا را رد میکنیم. چرا؟ به خاطر که و من یعظم شعائر الله، هر کسی الله چیست؟ باید شما اتقوا الله، بترسین از الله، متقی باشین. پس تقوا چی هست؟ تعظیم شعائر الله هست که ما باید شعائر الله را چی کنیم؟ تعظیم بکنیم. از این خاطر گپ هیچ کسی را در این راستا نمیپذیریم و سخن هیچ کسی را در این راستا نمیپذیریم. به این شکل وقتی درباره شخصیت پیغمبرها فهمیدیم، در قسمت شخصیت کسانی که مثلا پیروای از این پیغمبرها بودن که میبینیم مثلا خصوصا از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم، وقتی سر از اونها میگیم که چی هست؟ آیات قرآن بر ما میگه که لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. ما وقتی در تاریخ میخوانیم که در زیر شجره بیعت الرضوان 1400 یا 1500 صحابی از اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم آمدن به امرای رسول الله صلی الله علیه و سلم، اینا کلشان بیعت کردن. اینمی 1400 یا 1500 صحابی که با رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت کردن، در مورد از اینا آیا قرآن چیزی گفته است؟ بله، قرآن عظیم شان گفته است. اینا کی بودن؟ اول اینا کسایی بودن از مهاجرین انصار بودن، درست هستن. در بین از اینا ابوبکر صدیق بود، بله بود، عمر فاروق بله بود، عثمان و علی و دیگه صحابه مهاجرین انصار، اینا کل از اینا. خب آل وقت پیدا میکنیم که اینا همه از این اصحاب آمدن با رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت کردن. بسیار خوب. درباره از اینا قرآن چی میگه؟ قرآن میگه لقد رضی الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. قرآن میگه لقد یقینا رضی الله، راضی شد الله عن المؤمنین. اینجا دو کلمه آمد، یادداشت میگیریم، رضی الله مؤمنین. پس اول سخن ایشو کن که اینا مؤمنین هستند. پس هر روایتی که در مورد اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم میگه که اینمی اصحاب رسول الله یا ابوبکر یا عمر یا عثمان یا علی یا اینا، اگر روایت میگه که اینا مؤمن نبودن، این روایت به اساس تعظیم شعائر الله چی میکنیم؟ رد میکنیم. میگیم نه خیر، ما با قرآن عظیم شان عظمت میتیم، ولو که هزارها کتاب دروغی و ساختگی و تحریف شده از فرقه های مختلف بر ما بگه که اینا مؤمن نبودن، ما میگیم نه خیر، آنچه که الله گفته، عظمت الله و عظمت کتاب الله بیشتر است از تمام آنچه که دیگران میگن، و ما میگیم که بله الله اینا را مؤمن گفته هست. پس به نظر ما، نظر به عقیده قرآنی، نظر به آیت قرآنی که میگه لقد رضی الله عن المؤمنین، اینا را مؤمن خطاب کرده، پس اینا مؤمن بودن. هر کسی که اینا را میگه نه مؤمن نیستن، در حقیقت مشکل از اینا با اونا صحابه نیست، مشکلشان با نص قرآن است، مشکلشان با عدم تعظیم شعائر الله هست که یکی از شعائر الله قرآن عظیم شان و آیات قرآن عظیم شان است. قرآن میگه، الله میگه، شما چه قسم الله را با عظمتش قبول دارین؟ شما چه قسم کتاب الله را قبول دارین؟ شما چه قسم قرآن عظیم شان را قبول دارین که وقتی قرآن عظیم شان میگه که عن المؤمنین، شما برعکس از این گپ میزنین؟ پس معلوم میشه عقیدتان مشکل داره و در عظمت خالق متعال شما مشکل دارین. اگر و در عظمت قرآن عظیم شان، تعظیم قرآن عظیم شان مشکل دارین. اگر نمی داشتین میگفتین که بله قرآن عظیم شان وقتی که میگه که لقد رضی الله عن المؤمنین آمنا و سلمنا، ایمان آوردیم و تسلیم شدیم. پس قرآن عظیم شان در مورد از اینا میگه که چی هستن؟ مؤمنین هستن. مؤمنین هستن. آیا قرآن تنها بر عصر صحابه بود؟ آیا قرآن تنها بر عصر رسول الله بود؟ و یا ای که حکم قرآن عظیم شان
تا روز قیامت هست. تا روز قیامت هر مؤمنی که به قرآن ایمان داشته باشه مؤمن حقیقی است. پس این مؤمن عقیده خود از کجا بگیره؟ از قرآن عظیم شان بگیره. ما وقتی به قرآن عظیم شان رجوع میکنم بدون از اینکه پدرم چی میگه، بدون از اینکه مادرم چی میگه، بدون از اینکه در مذهب ما چی میگه، بدون از اینکه مثلا کسایی که ما شنیدیم رسانه ها چی میگن و کتاب های تاریخ چی میگن، مجردی که قرآن عظیم شان در دست من میرسه و قرآن عظیم شان میخوانم که در قرآن عظیم شان الله سبحانه و تعالی میگه که لقد رضي الله عن المؤمنین اذ یبایعونک تحت الشجره. اینو میفهمیم خلاص اینا مؤمن هستن. مؤمنین الله برشان گفته. کی گفته؟ الله گفته. در کجا گفته؟ در کلام الله گفته. و من یعظم شعائر الله، ما تعظیم میکنیم این شعائر الله را، این علامت الله را که برای ما خطاب کرده که این مؤمنا که اصلا چی هستن؟ اینا مؤمن بودن. و دوم گفته که رضی الله، الله راضی شده. آیا الله از کافر راضی میشه؟ آیا الله از انسان بیدین راضی میشه؟ آیا الله از انسان بی ایمان راضی میشه؟ استغفر الله. وقتی الله راضی میشه از کی راضی میشه؟ از مؤمنین. و الله میگه ما راضی شدیم از اینمی مؤمنینی که تحت شجره در زیر درخت شجره الرضوان اینا چی کردن؟ با رسول الله صلی الله علیه و سلم بیعت کردن. مثل از آیات دیگه از قرآن عظیم شان است که درباره اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم گفته میشه. برعکس روایت های دروغین تاریخین، وقتی که ما و شما میایم در این آیات که در مورد اصحاب رسول الله صلی الله علیه و سلم است و میخوانیم این آیات، میبینیم که در مورد مهاجرین للفقراء، ببین سبحان الله، للفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من ديارهم واموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانه. للفقراء، فقراء اینا را میگن فقراء مهاجرین. چرا اینا را فقراء میگن؟ ابو بکر فقیر نبود، مثلا عبدالرحمن ابن عوف فقیر نبود، عثمان رضی الله عنه فقیر نبود. اینها بزرگترین تجارها بودن و بسیار مردمای سرمایه‌دار بودن. لکن وقتی اونا هجرت کردن و آمدن به مدینه منوره چی شدن؟ اینا تمام مالشان از طرف دشمنای الله، از طرف مشرکین قریش، بسیار مال از اینا چور شد و اینا دست خالی به مدینه منوره آمدن و مهاجر شدن و اینجا رسیدن. پس اینا را الله میگه اینا فقیرترین للفقراء المهاجرین الذين اخرجوا من ديارهم و اموالهم. اینا از خانه هایشان و از مال هایشان خارج شدن. هدفشان چی بود؟ یبتغون فضلا من الله و رضوانه. اینا هدفشان چی بود؟ رضایت الله را میخواستن، فضیلت از جانب الله میخواستن. پس الله سبحانه و تعالی در مورد شخصیت زنا صحبت بر ما کرده، بناء به قرآن عظیمشان، به ملائکه، به مثلا شاعر الله، هر شاعری که است، به نماز، به روزه، به حجاب، به تمام از اینا احترام میکنیم به خاطر تعظیم این شاعری الله. الله متعال برای همه ما و شما توفیق نصیب بکنه که با تعظیم شاعر الله اما عبادت قلبی حقیقی خود به الله سبحانه و تعالی تقدیم بکنیم. و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار. ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. اقرأ ورتل باقتداء آناء ليلك والنهار ازرع بقلبك آية لتفوز في جني الثمار. طب حياتك إنها بالذكر زاهية المنى. قوم لسانك مبحرا معنا على تاج الوقار.
بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله و الصلاة و السلام علی رسول الله صلی الله علیه و سلم. دوستان عزیز، علاقمندان گرانقدر برنامه عقیده در پرتو قرآن و سنت، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. خوشحال هستیم که باز هم در خدمت شما دوستان عزیز و ارجمند قرار داریم. موضوع امروز ما درباره توحید در عبادات زبانی هست. عبادات زبانی چی معنا؟ مثل که قبلا هم خدمت شما گفتیم که افراد الله سبحانه و تعالی بالعبادات اللسانیه، یعنی یگانگی الله سبحانه و تعالی در عبادت های زبانی هست. ما الله سبحانه و تعالی را چه قسم در زبان خود یاد بکنیم، کدام امور است در زبان ما که تعلق میگیره به توحید، این موضوع را سرش انشاءالله تعالی بحث میکنیم. عبادات زبانی تقریبا 9 قسم میتونیم او را تقسیم بکنیم که قسم اول از او توحید است، در حمد و ثنا گفتن. ما و شما وقتی آیت قرآن عظیم الشان میخوانیم که در سوره فاتحه اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم الحمد لله رب العالمین، وقتی این آیت میخوانیم که الحمد، حمد و ثنا و صفت خاص برای الله هست که رب العالمین است. در اینجا در قسمت الف لام علما میگن که الف لام این الف لام عهد جنسی هست، یعنی جنس حمد و ثنا و صفت که است، تمام حمد و ثنا و صفت که هست، کل حمد و ثنا و صفت که هست لله، خاص برای کی هست؟ برای الله هست. اینجا لام برای اختصاص است. پس تمام حمد و ثنا و صفت خاص برای کی است؟ برای الله هست. الله رب العالمین است، الرحمن است، الرحیم است، مالک یوم الدین است. پس حمد و ثنا و صفت برای خالق گفته میشه که او رب العالمین است و دارای صفات بسیار عالی هست. این توحید در حمد و ثنا گفتن است. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم به خاطر ازی که امت خود در این راستا راهنمای خوب بوده باشه، بر از اونا فرمود که لا تطرونی کما اطرت النصارى ابن مریم، شما زیاد مرا، لا تطرونی، اطراء چرا میگن؟ زیاد وصف و ثنا و زیاد توصیف نکنین. اطراء یعنی توصیف کردن افراطی. رسول اکرم صلی الله علیه و سلم میدانست که مسلمان ها او را بسیار دوست دارن، صحابه کرام او را بسیار دوست دارن و هر کسی که مؤمن حقیقی هست و رسول الله صلی الله علیه و سلم یک محبت خاص داره. ولی رسول اکرم صلی الله علیه و سلم با وجود از که مردم او را بسیار دوست دارن، او هم امت خود دوست داشت. به این خاطر امت خود تربیه میکرد به عقیده توحید یکتاپرستی. لا تطرونی، اول برشان درس داد که الحمد لله رب العالمین. الله میگه که حمد، ثنا و صفت خاص بر الله هست، او رب العالمین است. برای دیگه مخلوقات اجازه نیست. حمد و ثنا و صفت خاص بر الله هست که رب العالمین است، الرحمن الرحیم است، مالک یوم الدین است. او هست که جهان خلق کردن، او هست که رحمتش وسعت کل شیء هست، او کسی است که رب العالمین است. این تمام مخلوقات در این جهان خلق کرده ربشان است و مالک یوم الدین است. پس جهان دنیا و جهان آخرت از او هست. هم ثنا و صفت شایسته از او هست. درست است که شما رسول الله صلی الله علیه و شما مرا دوست دارید و من محبت دارید، ولی من مخلوق هستم و حمد و ثنا و صفت مخصوص خالق است. چه قسم امت خود تربیه میکنه؟ برشان میگه لا تطرونی، شما زیاد اطراء یعنی وصف زیاد
نکنین، توصیف زیاد نکنین. کما اطرت النصارى ابن مریم، مثل که نصرانی ها عیسی پسر مریم بسیار